نام کتاب رویا، بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان، گویش میترا، نشر آوای بوفت، بخش ششم. avayaboof.com. قیام ناموفق نوژه. روز جمعه 20 تیر ماه 1359 ابوالحسن بنی صدر به اتفاق چند تن از سران رژیم منحوس در روی صفحه تلویزیون ظاهر شدند و خبر از کشف قیام قهرمانانه مبارزینی دادند که قصد نجات ایران زمین را از شر اهریمن زمان داشتند. آن روز دقیقاً 513 روز بود که ایران در بند اهریمنان گرفتار آمده بود و کشتار بی امان هم میهنانمان و ویرانی سرزمین همچنان ادامه داشت. عملیات نجات ایران با نام کودتای نوژه قیامی به رهبری تیمسار محققی بود که برای بازگرداندن رژیم پادشاه و پاک کردن وجود نحس خمینی ضحاک از این خاک پاک برنامه‌ریزی شده بود. قیامی که می توانست ایران و ایرانی را نجات دهد، اما از آنجایی که در طول تاریخ خیانتکاران به ایران همواره در هر لباس و موقعیتی فعال بودند، نقشه آنها افشا و ماجرای قیام به خامنه‌ای، این نوزاد دست پرورده روسیه، گزارش داده شد. تعاقب آن مبارزانی که قرار بود آن نقشه را عملی کنند دستگیر شدند. چند تن از آن ابرمردان برای اینکه تاریخ را آنچنان که اتفاق افتاده بود و نه آنگونه که رژیم قصد داشت تا ثبت کند، موفق به فرار از چنگال خوناشامان رژیم گشتند، ولی عوامل حکومتی حتی آنها را در فراسوی مرزها رها نکردند و همواره در صدد کشتن آنها برآمدند. گروه کودتا قصد داشتند با بمباران کاخ جماران، مراکز سپاه و دیگر مناطق حساس تهران قدرت را به دست بگیرند. آن قهرمانان و تاریخ‌سازان با عشق به میهن و هموطنان خود به این کار جسورانه اقدام نمودند که شوربختانه نافرجام ماند. اولین گروه دستگیر شده از این قهرمانان در 29 خرداد 1359 درست 9 روز پس از اعلام کشف کودتا که 5 نفر از درجه‌داران ارتش را شامل می‌شد، در دادگاهی غیرعلنی به سرکردگی آخوند محمد ریشهری محکوم و تیرباران شدند. این قهرمانان همیشگی وطن عبارت بودند از تیمسار سرتیپ، آیت محققی، سروان بیژن ایران نژاد، سرگرد فرخزاد جهانگیری، استوار محمد مالکی و همافر یوسف پوررضایی. در طول 65 روز رژیم جمهوری اسلامی 115 نفر از بهترین خلبانان، چتربازان و افسران نیروی ویژه ارتش شاهنشاهی ایران را به جرم شرکت در این قیام تیرباران نمود. هر امیدی که برای آزادی وطن در دل داشتیم با مرگ آن قهرمانان محو و نابود شد و ما در خاک و سرزمین خود زندانی دشمنی دیرینه شده بودیم. آیا دیگر هیچ قهرمان و مبارزی باقی مانده بود تا سرزمینمان را از دست آن خونخواران قرن رها سازد؟ یاقوت و طاغوت. با تثبیت انقلاب ضد ایرانی، نظام عقیده داشت محل کار پدرم که یکی از هتل‌های معروف در ایران و سایر نقاط دنیا بود، مظهری از زمان طاغوت است و تصمیم بر آن گرفته شد تا آن مکان را برای همیشه بسته و یا به بیمارستان تبدیل کنند. به همین منظور پدرم را با پرداخت مبلغ ناچیزی بازخرید کردند و پس از مدتی با شورا و مشورت و استخاره خمینی فتوا داد که این نشانه طاغوت می‌تواند به نشانه‌ای از یاقوت مبدل شود، بنابراین از تبدیل آن به بیمارستان صرف نظر کردند. آقا جون با مبلغی که به او پرداخت شده بود و با تشویق و پیشنهاد ما قطع زمینی را کنار خیابان خرید و با گرفتن وام و فروش جواهرات مامان مغازه‌ای ساخت و طبقه بالای آن را نیز مسکونی کرد. قبلا از پدر شوهرم گفته بودم که با نزول و رباخواری زندگی میکرد. هنوز 1 سال از بر سر کار آمدن حکومت کشت و کشتار نگذشته بود که تمامی کسانی که پدر شوهرم به آنها نزول داده بود
به دادگاه انقلاب شکایت برده و او را به زندان انداختند. با به زندان افتادن حاجی، پسرانش از ترس آنکه مبادا انگ مفسد فی الارض به وی زده و اعدام شود، پس از رفت آمدهای بسیار و رشوه دادن به حجت الاسلام علوی روحانی که مسئول رسیدگی پرونده پدرشان بود، توانستند او را به شرط آنکه رضایت شاکیان پرونده را به دست آورد از زندان آزاد کنند. بدین منظور فرزندانش پس از جلسات بسیار با متظلمین توانستند با پس دادن زمین‌ها و پرداخت مبالغ هنگفتی به آنها رضایتشان را جلب کرده برای همیشه خطر اعدام را از پدرشان دور نمایند. آغازی برای نسل کشی. خمینی و حکومت دینیش که دیگر کاملا مستحکم شده بودند، تصمیم گرفت تا نسل کشی فرزندان ایران زمین را در برنامه خود قرار دهد. گروه انتقامجوی او در کوی و برزن به راه افتادند و جوانان را با انگیزه مختلف به زندان انداختند و پس از محاکمه کوتاه به جرم مفسد فی الارض به گلوله بستند. در محل زندگی ما زن نانوایی بود به نام احترام که با نانوایی بچه‌های یتیمش را بزرگ کرده بود و همه امیدش به این بود که تنها پسرش احمد را که حالا 16 ساله شده بود به جای برساند و نانوایی را کنار بگذارد و خود را بازنشسته کند. این تنها رویای احترام با وجود آن دیو خونخوار به کابوسی وحشتناک تبدیل شد، زیرا احمد را به جرم همراه داشتن اعلامیه ضد رژیم دستگیر کردند و به زندان انداختند. هرچه این زن بدبخت و بی‌پناه به این در و آن در زد تا شاید او را از دست این دژخیمان زشت برهاند، موفق نشد و پس از اندک زمانی پسرش به دست عمال رژیم تیرباران و ساعتی بعد جسد بیجانش به مادر نگونبخت وی تحویل داده شد. احترام جسد جگرگوشه‌اش را پس از شستشو در تنها قبرستان محل به خاک سپرد، اما مزدوران رژیم که حالا بیشمار و در هر کوی و برزنی پراکنده شده بودند به جسد او نیز رحم نکردند و آن را از زیر خاک بیرون کشیدند و پس از اینکه دور محل چرخاندند تا عبرت خاص و عام شود، دم در خانه احترام رها کردند و رفتند. زن بیچاره که راه به جایی نداشت مجبور شد جسد عزیزش را در گوشه‌ای از خانه 50 متریش به خاک بسپارد. خانه‌ای مستقل. 1.5 سال از به دنیا آمدن شاهین می‌گذشت که فرزند دوم خود را باردار شدم. اما زندگی من که از یک طرف خالی از عشق و امید و مالامال از دشنام و خشونت بود و از طرف دیگر عدم وجود دادرس و فریادرسی که حداقل گوش به حرفایم بدهد مرا به افسردگی شدید دچار کرده بود. دیگر از همه چیز خسته شده بودم و چند بار پس از دعواهای مهدی دست به خودکشی زدم که مهدی متوجه شد و مرا به بیمارستان رساند. در بیمارستان تظاهر به مهربانی و علاقه می‌کرد، اما هنگامی که به خانه برمیگشتیم با خشونت فریاد می‌زد اگه خواستی خودت رو سقط کنی میری خونه آقا جون جاکشت. روز به روز حالم بدتر میشد تا جایی که بدون هیچ دلیلی از هوش میرفتم. هنگامی که وضعیتم وخیم‌تر شد آقا جون ترجیح داد تا زمان زایمان نزد آنها بمانم. بارها و بارها به علت ناخوشی و ضعف شدید از هوش میرفتم و پدرم مرا به بیمارستان میرساند. حتی از پزشک زنان و زایمان درخواست میکرد تا با عمل سزارین بچه را به دنیا آورد، اما دکتر متخصص همواره مخالفت میکرد و میگفت جنین هنوز به رشد کامل نرسیده و باید صبر کرد. با سختی بسیار 9 ماه را به پایان رسانیدم تا اینکه در اواخر فروردین ماه 1359 شایان پا به دنیا گذاشت. باز به خانه خود نرفتم و از بیمارستان یکسره به همراه پسرم به سمت منزل آقا جون حرکت کردم. با آرامشی نسبی که در آنجا داشتم فشارهای عصبی و فکریم کاهش یافته بود. بیبی که میدید حالم بهتر شده است برگشت به خانه را در گوش پدرم زمزمه میکرد. رویا باید برگرده سر زندگیش. بیشتر از این صلاح نیست شوهرش رو تنها بگذاره. فکر برگشت به جهنمی که نامش خانه بود بدنم را به لرزه میانداخت. با التماس از بیبی میخواستم تا اجازه دهد مدتی بیشتر در آنجا بمانم.
او که میدید آقا جون اهمیتی به آنچه او پیشنهاد میکرد نمیدهد چیزی نمیگفت، ولی گهگاه با اوقات تلخی مخالفتش را ابراز میکرد. خانواده‌ام که میدانستند دیگر محال از پایم را در آن 4 دیواری عذاب آور بگذارم، از مهدی خواستند تا خانه‌ای را در نزدیکی آنها خریداری کند. مهدی از ترس آقا جون جستجو برای یافتن یک سرپناه هرچند کوچک را آغاز کرد و سرانجام پس از چند ماه توانست آن چیزی را که خانواده‌ام از او خواسته بودند به دست بیاورد و من یک راست به منزل جدیدمان نقل مکان کردم. مرگ پادشاهی که ایران زمین را می پرستید. شاهنشاه هم پس از ترک ایران به مصر رفت و در اسوان مورد استقبال رسمی انور سادات رئیس جمهور مصر قرار گرفت. او سپس از 2 بهمن مدتی را در مراکش نزد ملک حسن دوم پادشاه این کشور گذرانده بود که با فشار جمهوری اسلامی و ملاحظات سیاسی میان این دو دولت مجبور به ترک مراکش شد و در 10 فروردین 1358 با ویزای توریستی به باهاما رفت. او در صدد گرفتن پناهندگی سیاسی از انگلیس بود که تلاش‌هایش بی‌نتیجه ماند. با پایان یافتن مدت زمان روادید و عدم امکان تمدید آن، در 20 خرداد ماه از باهاما به مقصد مکزیک حرکت نمود. در آنجا بیماری ایشان که ما تا لحظه مرگش از آن بیخبر بودیم روز به روز شدیدتر میشد. اما او همچنان رنج و بیماری واقعی خود را از پزشکان مکزیکی پنهان میکرد. هرچند پزشک مخصوص او که از پاریس می آمد او را تحت شیمی درمانی قرار میداد، ولی پزشکان مکزیکی او را با داروهای مخصوص مالاریا درمان میکردند. با شدت یافتن بیماری و برخلاف میل دولت مردان آمریکا، ایشان توانستند اجازه ورود به آمریکا بگیرند و در 30 مهر ماه به آمریکا رفتند. وی برای درمان پزشکی در بیمارستانی در نیویورک بستری شدند. طی بستریشان در آن بیمارستان دانشجویان ناسپاسی که به پشتوانه وی برای ادامه تحصیل به آمریکا رفته بودند در پشت پنجره اتاق ایشان تظاهرات به راه انداخته و خواهان اخراجش از کشور آمریکا بودند. او همچنین چند بار مجبور شد به صورت پنهانی به مرکز سرطان مموریال اسلون کترینگ برود. محمد رضا پهلوی پس از خروج از بیمارستان نخست در 11 آذر ماه به مرکز پزشکی ویلفرد هال در پایگاه نیروی هوایی لاکلند در تگزاس و سپس در 24 آذر به پاناما رفتند. و اما توسط حکومت پاناما هم دست رد به سینه ایشان زده شد. و آنگاه که از همه جا نومید شده بودند، از آنجایی که انور سادات رئیس جمهور مصر را در دوران مختلف حکومتش تنها پشتیبان خود دیده بودند، در 3 فروردین 1359 به طرف مصر حرکت کردند و زیر چتر حمایت دوست با وفایشان تا زمان مرگ اقامت گزیدند. مدت کوتاهی پس از ورود شاهنشاه هم به مصر، پزشکان معالج به علت اینکه سرطان او را در وضعیت پیشرفته‌ای تشخیص داده بودند، به ناچار طحال او را خارج کردند. پایان کار پادشاه غرورآفرین نزدیک بود و سرانجام در ساعت 9:45 روز 5 مرداد ماه 1359 خورشیدی در سن 60 سالگی در قاهره بدرود حیات گفتند. سید طالب رفاعی، روحانی شیعه عراقی و از مؤسسان حزب الدعوه عراق، بر او نماز گذارد. پیکر وی پس از تشییع جنازه‌ای که فقط در شأن چنین شخصیتی بود و حتی ریچارد نیکسون رئیس جمهور سابق آمریکا نیز در آن حضور داشت، در مسجد رفاعی قاهره به خاک سپرده شد. و چون وصیت کرده بودند که پیکر پاکشان در خاک ایران و در کنار همرزمان با وفایشان که پس از انقلاب اعدام شدند دفن شود، در آن مسجد به امانت گذاشته شد. باور کردن مرگ پادشاهی که همه ما شاه دوستان به امید بازگشتنشان به ایران زنده بودیم غیر ممکن بود. با شنیدن خبر مرگ آن پادشاه مهربان بار دیگر به هم پیوستیم و مخفیانه مراسم کوچکی به جای آوردیم
و مملو از دردی بی صدا در غم از دست دادن پادشاهی که افتخار و سرافرازی برای ایران و ایرانی به وجود آورده بود گریستیم و با یاد کردن از خدماتی که برای ایران انجام داده بودند خاطره آن بزرگ مرد تاریخ سرزمینمان را زنده کردیم. روح خانم جون شاد که میگفت اینا دروغ میگن و شاه رو جای قایم کردن تا این آخوندهای بی سر و پا نتونن بلای سرش بیارن و اون یه روزی برمیگرده و ایران رو آزاد میکنه. آغاز جنگ 8 ساله ایران و عراق. این جنگ که به جز جنگ تحمیلی دفاع مقدس هم نامیده می شود از طرف خمینی بر ما تحمیل شد. این ضحاک ایران ستیز که مزه بر تخت نشستن و به جیب زدن سرمایه های بیکران سرزمینم حسابی به وجود نحسش ساخته بود بران شد تا با صادر کردن انقلابش دنیا را فتح کند. او همواره می گفت انقلاب اسلامی باید به تمام دنیا صادر شود. این فتوای خمینی بهانه‌ای شد تا صدام حسین که با وجود محمد رضا شاه حتی جرأت عرض اندام نداشت، چه رسد به آنکه به خاک سرزمینم نگاه چپ یا با آن دست درازی کند، در روز 31 شهریور ماه مرزهای ایران را مورد تاخت و تاز قرار دهد. این جنگ طولانی ترین جنگ شناخته شده در قرن 20 میلادی و دومین نبرد طولانی این قرن پس از جنگ ویتنام بود که به مدت 8 سال به درازا کشید. این مقاتله و خصومت بین دو کشور در ابتدا به صورت درگیری‌های پراکنده مرزی آغاز گردید که با یورش همزمان نیروی هوایی عراق به 10 فرودگاه نظامی و غیر نظامی ایران و تهاجم نیروی زمینی آن کشور به تمام مرزهای مشترک و به امید فتح تهران در عرض 1 هفته به یک جنگ تمام عیار تبدیل شد. اواسط شهریور ماه سال 1359 بود که به همراه همه افراد فامیل برای برگزاری جشن عقد داوود، برادر بزرگترم که چند ماه قبل با فریده یکی از بستگان دور بیبی نامزد شده بود، رهسپار آبادان شدیم. در مدتی که آنجا بودیم همه چیز آنطور که برنامه ریزی شده بود پیش رفت و ظاهراً همه جا در امن و امان بود. یکی از شبها عمه عزت، عمه مادرم و زندای فریده به آنجا آمدند. زندای فریده انقلابی پروپا قرصی بود که به برکت آن محجبه هم شده بود و هر زمان که می آمد به طرز پوشش و شادی و هلهله ما سخت اعتراض می کرد. آن شب پس از ورودش به ما گفت که در مرز شلمچه درگیری شده و مسعود پسرش به آن منطقه رفته است. همون زمان بود که پدرم ناآگاه از اینکه آن خبر چه هدیه شومی برایش در انبان خواهد داشت، اما خطر را احساس کرد و دستور بازگشت داد. همزمان با حمله دشمن به مرزهای میهنم نفرات بیشماری از مردم بیگناه یا کشته شده و یا به اسارت رژیم بعثی درآمدند. دسترسی آنها به خاک ایران به قدری آسان صورت پذیرفت که جنگنده‌های دشمن به راحتی توانستند تا تهران پرواز کرده و قسمتی از فرودگاه مهرآباد را بمباران کنند. با حمله ارتش عراق به مرزهای ایران، شهروندان مرزی برای نجات جان خود به سوی شهرهای مرکزی حرکت کرده و در آنجا سکنا گزیدند. جنگ خانمانسوز رسما آغاز شده بود. پس از مدتی کوتاه ارتش عراق توانست تا 30,000 کیلومتر مربع در داخل کشورمان پیشروی کرده و آن را به اشغال خود درآورد. خرمشهر از جمله شهرهای تسخیر شده بود. هرچند اهالی شهر بدون اسلحه و با دست خالی با دلاوری سرسختانه‌ای در مقابل دشمن ایستادگی و مقاومت کرده و جان باختند، اما سرانجام به دلیل نرسیدن نیروی کمکی پس از 45 روز شهر به تصرف دشمن درآمد. با تسلط عراق بر خاک خرمشهر، دشمن نام محمره و رژیم اسلامی نام خونین شهر را بر آن نهادند. چرا که نه، مگر نه اینکه با ورود خمینی دجال تمام ایران خونین شده بود. پس چرا فقط خونین شهر، خونین سرزمین یا خونین ایران نه؟ با شروع جنگ و در زمان احتمال حمله جنگنده‌های عراقی،
2 آژیر مخصوص با علامت آژیر قرمز و آژیر سفید از طریق رادیو و تلویزیون و یا توسط بلندگوهایی که در اماکن عمومی نصب شده بود پخش می‌شد. پیش از آغاز هشدار قرمز، متن توجه علامتی که همکنون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی دشمن نزدیک است. محل کار خود را ترک کنید و به پناهگاه ها بروید. با صدای رسا و بلند خوانده میشد. پس از آن آژیر به مدت 3 دقیقه پخش و در هر 10 ثانیه فرکانس آن به نحو خاصی زیر و بم می‌گردید. با برطرف شدن خطر آژیر سفید پخش و در طی پخش آن از ما خواسته می‌شد از پناهگاه‌هایمان خارج شویم. در تمامی طول روز هیچکس با علائم و آژیرهای خطر مشکلی نداشت، اما با فرارسیدن شب ترس و وحشت عجیب وجود همگان را فرا می‌گرفت. خوف از کشته شدن در خواب و دفن شدن زیر آواری از سیمان و بتون خواب و قرار و آرامش را از ما سلب کرده بود. سعی می‌کردیم تمام مدت شب را بیدار باشیم، اما خواب همچون ساحره‌ای هزار دست و هزار رنگ وجود ما را در خود می‌کشید و بالاخره بدون آنکه بدانیم آیا صبح دیگری را شاهد خواهیم بود تسلیم آن می‌شدیم. اکثر مردم شب هنگام شهر را ترک کرده و به روستاها پناه می‌بردند. بدین جهت شعار ارتش 20 میلیونی رفته طویل مهمونی که پر از کنایه و تمسخر بود در جواب ارتش 20 میلیونی آماده دفاع است بر سر زبانها افتاده بود. هرچند نیروهای پدافند شبانه روز بیدار و هوشیار و گوش به زنگ بودند، اما جنگنده‌های دشمن توانستند تا آسمان شهر ما پرواز کرده و چندین منطقه از آن را مورد حمله قرار دهند که بدبختانه چندین تن از شهروندان بیگناه در خواب کشته شدند. یکی از محله‌هایی که در اصفهان مورد حمله جنگنده‌های دشمن قرار گرفت محله حسین آباد بود، چون امام جمعه اصفهان آیت الله طاهری در آنجا زندگی می‌کرد. به راستی برای جنگنده‌های دشمن چه تفاوتی داشت کجا را بمباران کنند و یا چه کسانی کشته شوند؟ وظیفه آنها بمباران و کشتن بود و از عهده این کار به خوبی برآمدند. در این جنگ خانمانسوز افراد سازمان مجاهدین هم که با صدام دست دوستی و برادری داده بودند شرکت داشتند. طی آن حملات بسیاری از زنان مرزنشین توسط اعضای همین سازمان مورد تجاوز قرار گرفتند و سپس زنده به گور شدند. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش هفتم. avayaboof.com. ترور نافرجام خامنه‌ای. در روز 5 تیر ماه 1360 طی یک برنامه ترور طراحی شده بمب ناقابلی به نیت کشتن خامنه‌ای در ضبط صوتی بر روی میز سخنرانی مسجد ابوذر کار گذاشته می شود. خامنه‌ای که تازه از جبهه برگشته بود در روز 6 تیر، یعنی درست یک روز پیش از حادثه 7 تیر، راهی مسجد ابوذر می شود. او که پس از پایان نماز جماعت پشت تریبون رفته و در حال سخنرانی بوده توسط انفجار آن بمب زخمی می شود. متاسفانه شدت انفجار به قدری نبود که دشخیم دیگر برای نوشیدن شربت از دست حوریان بهشتی راهی بهشت شود. او از این سوء قصد که ممکن بود به قیمت جانش تمام شود به آسانی جان سالم به در برد. بنابر اخبار منتشر شده آن زمان، خامنه‌ای از نقطه بالای کتف راست و بالای ران سمت راست مجروح شده و استخوان ترقوه‌اش شکسته و با قطع شدن چند رگ و عصب دست راستش دچار مشکل حرکتی شده بود. ما که حسابی کنجکاو شده بودیم تا به شدت زخمی شدن آن ابلیس بدتر از خمینی پی ببریم، هر قدر تصاویر مجروح شدنش را بالا و پایین و بررسی کردیم
نمی‌توانستیم آن همه جراحت را تشخیص دهیم. حتی با ذره‌بین‌های قوی به جان آن روزنامه‌ها افتادیم، ولی بی‌نتیجه بود. یعنی چه کاسه‌ای زیر نیم کاسه قرار داشت؟ طبق گزارش روزنامه کیهان در شماره فردای ترور درون ضبط صوت نوشته شده بود هدیه گروه فرقان. اعضای آن گروه افراطی همگی پس از ترورهای سال 1358 دستگیر و اعدام شده بودند. اما ظاهراً و طبق اخبار دریافتی از روزنامه‌ها هنوز برخی از اعضا یا مؤسسین آن گروه زنده مانده که قصد ترور سیدعلی خامنه‌ای را در برنامه خود منظور کرده بودند. سالها بعد در خارج از کشور و در برنامه‌ای که از صدای آمریکا پخش می‌شد به وجود آن کاسه زیر نیم کاسه پی بردم. در آن برنامه گفته شد که ترور مذکور نقشه‌ای از قبل طراحی شده خودش بوده تا روی جنایاتی که در آینده قصد انجامشان را داشته را بپوشاند. جنگ تشنگان قدرت، انفجار دفتر حزب جمهوری اسلامی. 3 سال بعد تشنگان قدرت به جان همدیگر افتادند و در 7 تیر ماه 1360 دکتر محمد بهشتی و 75 تن از سران نحس رژیم اسلامی بر اثر بمبگذاری در دفتر حزب جمهوری اسلامی کشته شدند. بدبختانه هاشمی رفسنجانی، یکی از بنیانگذاران حزب، به دلیل قراری که با احمد خمینی داشته بود از موهبت نوشیدن شربت شهادت و در نتیجه رفتن به بهشت محروم شد. در این ترور سید محمد بهشتی که ریاست حزب را بر عهده داشت و جمله ما شیفتگان خدمتیم و نه تشنگان قدرت تکیه کلامش بود، سرانجام به دست یکی از تشنگان قدرت جمهوری اسلامی کشته شد. با کشته شدن سران جمهوری اسلامی رژیم از فرصت استفاده کرد و شعائر و باورهای دینی مردم را به بازی گرفت و آمار کشته شدگان را 72 تن اعلام کرد تا کشته شدن آنها را به واقعه صحرای کربلا تشبیه کرده باشد. اگرچه این بمبگذاری به سازمان مجاهدین خلق نسبت داده شد، اما بین مردم شایع شده بود که به دستور رفسنجانی صورت گرفته و کار چه کسی جز او میتوانست باشد. با اینکه یکی از سردمداران حکومتی این کار را کرده بود، اما چیزی که همه ما را متعجب ساخته بود عزاداری‌های آنچنانی و سینه چاک دادنشان برای کشته شدگان بود. پس از آن که بر سر زدنها و سوگواری‌های حکومتی پایان گرفت، محمد جواد باهنر به دبیرکلی حزب انتخاب و جانشین بهشتی شد. تفلکی اگر می‌دانست این دبیرکلی چه عمر کوتاهی دارد، هرگز آن را قبول نمی‌کرد. انفجار دفتر نخست وزیری. محمد علی رجایی دومین نخست وزیر دولت اسلامی که پس از عزل بنی صدر در مرداد 1360 به سمت ریاست جمهوری انتخاب شده بود، انتخاب شومی را برایش رقم زد. هنوز 28 روز از آغاز ریاست جمهوریش نگذشته بود که به همراه نخست وزیرش محمد جواد باهنر در روز 8 شهریور ماه بر اثر انفجاری در دفتر نخست وزیری کشته شد. با وجودی که این انفجارها را به گروه‌های ضد انقلاب نسبت می‌دادند، اما همه می‌گفتند این کار توسط حکومت صورت گرفته و برنامه‌ریزی شده است و عقیده داشتند حکومت با این روش با یک تیر 2 نشان زده که با بهانه قرار دادن آن هم مخالفانش را سرکوب و هم به قولی زیر پای به اصطلاح دولت مردان روشنفکرش را خالی می کند تا بعدها بتواند هر آنکه و هر آنچه را که می‌خواهد به راحتی بسوزاند و از بین ببرد. با کشته شدن رجایی و نیاز به رئیس جمهور دیگر، مردم بار دیگر به پای صندوق‌های رای رفتند و این بار قرعه فال به نام علی خامنه‌ای فارغ التحصیل از دانشگاه جاسوسی پاتریس لومونبای شوروی سابق مسئول آتش زدن سینما رکس آبادان زده شد. کسی که توانست پاداش سوزاندن آن همه مردم بیگناه را دریافت کند و اولین گام را بر روی نردبان قدرت تا به دست آوردن مقام رهبری و ولایت خودکامه فقیه بردارد. او در دوره بعد هم مجدداً به ریاست جمهوری انتخاب شد.
او در ابتدا علی اکبر ولایتی را که سمت معاون وزارت بهداری و همچنین نماینده مردم تهران در اولین دوره مجلس شورای اسلامی را عهدهدار بود، به عنوان نخست وزیر به مجلس شورای اسلامی معرفی کرد. از اونجایی که هر انتخابی باید مورد تایید مجلس باشد، منتخب او رأی اعتماد نگرفت و او با وجود همه اختلافاتی که در داخل حزب جمهوری اسلامی با میرحسین موسوی دبیر سیاسی حزب داشت، او را به عنوان نخست وزیر به مجلس معرفی کرد که رأی تایید دریافت نمود و از آن زمان تا سال 1368 و بعد از مرگ خمینی به مدت 8 سال در این پست باقی ماند. بیشتر زمان نخست وزیری میرحسین موسوی با جنگ 8 ساله ایران و عراق همراه بود و همو بود که توزیع کالاهای مورد نیاز و ضروری مردم را کپنی کرد. هرچند تصور می‌رفت با این ترفند اجناس به طور مساوی و نسبت به نفرات خانواده‌ها در بین مردم توزیع گردد، اما در کنار آن بازار سیاه هم شروع به رشد و فعالیت کرد و رونق گرفت. اجناسی که کم و بیش تا چند روز پیش از این در مغازه‌ها به فراوانی یافت می‌شدند، ناگهان در عرض یک شب نایاب و کمیاب شدند و پس از چند روز سر از بازارهای آزاد و سیاه در می‌آوردند. از اونجایی که در ابتدا توزیع کوپن‌ها به تمام شعب بانک صادرات محول شده بود، تمام رؤسا و کارمندان آن از لحاظ آب کردن آن کوپن‌ها و اکتساب پولهای بادآورده یک شبه ره 100 ساله‌ای را پیمودند. او که آخرین نخست وزیر حکومت به شمار می رود، بعدها در سال 1367 در کشتن هزاران جوان بیگناه با حکومت همداستان شد. وی در سال 1388 به علت برپایی تظاهراتی که به تظاهرات جنبش سبز معروف و در تاسوعا و عاشورای آن سال در مخالفت با انتخاب محمود احمدی نژاد به ریاست جمهوری برپا شده بود و باز هم سبب کشته شدن تعداد زیادی از جوانان آزادیخواه شد، طی حکمی به همراه همسرش زهرا رهنورد از سال بعد به حصر خانگی محکوم شد. کشته شدن داریوش و کوروش در جنگ، عملیات طریق القدس و مجروح شدن کوروش برادر کوچکترم که 17 سال بیشتر نداشت، علیرغم مخالفت ما در سال 1360 به بسیج محل پیوست. او پس از دوره آموزشی کوتاه مدت و فشرده‌ای همراه با دیگر نیروهای تازه نفس راهی جبهه‌های جنوب شد و در عملیات طریق القدس برای آزادسازی شهر بستان و 70 روستای تابعه که در شروع جنگ به دست ارتش دشمن افتاده بود شرکت کرد. در آن عملیات کوروش به سبب تیری که به یکی از عصب‌های بالایی پای چپش اصابت کرده بود مجروح و از جبهه به یکی از بیمارستان‌های تهران و از آنجا به علت نیاز فوری به تخت‌های بیمارستان‌های کشور با پایی که هنوز مجروح و کاملا بهبود نیافته بود با اتوبوسی معمولی به اصفهان منتقل شد. او مجبور شد تا مدتی به منظور معالجه و درمان در خانه بماند و استراحت کند. مجروح شدنش فرصتی به ما داد تا او را برای ادامه تحصیلاتش تحت فشار بگذاریم. ظاهراً فشارها کار خود را کرد و بالاخره در یکی از هنرستان‌های شبانه اصفهان ثبت نام نمود. ما نیز به گمان اینکه او برای همیشه قید جبهه و جنگ را زده است، از شادی در پوست خود نمی‌گنجیدیم. بازگشت به کلاس و مدرسه. شایان کم کم داشت بزرگ می شد. من از یک طرف خسته از ماندن در خانه و مفید نبودن و از طرف دیگر شعله‌ور شدن آتش یادگیری دوباره در وجودم در دبیرستان شبانه‌ای در چهارراه نظامی شهرم ثبت نام کردم. قصدم آن بود که تحصیلات خود را تا مدارج بالا ادامه داده و زمانی که توانستم روی پاهای خویش بایستم از مهدی جدا شوم. با ثبت نام در مدرسه در پوست خود نمی گنجیدم، چون زندگیم دارای برنامه و هدف شده بود
و می توانستم در مقابل سختی های زندگی زناشوییم به امید آینده بهتر مقاومت و با آن مبارزه کنم. روزها تا ظهر مشغول کارهای خانه و پخت و پز می شدم و پس از دادن نهار به بچه‌ها آنها را به خانه مامان می بردم و پس از برگشت به خانه و مروری بر دروسم ساعت 3:30 بعد از ظهر به طرف مدرسه به راه می افتادم. سال اول مدرسه را همان گونه که انتظار داشتم با موفقیت به پایان رساندم. تابستان سال 62 بود. چند روزی بود که درد شدیدی در ناحیه شکم امانم را بریده بود. تا جایی که می توانستم درد را تحمل می کردم. اما در یکی از روزها شدت درد چنان مرا به زانو درآورد که همانند کودکی روی زمین می غلطیدم و فریاد می زدم. مهدی که به شدت از سرزنش‌های دیگران می ترسید با همراهی مامان مرا به بیمارستان سپاهان رسانید. پس از آزمایشات گوناگون معلوم شد دچار خونریزی معده شدم. بنابراین به مدت 1 هفته بستری شدم. پدرم هرگز به دیدنم نیامد، ولی هنگامی که از بیمارستان مرخص شدم به دنبالم آمد تا مرا به خانه ببرد. از دیدنش خوشحال شدم و به او سلام کردم. خواستم او را در آغوش بگیرم ولی خود را کنار کشید و حتی جواب سلامم را نیز به سردی داد. چه اتفاقی دلیل این رفتارش شده بود؟ چه گناهی از من سر زده بود که از آن خبر نداشتم؟ هیچ نمیدانستم و سخت در این اندیشه فرو رفته بودم. در حالی که عاشق پدرم بودم و همیشه از او حساب می بردم و از کوچکترین اخمش هراس تمام وجودم را فرا می گرفت، اما از دستش دلخور شده بودم. وقتی به خانه رسیدم مادرم رو به من کرد و در حالی که مراقب بود آزرده خاطر نشوم به آرامی گفت: مهدی به آقا جونت گفته که رویا وظایف زناشوییش رو به خوبی انجام نمیده. پس موضوع رفتار سرد پدر این بود. باور نمی کردم که او بدین گونه دست پیش را گرفته باشد تا پس نیفتد. از سوی آقا جون هم بدون هیچ گونه صحبت و یا پرسشی از من از او طرفداری کرده بود. نمیدانستم دیگر چه باید می کردم تا مهدی را از خود راضی نگاه دارم. ناخودآگاه به یاد صحبت‌های پزشکم افتادم که در پاسخ به علت بیماریم سرش را تکان داده و گفته بود: خونریزی شما سفره‌ای به نظر می‌رسد، چون عکس برداری وجود هیچ زخمی را در دستگاه گوارش شما نشان نمی‌دهد. گذشته از اون سابقه ای از هیچ بیماری که حاکی از زخم معده باشد هم ندارید. من هاج و واج به او نگاه کردم و هنگامی که نگاه پر از پرسش مرا دید ادامه داد: تنها دلیلی که باعث شده معده شما دست به شورش برداشته و طغیان کند داشتن نگرانی و اضطرابی بیش از حد و خودخوریه. وقتی اشکایم را دید که قطره قطره از چشمانم فرو می‌ریزند به عمق رنج‌هایم پی برد. پس با نگرانی پرسید: کسی رو ندارید تا براش درد و دل کنید، تا ناراحتی‌هاتون رو توی خودتون نریزید؟ کسی رو ندارین که مجبورین اون همه درد و رنج رو در خودتون خفه کنید؟ من باز هم به جای هر پاسخی فقط آه کشیدم و اشک ریختم. ای کاش او الان اینجا بود و میدید که چه بی پناه و چه تنها هستم. پس از آن موضوع دیگر هیچ جای حرمتی برای همسرم نگاه نداشته و هرچه میگفت جوابش را میدادم. با این حال چشمهایش حالتی داشت که همیشه مرا میترسانید. با همه اختلافاتی که دیگر علنی شده و شدت گرفته بودند، اما باز هم مانند همیشه یار و یاورش بودم. اگر زراعت میکرد، اگر آجر یا خشتی بالا و پایین میکرد، پا به پای او در کنارش بودم. اگر احتیاج به پول داشت، اگرچه درآمدی نداشتم، اما فرش، ظروف چینی و کریستال و هر آنچه را که میشد تبدیل به پول نقد میکردم و آن را در اختیارش میگذاشتم. با این وجود او همیشه دم از نداری میزد و هر زمان چیزی از او میخواستم یاد گرفته بود که کف دستش را به من نشان دهد و بگوید: آخه این کف دستی که میبینی مویی نداره، اگه داره تو بیا بکن. پس از سالها زندگی با او حتی اختیار تعیین و مقدار خوراک روزانه را نیز نداشتم، چون هر زمان که در خانه بود هنگام پخت و پز به آشپزخانه می آمد و بالای سرم می ایستاد تا مبادا پیمانه بیشتر بپزم. آزادی خرمشهر.
جنگ مقدسی که آمده بود تا عزیزانمان را رهسپار گورستان کند همچنان ادامه داشت. صادق آهنگران، این بلبل امام، مدام در حال نغمه سرایی بود. با نوای کاروان بار بندید همراهان، این قافله عزم کرب و بلا دارد. سرانجام این نغمه سرایی ها مأموریت خود را به نحو احسن انجام داد. کرب و بلا، کشته و شهید شدن در راه آن عقل و هوش جوانان و نوجوانانی را که در اوج شکوفا شدن بودند رو بود. رژیم بیرحم قصد گرفتن کربلا و پس از آن بیت المقدس را کرده بود. برای رسیدن به اهداف شومش از هیچ کاری فروگذاری نمی‌کرد و بهشت نادیده را خونبهای گل‌های ایران زمین نموده بود. کوچه‌ای نبود که دست کم بر سردر یکی دو خانه‌اش پارچه قرمز نشانده نشده و ساکنینش سیاه‌پوش نبوده باشند. سیل و انبوه سیاه‌پوش‌ها کوچه و خیابان‌ها را پر کرده بود. جمعیت عزادار و سیاه‌پوش بود که از خانه‌ای در آمده به خانه دیگر می‌رفت تا به خانواده شهدا ادای احترام کرده و مراتب همدردی خود را به آنها اعلام کند. چنانچه اگر خانواده پسری در خانه داشت و او را روانه جنگ نمی‌کرد، مورد لعن و نفرین اهالی محل قرار می‌گرفت. گویا مجازات پسر داشتن بی پسر شدن شده بود. هر روز منتظر خبری از پیشروی نیروهای ایران بودیم و با دقت اخبار را پیگیری می‌کردیم. روزگاری از اینکه می‌دیدم آقا جون اخبار را سر ساعت 20 دنبال می‌کند، حالم به هم می‌خورد. اما در حین آن جنگ ویرانگر خودم تشنه شنیدن اخبار شده بودم. اخباری که سرنوشت ساز بود، اخباری که در مورد میهنم و پرپر شدن گل‌های نشکفته آن بود. روز سوم خرداد ماه طبق معمول رادیو روشن بود که ناگهان پس از نواختن مارش نظامی که همیشه در مواقع مهم پخش می‌شد، صدای گوینده را شنیدم که می‌گفت: شنوندگان عزیز توجه فرمایید، شنوندگان عزیز توجه فرمایید، خونین شهر خون آزاد شد. با شنیدن آن به کوچه دویدم تا به دیگران اطلاع دهم، غافل از آن که بقیه نیز آن بشارت را شنیده و با شادی به خیابان‌ها ریخته بودند و نقل و شیرینی پخش می‌کردند. آزادی خرمشهر به ما نوید پایان جنگ را می‌داد، به ما امید صلح و آرامش می‌بخشید، آرامشی که با شروع انقلاب با خاک ما بیگانه شده بود. پس از آزادسازی خرمشهر و با میانجیگری کشورهای عربی منطقه، ارتش عراق حاضر شده بود تا بخشی از خاک ایران را که در تصرف داشت رها کرده و غرامت خسارت‌های وارد آمده را به ما پرداخت کند. اما جاه طلبی و اندیشه‌های صدور اسلام خونریز خمینی و دار و دستش به جهان آرزوی آرامش و صلح را از ما دریغ کرده بود. هر روز خبر کشته شدن عزیزی از راه می رسید و تنها چیزی که نمی‌دانستم این بود که روزی هم سردر خانه ما با پارچه سرخ رنگی پوشیده شود و ما نیز سیاه‌پوش شویم. داریوش که تازه 17مین بهار از زندگیش را پشت سر گذاشته بود، به پیروی از کوروش به بسیج محل پیوست و در پاییز سال 1362 پس از گذراندن یک دوره آموزش کوتاه مدت و فشرده راهی جبهه‌های جنگ شد. در یکی از روزهای سرد بهمن ماه خود را آماده رفتن به کلاس می‌کردم که زنگ در به صدا درآمد. عصبانی از اینکه چه کسی در این هنگام مزاحم شده است، با بی‌حوصلگی و غر و لند کنان به سوی در رفتم و آن را باز کردم. در بهت و ناباوری که از خوشحالیم سرچشمه گرفته بود، برادرم داریوش را روبروی خود دیدم. او با سر و صورتی پوشیده از خاک و دوده، با یونیفرمی خونالود و لبخندی بر لب مقابل من ایستاده بود. می‌ترسیدم پلک بزنم. هراس داشتم که چون چشمانم را ببندم و باز کنم او در برابرم نباشد. شاید فقط فکر و خیال بوده. واقعیت داشت. خودش بود. سالم، ولی فقط خسته و خاک گرفته. فرصت رد و بدل هر صحبتی از ما گرفته شده بود. بدون هیچ سخنی فوراً او را در آغوش گرفتم. سر و صورتش را بوسه باران کردم تا اینکه صدای همسایه‌مان که گفت حداقل ببرش تو تا آبی به سر و صورتش بزنه مرا به خود آورد. خود را کنار کشیدم و در حالی که صدایم از شدت خوشحالی می‌لرزید با شادمانی به او گفتم: امان از دست تو، میبخشی عزیزم، پاک ذوق زده شدم، بیا بریم تو. و با همدیگه به طرف اتاق به راه افتادیم.
او که خیلی خسته بود راهی حمام شد تا گرد و غبار جنگ را از تنش بشوید. از من نیز خواست تا یونیفرمش را شسته و برای سفر دیگر آماده کنم. در وجود او تغییرات محسوسی ایجاد شده بود. او دیگر آن داریوش پیشین نبود. همانند متفکری در گوشه می نشست و در خود فرو می رفت. این تغییر و تحولی که در وجود او رخ داده بود مرا که دوست نداشتم برادر کوچکم بزرگ شود و نه حداقل به این زودی به وحشت انداخته بود. وحشت از دست دادن او برای همیشه. دوست داشتم در افکارش شریک شوم و در مورد خاطرات و تجربه جنگیش بپرسم، اما هیچ فرصتی نبود چون او چند روز بعد دوباره راهی جبهه‌های جنوب شد. هنگام خداحافظی چیزی در درونم می‌غرید و در اندوهی درونی می‌کشانید. رویا این آخرین باریه که داریوشو می‌بینی. اما به خود نهیب زده و میگفتم نه، این غیر ممکنه، حقیقت نداره. او یک بار رفت و سالم برگشت، پس باز هم برمیگرده. با راهی شدن داریوش کوروش هم قید درس رو زد و با وجود جراحتی که داشت به جبهه بازگشت. هنگامی که رادیو خبر آغاز عملیات خیبر را با رمز رسول الله اعلام کرد، با عصبانیت آن را خاموش کردم و به مطالعه پناه بردم تا به مصیبتی که در حال رخ دادن بود نیندیشم. من شدیداً به علم پاراپسیکولوژی، علم ماورا طبیعه و بازگشت ارواح و یا پرواز روح برای دیدن اقوام و دوستان وفات یافته اعتقاد داشتم و همواره به دنبال مقالات و متن‌هایی درباره این موضوع بودم تا برآموخته‌هایم بیفزایم. روزی از روزهای سرد اسفند ماه در حیاط مشغول شستشوی لباس بودم که قمری کوچکی در کنارم نشست. به آن پرنده نگاهی انداخته و با آن شروع به صحبت کردم. پرنده چی میخوای؟ از داریوش برام خبری آوردی؟ خوش خبر باشی. دستم رو دراز کردم تا آن را لمس کنم، اما چرخی به دور خود زد و پرواز کنان از من دور شد. برایم عجیب بود، تا به حال در زندگیم چنین چیزی را ندیده بودم. با آن اتفاق و با دیدن آن پرنده به خود گفتم او بود داریوش، آمده بود تا رفتنش را اطلاع بده. اما به خود تلنگری زده و گفتم احمق نشو زن، از چی سخن میگی؟ این اراجیفی که میخونی رو باور نکن. میدانستم، به خوبی میدانستم که دیگر داریوش را زنده نخواهم دید. چند روزی گذشت. به عید نوروز نزدیک میشدیم. عصر آن روز تاریک و غم گرفته به خانه آقا جون رفتم تا شاهین و شایان را که از صبح همراه مامان به آنجا رفته بودند به خانه خود برگردانم. به محض اینکه پایم به آنجا رسید، عموی بزرگم را دیدم که در کنار آقا جون نشسته و دستان او را در دست گرفته است. بیبی داشت نوحه خوانی میکرد. مامان هم داشت توی سرش میزد و با صدای بلند میگریست. لحظاتی مات و مبهوت به آن صحنه نگاه کردم. گویی نظاره‌گر فیلمی اندوهناک بودم یا شاید هم خواب میدیدم. پلک‌هایم را چند بار به هم فشردم تا مطمئن شوم خواب نیستم. نه، متاسفانه حقیقت داشت و آن خبر شومی را که دلم از چند روز پیش گواهی میداد و وجودم را متشنج کرده بود شنیدم. داریوش در جنگ کشته شده بود. با شنیدن خبر کشته شدن داریوش همه فامیل، همسایگان، دوستان و آشنایان دور و نزدیک به خانه ما آمدند. از طرف بسیج مسجد حجله قرمز سر کوچه ما قرار دادند و تصویر برادرم را در چهارسوی آن نصب کردند. با فرا رسیدن شب تمامی اقوام و آشنایان ما را با غم و مصیبتمان تنها گذاشته و راهی منازل خود شدند. با خلوت شدن خانه در سکوت سنگین آن شب نوبت آقا جون بود که در غم از دست دادن پسرش عزاداری و نوحه سرایی کند. او با در دست داشتن قاب عکس برادرم در به در برای یافتن فرزند از دست رفته‌اش دور تا دور خانه به جستجو می‌گشت. در آن شب تیره که به نظر نمی رسید هیچ سپیده آن را روشن سازد، همه اتاقها را زیر و رو کرد تا شاید نشانه و نویدی از وصل دوباره با داریوش را به دست آورد. اما پس از آن که هیچ نشانی نیافت، نشست و در هم شکست و من آن شکستن را با چشمان خود دیدم. شکستن پدر را، در هم ریخته شدن مردی مغرور را دیدم که چطور این کوه استوار خرد شد و در برابر چشمان اشک‌آلوده من از هم پاشید.
روی زمین ولو شد و با اندوهی که فقط ما به عمق آن پی می بردیم زیر گوش قاب عکس شروع به مرثیه خوانی کرد. عزیزم، داریوشم، مروارید سیاهم، دردانه‌ام، سبز روی عزیزم، کجایی؟ چرا هر جا نگاه میکنم تو را نمیبینم؟ او همانند کودکی زار زار میگریست و شیون میکرد. مانده بودم چه کنم؟ با احتیاط به سویش رفتم و او را در آغوش گرفتم. با این کار شدت حق حق و گریه هایش شدیدتر شد. تا انتهای آن شب طولانی میگریست و من چون مادری که کودک بیقرارش را در بغل گرفته باشد او را در میان گرفته بودم و میبوسیدم. آن شب در آن ماتم سرا همه گریان بودیم. حداقل صدای زجه یک نفر فضای خانه را لبریز می‌کرد و اگر او لختی آرام می‌گرفت دیگری فغان و بیتابی آغاز می‌نمود. گویی خورشید به خواب ابدی فرو رفته بود و قصد دمیدن و پاشیدن روشنایی خویش را نداشت. در آن زمان هرگز فکر نمی‌کردم شاید خواهر دیگری هم مانند من در گوشه‌ای از سرزمینم در غم از دست دادن برادر یا خواهری گریان است، ولی آرام آرام اشک می‌ریزد. تا مبادا صدای چکیدن باران اشک از آسمان چشمهایش به گوش دشخیمی برسد. سرانجام آن شب بسیار طولانی با فرارسیدن صبحی که برایش مهم نبود چه کسی چه داغی در سینه دارد، افراد فامیل دوباره برای همدردی به دیدار ما آمدند. ماجرای سوزناک شب پیش را برایشان بازگو کردم و از آنها خواستم تا پدرم را تنها نگذارند. آن روز آخرین دیدار ما با داریوش بود و ما میبایست به سردخانه بزرگی که در خیابان کهندج واقع شده بود برویم و با پیکر سرد و یخزده‌اش که در انتظارمان خوابیده بود وداع کنیم. این سردخانه قبل از جنگ محل نگهداری میوه‌های مختلف فصلی بود و اکنون و شوربختانه با شروع جنگ ویرانگر مکانی برای نگهداری پیکر بیجان عزیزان از دست رفته ما شده بود. با حضور همه کسانی که به خانه ما آمده بودند راهی آنجا شدیم. سردخانه‌ای که دلاوران بسیاری را در خود جای داده بود. سردخانه‌ای که تجارتش رونق گرفته بود. سردخانه‌ای که مشتریهایش همگی سیاه پوش و گریان در انتظار دریافت دردانه گرانبها پشت در می نشستند و بیوقفه چشمها را برای خارج کردن جسد بیجان عزیزشان بدان می دوختند. همه جا را تاریکی و غم فرا گرفته بود. همه دلها شکسته بود و تا چشم کار می کرد سیل انبوه مردمی عزادار بود که گریه و فغان می کردند و بر سرشان می زدند. توانستیم در آن حسرت کده جایی بیابیم و لختی بنشینیم. بر سرزنان در انتظار اعلام نام داریوش بودیم. من هم در گوشه نشسته و به دیگران می نگریستم و منتظر مانده بودم. هیچ نمیدانستم چه خبر است و چه روی خواهد داد. گویی مسخ شده بودم. به چشم خود می دیدم که دیگران با اعلام نام شهیدشان به اتاقک‌های کوچکی رفته و بر سرزنان خارج می شوند. تعدادی هم که از حال رفته بودند بر روی دست همراهان خود یا به کمک دیگران بیرون آورده می شدند. پس از ساعاتی انتظار بلندگو اعلام کرد از بستگان شهید داریوش درخواست می شود برای آخرین خداحافظی به معراج شماره 27 مراجعه کنند. پس از شنیدن نام داریوش همگی به سرعت به سوی اتاقک مورد نظر به راه افتادیم. جسد برادرم روی قطع سنگ صافی قرار داشت. چشمانش نیمه باز بود. لباس و موهای مجعدش که زمانی به مانند سیاهی شب می نمود اکنون پر از خون و گل بود. صورتش کبود و سیاه گویی آماج حمله لشکر چکمه گوشها شده بود. گوشه ایستادم و با دقت به او خیره شدم تا شاید نشانه‌ای از برادرم یا علامتی از حیات در او بیابم. جرأت لمس کردن او را نداشتم. می‌ترسیدم اگر او را لمس کنم کابوسی که در آن به سر می‌بردم به واقعیت بدل شود. نشانه‌ای از جای زخمی در بدنش ندیدم. همه توانم را در خود جمع کردم و به آرامی در کنارش نشستم، همانند خواهری که در کنار برادر خفته‌اش می‌نشیند. صورت نازنینش را که پر از گل شده بود بوسیدم. دیگر از آن شرم و حیایی که در هنگام بوسیدن در صورتش نقش می‌بست خبری نبود.
دیگر حتی صورتش گرمی سابق را نداشت. گویی قطعه یخی را بوسیدم. دیگر چیزی نفهمیدم. زمانی چشمانم را باز کردم که بیرون از معراج و دور از داریوش روی زمین نشسته بودم و یکی از خاله هایم مشغول مالیدن شانه هایم بود. عصر آن روز داریوش را به مسجد محل آوردند تا شبی را با دوستان و آشنایانش سپری کند. اگرچه زمان دشتانم فرا رسیده بود و بدون توجه به توصیه زنان فامیل که میگفتند رویا اگه به مسجد بری گناه کبیره مرتکب میشی، یک بار دیگه به دیدارش شتافتم. به خوبی آگاه بودم که دیگر هرگز او را نخواهم دید، پس میبایست از این فرصت بی تکرار استفاده میکردم تا در کنار برادر دلاورم باشم. زمان دیدار خیلی اندک بود. مرا به بهانه اینکه دوستان و همرزمانش میخواهند او را ببینند و با او خداحافظی کنند به زور به خانه بردند. صبح روز بعد داریوش را همراه با 11 شهید دیگر از محل تشییع کردند. تابوت‌های قرمز با شتاب در انبوه جمعیت به سوی مقصد ابدی در حرکت بودند. آنگاه این مصرع از غزل سعدی را زیر لب زمزمه می‌کردم: ای ساربان آهستران، کارام جانم می‌رود. داریوش در اثر اصابت ترکش RPG به قلبش در میدان جنگ کشته شده بود و به همین خاطر طبق شریعت اسلام با همان یونیفرم بسیج و پوتین گلالوده‌اش به خاک سپرده شد. مهدی به جای اینکه تکیه‌گاهی برایم باشد تا بتوانم غم داغ و فقدان برادر را در کنارش آسان‌تر تحمل کنم، با داماد خاله‌ام که همانند خودش بود به خنده و خوشگذرانی مشغول بود. چگونه دل شکسته‌ام را نمی‌دید. اگر قادر به دیدن قلب قطعه قطعه شده‌ام نبود، حداقل اشک‌هایی را باید می‌دید که بی اختیار از چشمانم سرازیر بودند. چشمان و نگاهی را باید می‌دید که در تمام مدت به در دوخته شده بودند تا مسافر گم شده‌اش از سفر برگردد. نه، او کور بود. اصلاً او کور به دنیا آمده بود و هیچ چیز را جز خودش نمی‌دید. با پایان یافتن مراسم شب 7 همه اقوام به خانه‌هایشان برگشتند و بار دیگر ما را با غم و اندوهی که هنوز تازه بود تنها گذاشتند. من که دلم نمی آمد مامان و آقا جون را تنها بگذارم، تصمیم گرفتم مدتی بیشتر در کنارشان بمانم. اما هنوز 2 هفته نگذشته بود که یک روز خانم جون مرا به گوشه کشید و گفت: گوش کن دخترم، مهدی پیغام داده که اگه رویا میخواد اونجا بمونه حرفی نیست، ولی دیگه لازم نیست به اینجا برگرده. هرچند احساس میکردم در کنار همدیگر غم فقدان عزیزمان را راحت‌تر تحمل میکنیم، اما با وجود داشتن همسری نفهم و خودخواه نخواستم غم دیگری را بر دل آنها بگذارم. همان روز پس از شنیدن پیام مهدی به خانه برگشتم، ولی مهدی، آن مغرور بی احساس که هیچ احترامی برای روح و روان و احساساتم قائل نبود، بار دیگر همانند حیوانی وحشی به من حمله ور شد. کوروش هنوز در جبهه بود و با آنکه میدانست داریوش کشته شده است، حتی برای شرکت در مراسم 7 و 40 هم به خانه برنگشت و پیغام و نامه‌های ما که لبریز از دلتنگی بود در وجودش اثری نکرد. چند ماه از کشته شدن داریوش گذشته بود که او را به زور و به خاطر عفونت پایش برای درمان به خانه فرستادند. او تازه قدم به 19 سالگی گذاشته بود و ما که نمیخواستیم عزیزی دیگر را در جنگ از دست بدهیم، فکرمان را روی هم گذاشته و به این نتیجه رسیدیم تنها چیزی که شاید او را از رفتن به جبهه باز می‌دارد ازدواج است. پس از آن که موافقت او را در مورد ازدواج گرفتیم، برای خواستگاری به خانه کسانی که خود را انقلابی 2 آتیشه می‌نامیدند و دستان خود را بالا برده و خمینی را خواستار شده بودند رفتیم. آنها که همگی از جراحت پای کوروش آگاهی داشتند و روی آن را نداشتند که حرف دلشان را بزنند، فقط جبهه رفتن او را بهانه کرده و میگفتند دخترمان را به کسی که جبهه میره نمیدیم. اگرچه از جوابها و بهانه‌های آنها ناراحت میشدیم، اما دست از تلاش نکشیدیم و پس از جستجوی بسیار دختر زیبا و شایسته به نام مهرو را برایش دیدیم و انتخاب کردیم و پس از پایان مراسم خواستگاری عروس زیبایمان را طی مراسمی ساده به خانه آوردیم. او دختری محجوب و مظلوم بود و برادرم او را عاشقانه دوست می داشت. کوروش که عاشق شعر و به خصوص رباعیات خیام بود،
و عقیده داشت تمام راز و رمز عاشقی در آن نهفته است. گاه و بیگاه کتاب خیام را از تاقچه اتاقش برمی‌داشت و با دقت خاصی رباعی زیبایی را انتخاب و به مهرو تقدیم می‌کرد و می‌گفت عزیز دلم این برای تو سروده شده است. پس از گذشت 2 ماه مهرو باردار شد و ما شاد و خوشحال‌تر از قبل به خیال اینکه دیگر هیچ چیز نمی‌تواند کوروش را به جبهه نبرد بازگرداند در پوست خود نمی‌گنجیدیم. غافل از آن که حتی ازدواج و فرزند هم هیچ کدام قادر نیستند او را از رفتن به جنگ و دفاع از خاک میهن باز دارد. پس با این هدف بار دیگر در دی ماه 63 راهی جبهه شد. اگرچه کوروش را همانند داریوش دوست می داشتم، اما همیشه دیواری ضخیم بین ما وجود داشت. دیواری که مانع از آن می شد تا حرف دلم را راحت به او بزنم. دمی قبل از رفتنش روبروی آینه ایستاده بود و صورتش را اصلاح می کرد. بی پروا به اون نزدیک شدم و گفتم برادر از جان بهترم، چرا به خاطر مشتی آخوند جانت را به خطر می اندازی؟ کمی هم به فکر آینده همسر و فرزندی که در راه داری باش. او با نگاهی که پر از سرزنش و ملامت بود تمام قد به طرف من برگشت و پشت سر هم گفت خواهرم، متاسفم که برداشتت از رفتن من به میدون جنگ اینه، ولی باید اینو بگم که من برای آزادی خاکم، آزادی هموطنانم دارم به جنگ میرم و توی این راه تا آخرین نفس و آخرین قطره خونم هم ایستادم. تو از من میخوای به جنگ نرم و به زندگی خودم بچسبم، ولی فکر نمی کنی وقتی که دشمن هم میهنم رو میکشه و به ناموس میهنم تجاوز میکنه، وقتی که میدونم چه زنها و بچه ها و سالخوردگانی زیر تانک های عراقی ها له شدن، چطور میتوانم به جنگ با این متجاوزین نرم؟ نه خواهرم، تا زمانی که این جنایت رو میبینم نمیتونم تو خونه بمونم و با خودخواهی فقط به فکر خودم و زن و بچه هم باشم. کوروش چند ماه بعد صاحب دختری شد که به درخواست داییش حامد نام او را عاطفه گذاشتیم. پاییز سال 1364 بود و کوروش برای آخرین بار برای گذراندن یک دوره آموزش غواصی به خانه برگشت. او پس از تکمیل دوره دوباره راهی جبهه‌های جنوب شد. گویی جبهه جنگ خانه و مأوایش شده بود. او هر بار با لبخند و استوارتر از پیش روانه نبرد میشد و چنان مغرور بود که همیشه از ما درخواست میکرد تا به بدرقه‌اش نرویم. طبق معمول این بار هم هیچ خبری از او نداشتیم. سال 3 دبیرستان را میگذراندم و ثریا خواهرم که به تازگی به عقد پسرعمویم سعید در آمده بود و نمیتوانست در کلاس‌های روزانه ادامه تحصیل بدهد، مجبور شده بود در کلاس‌های شبانه ثبت نام کند. او هم سال 3 دبیرستان بود و هر روز بعد از ظهر به خانه من می آمد تا با همدیگر راهی کلاس درس شویم. اسفند ماه سال 1364 بود و عملیات جنگی والفجر 8 با رمز یا فاطمه زهرا شروع شده بود. در آن عملیات نیروهای ارتش و بسیج با عبور از اروندرود شروع به پیشروی در منطقه فاو کرده بودند. پس از 11 شبانه روز درگیری بیوقفه و سنگین با ارتش دشمن توانسته بودند آن منطقه را به تصرف خود درآورند. صبح یک روز اسفند ماه توی ایوان نشسته بودم تا گرمی آفتاب را روی پوست تنم مهمان کنم که کبوتر کوهی دیگری در کنارم به زمین نشست. با دیدن آن پرنده بار دیگر همان افکار شوم و لعنتی به سراغم آمد و این بار بر خود لرزیدم، زیرا اطمینان قطعی داشتم که روح کوروش در کالبد آن پرنده برای خداحافظی با من آمده است. غرق در افکارم بودم و به امید آنکه بتوانم این اندیشه دردآور را از خود دور نمایم، با کوبیدن دستهایم به همدیگر پرنده را فراری دادم. اما آیا با فراری دادن آن پرنده می توانستم کوروش را به آغوش دختر و همسرش بازگردانم؟ آیا توانسته بودم طلسم سرنوشت او را با این کارم بشکنم؟ گویی اسفند ماه نحسی برای ما شده بود. امتحانات آخر سال شروع شده بود و من هر شب تا ساعت 5 صبح بیدار می ماندم و خود را برای امتحانات آماده می کردم. روز بعد زمان امتحان مثلثات بود و من تمام شب گذشته را صرف حفظ کردن فرمول‌ها و
حل مسائل کرده بودم، به طوری که فرمول‌ها مدام جلوی چشمانم رژه می‌رفتن. نزدیک صبح شده بود و دیگر مغزم ظرفیت و یارای یادگیری بیشتری را نداشت. خسته بودم و بی اختیار چشمانم بر روی هم افتاد و به خواب عمیقی فرو رفتم. در خواب دیدم جسدی به مسجد محل آوردن و فقط من و آقا جون به دیدن آن رفته بودیم. جسد لای پتوی پیچیده شده بود. نزدیک شدیم و وقتی گوشه پتو را کنار زدیم پیکر بیجان کوروش را مقابلمان دیدیم. با وحشت از خواب پریدم و از هراس آنکه آن کابوس را دوباره ببینم قید خواب و خوابیدن را زدم. تمام روز در نگرانی و اضطراب به سر بردم. ساعت 3 بعد از ظهر ثریا به خانه‌مان آمد تا با هم به مدرسه برویم. او هم مضطرب و نگران به نظر می رسید. وقتی دلیلش را پرسیدم بریده گفت حامد برادر مهرو شهید شده و مامان برای همدردی با زینت خانم و همراه مهرو به خانه آنها رفته. خواستم خوابم را برایش بازگو کنم اما پشیمان شدم و او را که نگرانی و ناراحتی در نگاهش موج میزد به حال خود واگذاشتم. سر جلسه امتحان بودیم و سرگرم پاسخ دادن به مسائل مثلثات که پاشنه در کلاس چرخید و خانم راهنما مدیر مدرسه به کلاس آمد. او ابتدا چیزی در گوش معلممان زمزمه کرد و سپس به طرف ما آمد و گفت شما 2 نفر برادرتون دنبالتون اومده، میتونید برید. من بیخبر از همه جا و به حالتی احمقانه از او خواهش کردم تا اجازه دهد پس از پایان امتحان برویم. او با حالتی جدی گفت نه، باید همین الان برید. به ناچار امتحان را نیمه کاره رها کردیم. هر دو نگران و دلواپس کیف و کتاب‌هایمان را برداشتیم و از کلاس بیرون رفتیم. خارج از مدرسه داوود به اتفاق یکی از آشنایان با ماشین آقا جون انتظار ما رو می‌کشید. سوار شدیم. دلم بدجوری به شور افتاده بود. از او پرسیدم چه خبر شده؟ چرا دنبالمون اومدین؟ اون فقط جواب داد امشب میریم خونه آقا جون. نگرانی من بیشتر شد. تحمل نکردم و ادامه دادم اتفاقی برای کوروش افتاده؟ سکوتی سرد فضای ماشین رو پر کرد و جوابی به گوشم نرسید. هر پرسش دیگری را بیهوده دانستم. پس منتظر ماندم تا به خانه برسیم. به محض رسیدن به محل از دور هجله قرمز رنگ سر کوچه به چشمم خورد. از ماشین پیاده شدم و آرام آرام به سمت آن به راه افتادم. در آن لحظات با خودخواهی در دل دعا می کردم که آن هجله برای کوروش نباشد. اما مگر متعلق به چه کس دیگری می توانست باشد؟ مگر در کوچه تنگ و باریک خانه ما به جز کوروش پسر دیگری هم بود؟ با قدم‌های لرزان وارد منزل پدرم شدم. اتاق بیبی پر شده بود از افراد فامیل و آشنایان. زنموهایم را دیدم که دستهای مادرم را گرفته بودند تا بر سرش نکوبند. در فکر فرو رفتم. یاد شبی دیگر، شبی که خبر کشته شدن عزیز دیگری را شنیده بودیم. فکر این که باز هم شب سخت و پر از گریه و اندوهی در انتظار ما خواهد بود. شبی دراز و پر از سوز و گداز. طفلکی محرو در یک روز هم برادر و هم شوهرش را از دست داده بود. اطراف را نگاه کردم اما اثری از او ندیدم. عاطفه 6 ماهش بود و تازه آقون واقون را شروع کرده بود. او چگونه میتوانست بدون مهر پدری بزرگ شود؟ محرو چه خواهد کرد؟ طفلکی در اوج جوانی و زیبایی همسرش را از دست داده بود و دست تنها میبایست دخترش را بزرگ کند. چطور امکان داشت؟ اینها بخشی از سوالاتی بودند که قلب زخمی و داغدارم را می‌آزردند. آن شب هم به سختی سپری شد. صبح فردا پس از آن که بستگان و آشنایان هر دو خانواده جمع شدند، به اتفاق به سردخانه رفتیم تا برای آخرین بار با کوروش وداع کنیم. سردخانه بیش از اندازه شلوغ بود و انبوه جمعیت منتظر در هم وول می‌خوردند. جای سوزن انداختن نبود و همه سر پا ایستاده بودیم. پس از ساعتها انتظار نام حامد اعلام شد و به جز من همه به سوی معراج اعلام شده رفتند. تنها و درمانده بودم. تمام وجودم بغض شده بود. گرداب ابهامات مرا در خود فرو برده بود. رویا، چطور ممکنه 2 از برادرهات، 2 از عزیزترین هات رو ظرف 2 سال از دست داده باشی؟ در افکار خود غوطه‌ور بودم که صدایی از بلندگو به گوشم رسید. از بستگان شهید کوروش
درخواست می شود به معراج شماره 12 مراجعه کنند. تک و تنها به سوی آن جایگاه به راه افتادم. به خود قول دادم تا محکم و استوار باشم، چون می‌خواستم تا آخرین لحظه بالای سر برادر عزیزم باقی بمانم. دقایقی بعد آقا جون نیز به من پیوست. به محض دیدن کوروش، کابوسی را که 2 شب قبل دیده بودم پیش رویم جان گرفت. او را لای چیزی شبیه به پتو پیچیده و روی سکویی گذاشته بودند. فقط صورتش که به زردی گراییده شده بود قابل دیدن بود. ماتم زده به آن صحنه نگریستم. پیکر بیجان برادرم سردتر از یخ بود. قادر نبودم او را لمس کنم. در گوشه ایستاده بودم و او را نگاه می کردم. نمیدانم چند دقیقه در آن حال بودم که دیدم زینت خانم، محرو، مامان و دیگران دور تا دور کوروش حلقه زدند و چند نفری هم خود را روی پیکر بیروحش انداخته و شروع به نوحه خوانی کردند. دیگر به سختی کوروش را می دیدم. پس از 1 ربع ساعت ما را به بیرون هدایت کردند تا جسد را شستشو بدهند. کوروش به علت اصابت گلوله به شاهرگ گردنش زخمی شده بود و در راه بیمارستان به سبب خونریزی زیاد جان سپرده بود. همگی به خانه برگشتیم، اما محرو نه آن روز و نه روزهای دیگر هرگز به خانه‌اش باز نگشت. عصر آن روز جسد شهدا را به مسجد محل تحویل دادند و کوروش روز بعد به همراه 6 همسفر دیگرش به سوی قبرستان محل تشییع شدند. قصد داشتیم تا کالبد کوروش را در کنار قبر داریوش به خاک بسپاریم، اما زینت خانم اجازه نداد و گفت برای اینکه محرو راحت‌تر بتواند برای همسر و برادرش عزاداری کند، کوروش باید در کنار قبر حامد به خاک سپرده شود. آن بهانه بیش نبود، چون محرو از ترس مادرش هرگز جرأت نداشت سر قبر کوروش بنشیند و فقط همانند غریبه‌ای سر قبر شوهرش آمده و فاتحه‌ای می‌خواند و می‌رفت. کشته شدن کوروش دلیلی شده بود تا زینت خانم با ما بنای ناسازگاری را بگذارد. او حتی به محرو اجازه نمیداد تا برای 1 بار هم که شده در بستری که پر از خاطره بود شبی را به صبح برساند. اگر محرو به همراه یکی از خاله‌هایش برای شرکت در مراسم ختم همسرش می‌آمد و ساعتی بیشتر به اصرار ما و یا به خاطر دلش می‌ماند، مادرش بلافاصله کسی را به دنبالش می‌فرستاد تا او را به خانه بازگرداند. چند روز اول بنا به فرهنگی پوچ و واهی اعلام کردند که محرو باردار است. زمانی که علت این شایعه بی اساس را جویا شدم گفتند چون اگه الان نگیم و محرو باردار باشه مردم 1001 حرف براش در میارن. با شنیدن این پاسخ ابلهانه شرمم شد که یک زن هستم. نمیتوانستم درک کنم زنی که همسرش را از دست داده و عزادار است مگر به جز اندوه فکر و فرصتی هم برایش باقی میماند تا در اندیشه برآوردن نیازهای جنسی خود باشد. گذشته از آن مگر یک زن دل ندارد؟ مگر انسان نیست؟ تمام این چراها و پرسش‌های من عبث بود، چون زن در دین و مذهبی که به نیاکان و اجدادم به زور غالب شده بود هیچ حرمت و جایی نداشت. یادم آمد که بیبی همیشه میگفت نه از دل و نه از جون، از ترس شمشیر یا حسین، و این خود بنای حقیقتی تلخ بود که دهان به دهان نقل شده بود تا به نسل من رسیده بود. دینی که با آن بزرگ شده بودم ارزش جان مرا کمتر از بیضه چپ یک مرد می‌دانست، در صورتی که تا قبل از تسلط دین اسلام در زمان نیاکانم زن از مقامی والا برخوردار بود. وزیر، وکیل و معلم بود، پادشاه و ملکه بود. هزاران سال پیش همجنسان من چنان در خور ستایش بودند که فکر و باور مردم و فرهنگ والایشان برترین جایگاه را برایشان اختصاص داده بودند. او کنیز و کلفت مردش نبود، بلکه همدل و همراهش و از حقوق مساوی با او برخوردار بود. رضا شاه بزرگ زن را از اندرونی بیرون آورد و از بند چادر و چاقچور نجات داد. محمد رضا شاه نیز حق رأی را به زنان داد. اما همه آن امتیازات برحق و شایسته با به روی کار آمدن جمهوری ننگین اسلامی از وی سلب شده بود و اختیاردار تصمیمات و باورهایش پدر، برادر، عمو، دایی و همسرش شده بودند.
آری مهرو هم زنی بود همانند من و تمامی بانوان ستم دیده سرزمینم. او حتی اختیار آن را نداشت که شبی را به یاد و خاطره همسرش در بستر خود به صبح برساند. پس از پایان مراسم 40 خانواده مهرو همه جهیزیه‌اش را که دست نخورده بود جمع کرده و با خود بردند و با این کارشان آخرین رشته امید مهرو را از بیخ و بن برکندند. زینت خانم پس از گذشت چند ماه قباله مهرو را در بنیاد شهید به اجرا گذاشت، اما از آنجایی که کوروش از خود چیزی نداشت از شکایت خود نتیجه‌ای نگرفت. او پس از آن که از به اجرا گذاشتن قباله و به پول تبدیل کردن آن ناامید شده بود بنای جنگ سردی را گذاشت. او هر شب جمعه در گورستان باران فحش و ناسزا را نثار ما می‌کرد. برای فرار از دشنام‌های این زن ترجیح می‌دادیم بر سر مزار داریوش بنشینیم، ولی افسوس که این نیز بی‌نتیجه بود. طفلکی مهرو که نمی‌توانست به رفتار مادرش اعتراض کند، سرش را در زیر چادر سیاهش فرو می‌برد و آرام آرام بر بخت سیاه خود می‌گریست. 1 سال به این ترتیب گذشت. برای همیشه در اتاق برادرم بسته شده بود. مشاهده هر روز آن داشت پدر و مادرم را از پای در می‌آورد. به همین خاطر آنها را وادار کردیم تا خانه رویاها و خاطراتشان را، خانه‌ای را که شاهد رشد و نمو کوروش و داریوش بود، کرایه داده و به آپارتمان کوچکشان در بالای مغازه نقل مکان کنند. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوفت. بخش 8. avayabooth.com. درگذشت بیبی و به دنیا آمدن دخترم آتوسا. بار دیگر پس از 7 سال مجددا باردار شده بودم. بیبی مدتی بود در بستر بیماری افتاده بود و درمانهای ساده هیچ اثری در روند بهبودی او نداشت. به دلیل نیاز به مراقبت‌های دارویی و پزشکی او را در تنها بیمارستان محل بستری کردیم. چون نزدیک بیمارستان زندگی می‌کردم، گاهی اوقات به عیادتش می‌رفتم و تا ساعاتی نزدش می‌نشستم. هرچند من و او همیشه با همدیگر درگیری و اختلاف داشتیم، اما با دیدن او که داشت واپسین لحظات حیاتش را می‌گذرانید، آرزو می‌کردم که ای کاش زمان به عقب برمیگشت و می‌توانستم همه فرصت‌های از دست رفته را جبران کنم. یکی از روزهایی که طبق معمول به دیدن او رفته بودم، با خوشحالی همراه با اندوه دستی روی برآمدگی شکمم کشید و گفت: این بار دختر می‌زایی، ولی افسوس که نیستم تا اونو ببینم. سپس قطره اشکی از گوشه چشمانش روان شد، آهی کشید و ادامه داد: عمر کوتاه و آرزوهای دراز. با شنیدن این جمله از یک طرف خوشحال شدم و از طرفی بغضی شدید گلویم را فشرد. بغض از دست دادن بیبی، چون دیگر نبود تا مرا یاری کند که دخترم را برای اولین بار شیر دهم. او داشت از زندگی دورتر و دورتر و بدنش سردتر و سردتر می شد. او داشت می رفت و رازی را که هیچ کس از آن آگاهی نداشت همراه خود به گور می برد. همه اهل محل و فامیل به محض اینکه شنیدند بیبی در حال مرگ است، به سوی بیمارستان هجوم آوردند تا با او خداحافظی کرده و از او حلالیت بطلبند. او چند روز بعد در بیمارستان به علت سرطان مثانه جان سپرد و من به سبب عقیده و باوری پوسیده و بی اساس که اگر زن حامله‌ای بالای سر مرده‌ای حاضر شود چشمان فرزندش شور خواهد شد، نتوانستم در آخرین لحظه کنارش باشم. حاملگیم مصادف بود با گذراندن آخرین سال دبیرستان. در بخشی از کتاب زیستشناسی سال 4 بحثی علمی در مورد انواع و اقسام سندروم‌ها و جهش‌های نابهنگام کروموزومی و اثرات آنها بر جنین وجود داشت. وجودم را نوعی وسواس نسبت به این جهش‌های نابهنگام پر کرده بود و همواره احساس می‌کردم فرزندم هنگام تولد به سندرومی مبتلا خواهد بود.
کابوس سندروم ها حتی در خواب هم راحتم نمیگذاشتن. بنابراین برای رهایی از آنها تا به دنیا آمدن فرزندم دست از کلاس و مدرسه شستم. علیرغم گذشت 10 سال از زندگی زناشویی‌مان، مهدی هنوز عادت و خساست خود را حفظ کرده بود و کماکان عمده غذای روزانه‌مان را دمپخت برنج تشکیل می‌داد. هر زمان هوس میوه و یا غذای دیگری می‌کردیم می‌گفت ندارم، نمی‌توانم بخرم، همینیه که هست. اگر بهت فشار میاد ول کن برو. ظاهراً نمی‌دانست که اگر راه فراری برایم وجود داشت، همان روزهای نخست ازدواجم رفته بودم و پشت سرم را هم نگاه نمی‌کردم. 7 تیر ماه 1365 مصادف با سالگرد شهدای 7 تیر بود. درد زایمان از شب قبل به سراغم آمده بود. از این رو صبح زود در بیمارستان بستری شدم. اگرچه با گذشت ساعاتی دردم شدیدتر شده بود، اما پرستاران قصد نداشتند به پزشکم اطلاع دهند. هر زائویی پس از من به بخش زایمان می آمد، بلافاصله به اتاق زایمان برده و فارغ می شد و من هنوز در دردی وحشتناک به سر می بردم و انتظار می کشیدم. از دکتر هم هیچ خبری نبود. حدس می زدم هنوز کسی به او اطلاع نداده است و التماس‌های من برای خبر کردنش به جایی نمی رسید. حوالی ساعت 12 ظهر بود که بالاخره دکترم برای ویزیت زائویی دیگر به بخش زایمان آمد و من که دردمانم را بریده بود دست به دامانش شده و با التماس از او خواستم تنهایم نگذارد. او با مهربانی همیشگی گفت رویا نگران نباش، من اینجا هستم و بلافاصله دستکش‌های سفید جراحی را به دست کرد و شروع به معاینه کرد. او سعی داشت تا با پیچ و واپیچ دادن رحمم بچه را در مسیر اصلی هدایت کند، ولی هنگامی که کاری از پیش نبرد با نگرانی رو به پرستار کشیک بخش کرد و گفت بچه گیری کرده و امکان از دست رفتن بچه و مادر وجود داره. هرچه سریعتر از همراه خانم امضا بگیرید و اونو به اتاق عمل ببرید. با شنیدن دستورات دکتر، همونطور که هنوز از شدت درد مانند فنر بالا و پایین میپریدم، روی تخت برانکارد گذاشته شدم. هنگامی که از بخش زایمان به طرف اتاق عمل برده می شدم، مامان، مژگان و زنمویم همراه من تا پشت در اتاق عمل آمدند. با تمام دردی که وجودم رو در بر گرفته بود، اما به طرز عجیبی نگرانی و دلهره‌ای را که در چشمهایشان موج می‌زد می‌دیدم. با ورود به سالن عمل و پس از تزریق داروی بیهوشی دیگر چیزی نفهمیدم. نمی‌دانم چه مدت در بیهوشی به سر بردم. ظاهراً به سختی به هوش آمده بودم، چون زمانی که چشمانم را باز کردم مامان را دیدم که اشکایش را پاک می‌کرد. چشمهایش از شدت گریه پف کرده بود. او با لبخندی از شادی پیشانیم را بوسید و گفت رویا جان، دخترت آتوسا به دنیا آمد. میخوای ببینیش؟ سرم را به علامت تایید تکان دادم و او دخترم را در آغوشم قرار داد. نگاهی به او که زیباترین چشمها را داشت انداختم. لبخندی از شادی و شعف بر لبانم نقش بست. وجود زیبایش واقعا ارزش آن همه درد را داشت. پس از گذشت 3 روز همراه با دخترم از بیمارستان به خانه برگشتم. براءت از مشرکین. پس از روی کار آمدن جمهوری منحوس اسلامی، کاروان حجاج هر ساله طبق فتوای خمینی تظاهراتی مشهور به اعلام براءت از مشرکین را در مکه برپا می‌کردند. آنها در تظاهرات جنگ افروز خود با فریاد شعارهای مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل و در پایان هم به خیال آنکه آنجا نیز ایران است و کسی کاری بدانها ندارد، شعار الله اکبر خمینی رهبر را سر می‌دادند. پادشاه عربستان شاید از واهمه تصرف آنجا توسط خمینی به پلیس دستور داد که بر روی تظاهر کنندگان آتش بگشایند و چنان شد که در 9 مرداد ماه سال 1366 تعداد 275 تن از زائران در حین به جا آوردن آن فتوا کشته شدند. بلافاصله پس از آن کشتار، خمینی که خودپرستی و دیوانگی سرتاسر وجود منحوسش را مانند خوره در بر گرفته بود، در یکی از سخنرانی‌هایش گفت حتی در صورتی که احتمال بخشش صدام وجود داشته باشد، هیچگاه نمیتوان خیانت عربستان سعودی به اسلام را فراموش کرد. او خود اسلام شده بود.
حکومت عربستان سعودی پس از این کشتار سفارتخانه خود را در تهران بست و روابط دیپلماتیک دو حکومت به مدت 2 سال قطع شد. امتی که دیگر نمی‌توانست به زیارت مکه برود، در پایان هر نماز جمعه فریاد مرگ بر آل سعود را سر می‌داد. پس از این واقعه آنهایی که با خمینی و رژیمی که به ارمغان آورده بود میانه خوبی نداشتند با نیشخند میگفتند طرف آمده راه کربلا رو باز کنه، اما راه مکه را هم بست و فحش و ناسزا حواله او میکردند. با این حال اوباش‌ها و ملیچک‌های درباری به خیابان‌ها ریخته و مرگ بر فحد میگفتند. اقدام عملی آمریکا. جنگ همچنان ادامه داشت. خسته از ویرانی، گرانی و کمبودهای اقتصادی که جنگ و تحریم‌ها باعث شده بودند، درمانده و فرسوده از مرگ عزیزانمان، همه در انتظار خبر و نویدی بودیم تا از صلح و آتش بس بگوید. اما نه تنها خبری از صلح و آشتی نبود، بلکه حملات جدیدتری در انتظار ایران و مردمش بود. آخرین ساعات شهریور ماه سال 1366 طی می‌شدند. رونالد ریگان، رئیس جمهور آمریکا که گویی همانند ما از آن جنگ فرسایشی خسته شده است، طی یک سخنرانی در مجمع عمومی سازمان ملل متحد سران رژیم ایران را رسما تهدید کرد که اگر با قطعنامه 598 موافقت نکنند، چاره‌ای جز اقدام عملی برایش باقی نخواهد ماند. آن زمان منظور او را از اقدام عملی نمی‌دانستیم، ولی اندک زمانی پس از ایراد آن سخنرانی ایالات متحده آمریکا به عنوان متحد عراق وارد جنگ با ما شد. ارتش آمریکا که اکنون به نفع عراق و علیه ما وارد جنگ شده بود، در 30 فروردین ماه سال بعد، یعنی 2 روز پس از آن که ارتش بعثی بمباران شیمیایی و آتشباران بسیار سنگین توپخانه‌ای را علیه ارتش ایران برای پس گرفتن جزیره فاو آغاز کرده بود، به نفتکش‌ها و سکوهای نفتی ایران در خلیج فارس حمله کرد. بمباران شیمیایی حلبچه. چند روزی به پایان سال 1366 باقی نمانده بود که رادیو و تلویزیون از بمباران شیمیایی حلبچه، یکی از مناطق کردنشین عراق، توسط ارتش عراق خبر داد. ارتش دیوصفت عراق که دست کمی از رژیم خونخوار ایران نداشت، در انتقام از کمک‌های ساکنین آن منطقه به ارتش ایران، وحشیانه آن منطقه را بمباران شیمیایی کرده بود و ایدی ننگین و فراموش نشدنی را در تاریخ از خود بر جای گذاشت. تلویزیون تصاویری از اجساد قربانیان بی‌دفاع و بی‌گناه را نشان می‌داد. صحنه‌ها به قدری دلخراش و دلهره‌آور بودند که کوه را نیز از هم فرو می‌پاشید. حلبچه شهر خواب، شهر خموشی، شهری که مردمش، کودکان و نوزادانش در آغوش پدران و مادران خود در کوچه و خیابان و در خانه‌های خود به خواب ابدی فرو رفته بودند. با مشاهده آن صحنه‌ها ترس و وحشت وجود مردم را فرا گرفت، ترس از مرگی مخوف حاصل از بمباران شیمیایی. جنگ نفتکش‌ها و سرکشیدن جام زهر. اکنون که دامنه نبرد به پهنه آبها کشیده شده بود، دو طرف درگیر جنگی به نام جنگ نفتکش‌ها را آغاز کردند. بدین صورت که نفتکش‌ها و کشتی‌های تجاری یکدیگر را در دریا مورد حمله قرار می‌دادند. این حملات گاه و بیگاه بر روی آب موجب شد تا آمریکا به بهانه حمایت از کشورهای بی‌طرف در جنگ و کشورهای همپیمان خود، ناو آمریکایی USS پرنسس را در آبهای خلیج فارس مستقر کند. چند ماه بعد این رزمناو در روز 12 تیر ماه 1367 یک هواپیمای مسافربری ایران را که از بندرعباس عازم دبی بود، بر فراز آبهای خلیج فارس با شلیک موشکی هدایت شونده مورد حمله قرار داد. طی آن حمله تمامی 290 نفر سرنشین هواپیمای ایرباس که 66 نفر از آنها کودکان زیر 13 سال بودند کشته شدند. تصاویر گزارش‌های تلویزیونی که محل حادثه را نشان می‌داد بسیار دردناک و غم‌انگیز بود. عروسک‌های کودکان، چمدان‌ها و لباس‌های بی‌صاحب و پراکنده مسافران بر روی آب شناور بود
و هیچ کس نبود تا دردی از دردهای کشته شدگان و بستگانشان بکاهد. سرانجام پس از 8 سال جنگ با 1 میلیون کشته، 2 میلیون معلول و مجروح، 4 میلیون آواره و بیش از 1000 میلیارد دلار ضرر و زیان، خمینی این جلاد منتقم چند روز پس از آن حمله در 27 تیر ماه با سرکشیدن جام زهری که از طرف آمریکا در حلقومش ریخته شده بود، قطعنامه 598 را که از 6 سال پیش توسط شورای امنیت سازمان ملل متحد تنظیم شده بود پذیرفت و امضا کرد. سپس خمینی در طی یک سخنرانی برای مردم و به خصوص امت همیشه در صحنه درباره اینکه چرا زیر بار آن قطعنامه رفته بود گفت: قبول این مسئله برای من از زهر کشنده تر است، ولی راضی به رضای خدایم و برای رضایت او این جرعه را نوشیدم. همه مایل بودیم تا دستورالعمل تهیه آن جام زهر را بدانیم، اما افسوس که هرگز نفهمیدیم. جنگی که خمینی همواره بشارتش را میداد که اگر این جنگ 20 سال هم طول بکشد ما ایستاده ایم پایان گرفته بود. اگرچه جوانان و عزیزانمان را از دست داده بودیم، اما خودخواهی نیست اگر بگویم سرانجام توانستیم پس از 8 سال قدری به راحتی نفس بکشیم. ایران زمین پس از پایان جنگ. در مهر ماه آن سال بار دیگر و برای اخذ دیپلم در کلاس‌های شبانه ثبت نام کردم. هنوز 1 ماه از شروع کلاس‌ها نگذشته بود که یک شب خانم راهنما مدیر مدرسه مرا به دفتر مدرسه فراخواند و گفت: روی آموزش پرورش قصد داره در آخر آذر ماه با برگزاری امتحانات دیپلم فرصت دیگه‌ای به ردیای سال قبل بده. سپس مکسی کرد و با لبخند پرسید: خب چی میگی؟ میل داری تو امتحانا شرکت کنی؟ من که آنچه را شنیده بودم باور نمی‌کردم، با شادی رضایتم را اعلام نمودم و بدین ترتیب او نام مرا به اداره آموزش پرورش ارسال کرد. فقط 1 ماه فرصت داشتم تا خود را برای نبرد پایانی و دریافت مدرک دیپلم آماده کنم. با سختی و اشتیاق تمام شروع به خواندن کردم و سرانجام دیپلم خود را هرچند با معدل پایین گرفتم. در تابستان سال بعد با التماس و گریه و زاری توانستم رضایت مهدی را برای شرکت در کنکور سراسری به دست آورم و قبولی دانشگاه برای رشته‌های تکنسین آزمایشگاه، پرستاری و زبان انگلیسی دانشگاه اصفهان را به دست بیاورم. اما متاسفانه به علت مخالفت بی‌دلیل آقا جون با اندوه صرف نظر کردم و به خانه‌داری پرداختم. روزی زنمو مژگان به دیدنم آمد و گفت: رویا جان، مگه برای شغل آموزگاری ثبت نام نکردی؟ بیخبر از همه جا هاج و واج به او زل زده بودم. او با اندک تأملی که حاکی از سبک سنگین کردن ماجرا بود ادامه داد: اینطور که معلومه مهدی چیزی بهت نگفته. البته به مهدی گفته بودم که امسال آموزش پرورش فقط از خانواده شهدا نیرو میگیره و ازش خواسته بودم تا تو رو در جریان بگذاره، ولی اینطور که پیداست تو از این موضوع هیچ خبری نداری. با ذوق و شوق در جوابش گفتم: زنم جان، ممکنه هنوزم فرصت داشته باشم؟ اما او چینی حاکی از ناراحتی به پیشانی انداخت و گفت: متاسفانه الان خیلی دیره و از زمان استخدام هم گذشته. غبار غم همه وجودم رو در بر گرفت. غمگین همچون پرنده بال و پر شکسته به گوشه خزیدم. زمانی که مهدی به خانه آمد به او گفتم: چرا پیغام زنمو در مورد استخدام آموزش پرورش رو بهم ندادی؟ او طبق معمول بهانه سرهم کرد و از موضوع رد شد. نیازی هم به پاسخ او نداشتم چون دلیل و بهانه این کوتاهیش رو میدانستم. او میخواست تا من از نظر مالی به او وابسته باشم. آخر وابستگی من به او تنها دلیلی بود که حاضر بودم مانند فاحشه ها تن به خوابیدن با او بدهم. آری، میبایستی همانند زنی روسپی با او هم بستر میشدم و ارضایش میکردم تا او خورد و خوراک خانه را فراهم کند، برای بچه‌ها لباس و پوشاک بخرد و اگر خواستم مهمان دعوت کنم اجازه دهد. سلمان رشدی و کتابش. مدتی بود که نام سلمان رشدی، نویسنده هندی الاصل انگلیسی و نویسنده کتاب آیات شیطانی، در اخبار، مجلات و مجالس پیچیده بود. روزی از روزها خمینی که خود را خدا می‌دانست روی منبر رفت و
حکم ارتداد و در نتیجه دستور قتل او را صادر کرد. با فتوای امام دغل‌باز مانند فیلم‌های قدیمی وسترن برای سرش جایزه کلانی تعیین شد. به این ترتیب که اگر فرد ایرانی سلمان رشدی را به قتل می‌رساند 20 میلیون تومان یا طبق بازار ارز آزاد آن روز 170,000 دلار و اگر یک نفر غیر ایرانی آن مرتد از خدا بیخبر را از دار دنیا ساقط می‌نمود 1 میلیون دلار جایزه می‌گرفت. هیچکس سخنی از آنچه او نوشته بود که میبایست جانش را برای بیانشان از دست بدهد نمیگفت. فقط میگفتند به پیامبر اسلام اهانت کرده است. هر زمان صحبت و کنجکاوی در مورد آن نویسنده در محفلی اوج میگرفت، سعی میشد تا بحث دنباله دار نشود، چون هراس از این بود که هر کس در این باره گفتگویی کند در نهایت سرش را بالای دار خواهد دید. به دنیا آمدن کوروش 2 سال از به دنیا آمدن آتوسا گذشته بود و من بار دیگر حامله شده بودم. دکترم گفته بود چون فاصله زمانی بین 2 زایمانم کوتاه است باید باز هم سزارین شوم. خوشحال از آن که با سزارین شدن از درد جانکاه زایمان در امان خواهم بود در زمان تعیین شده به بیمارستان رفتم. در اتاق عمل به بهانه این که طی عمل قبلی سخت به هوش آمده بودم داروی بیهوشی کمتری به من تزریق شد. بنابراین من که در میانه عمل کمی از بیهوشی خارج شده بودم می توانستم درد کشنده بخیه کردن شکمم را احساس کنم. در این حالت بود که گمان می کردم مردم و این درد کشنده آن فشار قبری است که آخوندها مرتب از آن دم می زدند. در میان نجواها و گفتگوهای اطرافم هر از گاهی نام خود را می شنیدم و تعجب می کردم از آن که اگر آنها همان نکیر و منکر معروف هستند چرا نام مرا می خوانند و هر لحظه آماده بودم تا گرز آتشینشان را بر سرم فرود آورند. اما نه، این صداها ظریف و زنانه بود. بدین علت اندیشیدم که به بهشت رفتم و اینان همان فرشتگان آسمانی هستند که آخوندها همواره بر روی منبر از آنها سخن می گفتند. بالاخره هنگامی که پس از خروج از بیهوشی چشمانم را باز کردم پرستاران سفید پوش را دیدم. متوجه شدم که نه گوری در کار است، نه بهشت و جهنمی، نه نکیر و منکری و آن یعنی زندگی. یعنی من هنوز زنده بودم. 3مین پسرم به دنیا آمده بود و من او را به نام برادرم کوروش نامیدم. ولی نام انتخابیم با مخالفت مامان روبرو شد. او برام باور بود که فقط داوود میتواند نام کوروش را برای فرزندش برگزیند، نه من. با پافشاری و زیر بار نرفتن و لجبازی من مامان چاره‌ای جز همراه شدن با من ندید. او در ابتدا کوروش را پسر صدا میزد، ولی پس از ماه‌ها از اونجایی که به شدت به او علاقه پیدا کرده بود تغییر نظر داد و او را همان کوروش صدا زد. با به دنیا آمدن کوروش روزی حاجی شاد و شنگول از آنکه مهدی بار دیگر پسردار شده است به دیدن ما آمد. این رفتارش برای من خیلی عجیب بود، چون با شخصیت حاجی که خوب میشناختمش جور در نمی آمد. او با شادی گفت به خاطر اینکه خداوند بار دیگه به شما پسر داده قصد دارم سهم الارث شما را همین الان بهتون بدم تا سرمایه‌ای برای آینده پسرها بشه. مهدی از خوشحالی در پوستش نمی گنجید و از آن روز دیگر خدا را هم بنده نبود و هر جا می نشست افاده و فخر فروشی را آغاز می کرد. زمینگیر شدن خانم بزرگ. آخرین ماه سال بود. همگی برای رسیدن سال نو لحظه شماری می کردیم. یک روز بعد از ظهر مهدی از سر کار برگشت و با ترشرویی گفت آماده شو باید بریم دیدن مادرم. من با تعجب پرسیدم چرا؟ مگه چی شده؟ تو که هیچ وقت یادی از مادرت نمی کردی؟ قرقر کنان گفت مادرم تو خیابون زمین خورده لگنش شکسته. با شنیدن آن خبر چادرم رو سریعاً بر سر انداختم و سر و سیمه به همراه مهدی به آنجا رفتم. با دیدن وضعیت دردناک خانم بزرگ که پای راستش از ناحیه لگن آویزان شده بود و از درد به خود میپیچید دلم به درد آمد. کسانی که اطرافش نشسته بودند به جای اینکه دکتر یا آمبولانسی خبر کنند فقط نگاهش میکردند. با اصرار او را به کمک 2 پسر و عروس دیگرش به بیمارستان رساندیم. پس از عکس برداری پزشکان بران شدند که در لگن او پلاتین کار بگذارند.
اما رضایت بستگان را برای عمل جراحی نیاز داشتند. در میان آن جمع 6 نفره تنها من و مهدی موافق عمل جراحی بودیم و دیگران آهنگ مخالفت را ساز کرده بودند. بهانه‌شان هم کهولت سن او بود. مانند همه جا که حق با اکثریت است، این بار هم اکثریت هرچند به نادرست برنده شد و ما نگران از آنچه که بر سر پیرزن خواهد آمد تسلیم خواسته آنها شدیم. روز بعد همگی جمع شده و او را به کلینیکی در یکی از قریه‌های نزدیک اصفهان بردیم و مردی شکسته بند آمد و از کمر تا مچ پایش را در گچ فرو برد. طفلکی خانم بزرگ که اصلاً طاقت نشستن در خانه را نداشت زمینگیر شده بود و چون 100 متر از خانه‌اش را به من داده بود، 2 همعروس هم یک صدا بودند که پرستاری از او باید بر عهده من باشد. من بیچون و چرا قبول کردم چون او دلسوز دیگری به جز من نداشت. هر روز پس از اتمام کارهای روزانه کوروش را نزد مامان می‌گذاشتم و راهی خانه خانم بزرگ می‌شدم. بیچاره پیرزن صبحانه مختصری را که نزدش گذاشته بودن خورده بود و منتظر کسی بود تا زیر پایش را تمیز کند. به محض رسیدن آستینم را بالا می زدم و با آب و پنبه زیر پایش را تمیز می کردم. مختصر شستشویی به او می دادم و سپس رخت خواب و لباسهایش را که با ادرار و مدفوع آلوده شده بود در حیاط می شستم. هنگامی که هم عروسهایم بو می بردن آنجا هستم در حیاط جمع می شدن و مرا به باد تمسخر می گرفتن. ولی من به حرفها و خنده هایشان کمترین توجهی نمی کردم. به مدت 6 ماه این کار هر روزه من شده بود تا اینکه گچ پایش را باز کردم، اما او دیگر نمی توانست مانند سابق راه برود و فقط می توانست با کمک عصا دور خود بچرخد. این مسئله فرصتی برای فرزندانش به دست داد تا به بهانه‌ای که آن پیرزن قادر نیست به مال و اموال خود رسیدگی کند، خانه و مستغلات او را بین خود تقسیم نمایند. برادر شوهر کوچکم سهم خانه خود را خراب کرد و از نو ساخت، اما اتاق مخروبه مادرش را باقی گذاشت که آن هم باعث غرولند همسرش شده بود. مرگ خمینی، اهریمنی که ایران را به آتش کشیده بود. خمینی به دلیل عارضه سرطان پروستات در 2 خرداد 1368 در بیمارستان بستری شده بود. تلویزیون هر شب او را در حالی که سرم به دستش وصل بود در حال خواندن نماز نشان میداد، ولی ادعا می‌کردند آن فیلم‌ها بدون اطلاع وی و پنهانی گرفته شدند. امت همیشه در صحنه هر شب تا صبح در مسجد بیتوته و دعا می‌کردند. هرچند دیگر نه دعا و نه حتی عمل جراحی هیچ کدام نتوانست دشخیمی را که با خود نیستی و نابودی به ایران آورده بود از چنگال مرگ و دوزخی که در انتظارش بود نجات دهد. او همواره تا قبل از بستری شدن از آیت الله حسین علی منتظری به عنوان جانشین خود یاد میکرد، اما بنا به دلایلی که همانا اختلاف و مناقشه های اخیر این دو در اداره مملکت بود، ناگهان ورق برگشت و در یکی از جلسات مجلس خبرگان هاشمی رفسنجانی اعلام کرد که خمینی رئیس جمهور وقت یعنی خامنه‌ای را به عنوان جانشین خود تعیین کرده است. سالها بعد رفسنجانی هم که شخص خامنه‌ای را در مقام رهبری قرار داده بود از کینه او در امان نماند و پاداش خوشخدمتی خود را با خفه شدن در استخر کوشک در دی‌ماه 1395 دریافت کرد و در مجموعه سعدآباد سرش زیر آب شد. برای تدفین خمینی جلاد مردم از سراسر ایران به تهران رفتند. قرار بود پیکر وی پیاده به سوی بهشت زهرا تشییع گردد، ولی آنقدر امت نادان همچون کفتار وحشیانه و به قصد تبرک امام پوشالی خود را دست زدند و کفن از تنش دریده بودند که دستاندرکاران برای جلوگیری از تکه تکه شدن جسد آن دژخیم به دست طرفدارانش جنازه نیمه لختش را با بالگرد به محل دفن منتقل کردند و امت ناامید و مایوس مجبور شد بر سرزنان خود را پیاده به مکان خاکسپاری برساند. رفسنجانی رئیس جمهور جدید. با تفویض مقام رهبری به خامنه‌ای، دولت به رئیس جمهور جدیدی نیاز داشت. این بار قرعه فال به نام هاشمی رفسنجانی افتاد و در مرداد ماه همان سال به سمت ریاست جمهوری رژیم شوم اسلامی انتخاب شد. در آن زمان مجلس خبرگان
با بازنگری قانون اساسی سمت و پست نخست وزیری را برای همیشه از قانون اساسی حذف کرد. دوران ریاست جمهوری او دوران سازندگی نام گرفت و همه خوشحال از اینکه مناطق جنگ زده سرانجام شکلی بجز ویرانی و بویی بجز بوی دود و بارود به خود خواهد گرفت سر از پا نمی شناختیم. اما زهی خیال باطل، چون فراموش کرده بودیم این گروه مرده‌خور برای نابودی و چپاول آمده بودند، نه برای سازندگی و آبادانی کشور. هیچ گامی در جهت سازندگی و به ویژه بازسازی مناطق ویران شده از جنگ که بیشترین خسارات را متحمل شده بود برداشته نشد. آنها جیب‌هایی عمیق‌تر از هر دریایی و پهناورتر از هر اقیانوسی داشتند. جیب‌هایی که مجالی برای هزینه اموال و سرمایه‌های این مردم برای هیچ بازسازی و آبادانی نمی‌دادند. رفسنجانی، این به اصطلاح سردار سازندگی، هم مانند خامنه‌ای 2 دوره مسئولیت ریاست جمهوری حکومت تاراج و غارت را عهده‌دار بود. بازگشت اسیران جنگی به خانه. پس از 2 سال که از اعلام آتش‌بس گذشته بود، اولین گروه اسیران جنگی 2 کشور پس از سالها اسارت از طریق مرزهای خانقین، قصر شیرین و دیگر مرزها رد و بدل شده و به خانه‌های خود بازگشتند. همگان این روز را جشن گرفته بودند. تمامی شهرها شور و حالی نو به خود گرفته بود. گویی سرزمینم پس از سالها دیدن بختک جنگ بر زمین و آسمانش برای اولین بار نفس می‌کشید و روی آرامش به خود می‌دید. بسیاری از خانواده‌هایی که از فرزندان خود هیچ خبری نداشتند، امیدوار بودند تا آنها را در بین اسرای آزاد شده ببینند. ولی افسوس، چون همه آنهایی که بازگشته بودند فقط سربازان و ارتشیان اسیر شده بودند و از پاسداران و بسیجی‌هایی که در طی جنگ مفقود شده بودند هیچ خبری نبود. اسرای جنگ دیگر نه اسیر بلکه به آزاده معروف شدند. چنانچه از پدر یا مادران این افراد در مورد پسرشان پرسشی میشد، جواب میدادند که پسرم آزاد است. دوران دانشجویی. کوروش اولین بهار زندگیش را پشت سر گذاشته بود. با نزدیک شدن فصل کنکور، بار دیگر آتش و وسوسه نشستن روی صندلی کلاس وجودم را مالامال کرده بود. تنها راه سیراب کردن آتش پایان ناپذیر روح و وجودم شرکت در آزمون سراسری دانشگاه بود. ولی از آنجایی که فرصت ثبت نام در آزمون قبلی را از دست داده بودم، برای ورود به دانشگاه آزاد ثبت نام و در آزمونش شرکت کردم. زمانی که نتایج آن در روزنامه‌ها اعلام شد، هرگز گمان نمی‌کردم شانسی برای دیدن نام خود در فهرست پذیرفته شدگان داشته باشم. برای همین نیز اهمیتی به دانستن نتایج آن از خود نشان نمی‌دادم، تا اینکه یک روز عصر مژگان به دیدنم آمد و گفت: رویا جان، مبارک باشه. من که به طور کلی کنکور دانشگاه رو فراموش کرده بودم گفتم: زنم و چی میگی؟ چی مبارک باشه؟ او با لبخندی که زیباییش رو 2 چندان کرده بود گفت: مگه در آزمون دانشگاه آزاد شرکت نکرده بودی؟ گفتم: چرا زنم جان، ولی شما از کجا میدونی؟ او چینی به پیشانیش انداخت و گفت: امروز برای خرید چند کتاب به خیابان نظر رفته بودم و سر راهم کنار کیوسک روزنامه فروشی ایستادم. نگاهی به فهرست قبول شدگان کنکور دانشگاه آزاد انداختم و اسم تو رو هم در بین آنها دیدم. من که باور نمی‌کردم قبول شدم ازش پرسیدم: اگه شوخی نمی‌کنید بگید چه رشته قبول شدم؟ و او با اطمینان خاطر گفت: در رشته کارشناسی زبان انگلیسی دانشگاه نجف آباد قبول شدی. با این حال باز باور نکردم. او که ناباوری و تردید مرا دیده بود، روزنامه را از کیفش درآورد و در حالی که آن را به طرفم دراز می‌کرد گفت: سندی از این محکم‌تر هم می‌خوای تا باور کنی؟ با حالی متعجب و مشکوک روزنامه را از او گرفتم و نامم را در لیست قبولی رشته زبان انگلیسی دانشگاه نجف آباد پیدا کردم. من که یک بار با انصراف از دانشگاه دولتی شانس خود را برای ادامه تحصیل از دست داده بودم، دیگر به هیچ وجه قصد نداشتم این شانس را هم از دست بدهم، چون می‌دانستم این آخرین تلاشم برای دستیابی به زندگی بهتر خواهد بود.
گرچه با دیدن نامم شادی وصف ناپذیر وجودم را فرا گرفته بود، ولی این را هم به خوبی می‌دانستم که تا رسیدن به آرزویم و شادی کامل هنوز خیلی فاصله دارم. روزنامه را زیر بالش تخت مخفی کردم. هنگامی که مهدی به خانه برگشت در این باره چیزی به او نگفتم و با آگاهی از نقطه ضعف‌های او بنای اشوه‌گری را گذاشتم و او را به رخت خواب کشاندم. از او نفرت داشتم، از بوی بدنش، از بوی دهانش حالم به هم می‌خورد، اما همه آنها در برابر هدفی که داشتم هیچ بودند. خوشبختانه او مانند همیشه سریع ارضا شد. پس از آن آرام آرام دستم را رو کردم و روزنامه را از زیر بالش درآورده و با ناز و کرشمه‌ای که خودم هم نمی‌دانستم از کجا آموخته بودم به او گفتم: این کار هر روز ما هستش اگه به دانشگاه برم. او در ابتدا اخم کرد و گفت: غیر ممکنه، نه پولش رو دارم نه میذارم بری، کور خوندی، این کار هم فایده‌ای نداره. با شنیدن حرفهایش یخ کردم، اما امیدم را از دست ندادم و روی پاهایش افتاده و التماس کنان گفتم: خواهش میکنم بذار برم، عوضش هر کاری خواستی برات انجام میدم. او هم که فرصتی برای شادی از زبونی و نیاز بیشتر من به خودش به دست آورده بود، با یک دنیا منت و گذاشتن شرط و شروط رضایت داد. آری او به شرط آنکه او را در رخت خواب آزاد بگذارم راضی شد تا مخارج دانشگاه را بپردازد. از فکر عشق‌بازی با او حالم به هم می‌خورد، ولی به خاطر رسیدن به آینده بهتر برای خود و فرزندانم حاضر بودم به باجگیری او تن در دهم. ما زنها از توانایی‌های زیادی برخورداریم، فقط باید آنها را شناسایی کرده و به بهترین وجه ممکن آنها را به کار بگیریم. همبستر شدن با مردی که کوچکترین علاقه‌ای به او نداشتم یکی از توانایی‌های من بود، مگر نه اینکه 13 سال تمام مانند یک فاحشه و صرفاً به خاطر پشیزی با او همبستر می شدم. خب چه فرقی داشت؟ الان هم می توانستم این کار را با آب و تاب بیشتری انجام دهم تا به هدفی که در سر داشتم برسم. پس از مدتی خانه‌مان را فروختیم و آپارتمانی در یکی از محله‌های بالای شهر اجاره و به آنجا نقل مکان کردیم. با شروع مهر ماه و سال تحصیلی جدید خوشحال از آن که هدفی در زندگی دارم، بچه‌ها را نزد مامان گذاشتم و برای اولین بار در زندگیم پشت میزهای دانشگاه جای گرفتم. در همان روزهای اول ورود به دانشگاه با دختری به نام سیما آشنا شدم و دوستی عمیقی بین ما ایجاد شد، چنانکه گویی سالها همدیگر را می‌شناختیم. او را گاه و بیگاه به خانه دعوت می‌کردم. در یکی از روزها که سیما از راه دانشگاه با من به خانه آمده بود و مهدی هم خانه بود، سر صحبت را با او باز کرد. پس از مدتی گفتگو مهدی متوجه شد که پدر سیما از بانک آنها حقوق می‌گیرد و این جریان دوستی ما را به رفت و آمد خانوادگی با آنان تبدیل کرد. آن زمان هرگز فکر نمی‌کردم روزی آشنایی با سیما زندگیم را تحت شعاع قرار دهد. با وجود به دنیا آوردن 4 فرزند هیچ تغییری در اندامم ایجاد نشده بود و هنوز زیبایی خود را حفظ کرده بودم و همین باعث می‌شد چشم پسرها در دانشگاه به دنبالم باشد. با ورود به دانشگاه حسرت می‌خوردم که چرا نمی‌توانم همانند دیگر دختران با پسری که مورد علاقه‌ام باشد آشنا شوم و با او ازدواج کنم. پسران زیادی خواهان من بودند. من از توجهشان نسبت به خودم لذت می‌بردم و گاهی اوقات آنها را به بازی می‌گرفتم. به این ترتیب که با نیم نگاهی به دنبال خود می‌کشاندم و زمانی که از من تقاضای دوستی می‌کردند با صدای بلند به آنها می‌خندیدم. من از این بازی لذت می‌بردم، به ویژه بعضی اوقات که بین دو دوست برای قول و قرار گرفتن از من شرط بندی می‌شد و در نهایت منجر به باخت هر دو می‌گردید. این کار من سبب شده بود که پسران دانشگاه فکر کنن دختر سنگدلی هستم، اما حقیقت چیز دیگر بود. یکی این که متأهل و صاحب 4 فرزند بودم. دوما اصلا اهل این کارها نبودم، چون در خانواده ما ورود در این موارد رسوایی محسوب میشد و من با این اعتقاد بزرگ شده بودم. شاید در دل از برخی از آنها خوشم می آمد، اما نمی توانستم حقیقت زندگیم را و فرهنگی که بر جامعه حاکم بود را نادیده بگیرم. فرهنگی که به زن اجازه درخواست طلاق نمیداد، فرهنگی که زن را به خاطر داشتن احساس سنگباران میکرد.
به همین خاطر و بار دیگر دریچه قلبم را بر روی رویاهایم بستم. سال اول و دوم را با موفقیت به پایان رساندم، ولی تازه به سال سوم وارد شده بودم که مجبور شدم به خاطر درگیری‌ها و سختگیری‌های مهدی برای همیشه از تحصیل دست بکشم. سفر حج. من که می‌دانستم برای همیشه نمی‌توان اجاره نشین بود، اوایل سال 75 با اصرار و تشویق مهدی را وادار کردم تا وام مسکن بگیرد. حوالی محل زندگیمان آپارتمانی 3 خوابه که در طبقه زیرین بود و فقط توسط پنجره‌های کوچک نور خورشید را از حیاط به درون هدایت می‌کرد، سازگار با وسع و توان خود یافتیم و آن را خریداری کردیم. راه عبور مناسب و آنچنانی به سوی حیاط نداشتیم و برای استفاده از فضای حیاط از نردبانی کوچک استفاده می‌کردیم. با استقرار در خانه جدید، مهدی که خیلی حسود بود و نمی‌خواست از دیگرانی که به حج رفته بودند عقب بماند، 2 فیش حج خریداری کرد. من که همیشه با زیارت و نماز و باورهای دینی خود را بیگانه حس می‌کردم، بنای مخالفت رو گذاشته و گفتم هر کاری دوست داری برو بکن، من نیستم. او که دید حتی تطمیع و تهدیدهایش در من اثری نمی کند، از من پیش مامان شکایت برد و روی ذهن او کار کرد تا مرا راضی به این سفر کند. با اصرار مامان و سغرا کبرای فراوانی که برایم چید و با تصور آنکه شاید بتوانم با زیارت خانه خدا احساس و ذوق و شوق یک زائر را پس از بازگشت به دست آورم و یا شاید تمام آن چیزهایی را که با آنها بیگانه بودم باور کنم، به رفتن رضایت دادم. پس از دوره آموزشی کوتاهی راهی مکه شدیم. با رسیدن به شهر مکه همانطور که به ما گفته شده بود غسل زیارت کردیم و به اتفاق هم اتاقی‌هایمان به زیارت رفتیم. اگرچه اولین بار بود آن مکعب سیاه پوش و بسیار بزرگی را که سفید پوشان به دورش در حال چرخیدن بودن از نزدیک می دیدم، ولی احساسی را که به دنبالش بودم در خود نیافتم. پس از طواف و نماز توسط یک مینیبوس با پرداخت نفری 10 ریال سعودی، تا آنجایی که به یاد دارم هر ریال عربستان برابر با 20 تومان بود. به هتل محل اقامتمان که حدود 1 ساعت از آن کعبه سیاه فاصله داشت برگشتیم. گرمای سوزان مکه از یک طرف و غذاهای بدون طعم و مزه که به خورد ما داده میشد از طرف دیگر اشتهایم را کور کرده بود. شبی از شبها با یکی از هم اتاقی‌هایم به طواف رفته بودم که ناگهان شیء سختی را در پشت خود حس کردم. مانند آن بود که شخصی با آلت درازش و از روی لباس احرام و در خانه خدا قصد تجاوز به من را داشته باشد. ترس و نفرت سر و پایم را فرا گرفته بود. اما شهامت آن که پشت سرم را نگاه کنم نداشتم. سعی کردم با تغییر جهت مسیر خود را عوض کنم تا بلکه از دست آن شخص مزاحم و آلت راست شده‌اش رهایی پیدا کنم. اما هر که بود مثل کنه به من چسبیده بود و رهایم نمی‌کرد. نومیدانه طواف را شکسته و آرام آرام با 1000 نذر و نیاز از صف زائران جدا شده و به گوشه خزیدم. در حالی که از موجود ناشناسی که مزاحمم شده بود فرار می‌کردم، نیم نگاهی به پشت سرم انداختم. یک عرب نتراشیده و نخراشیده را دیدم که به من نگاه می‌کرد. آن شب با ترس و لرز و 1000 لعن و نفرین به کسی که مرا بدان سفر آورده و مجبور کرده بود، به هتل برگشتم و جریان را به مهدی گفتم. فکر می‌کردم باز خواهد گفت که به او مربوط نیست، اما با شنیدن آن گفت از فردا شب من باهات میام و پشت سرت حرکت میکنم تا هرچه خواستم به من فرو کنند. در شگفتی فرو رفتم. اعمال حج بی نهایت برایم مشکل و طاقت فرسا بود. نمیدانستم چه لذتی از انجام این مناسک عاید زائران میشد. کسی چه میدانست؟ شاید مردم تنها به دنبال لقبی میگشتند تا احترام و ارزش آنها را در جامعه افزون سازد. هنگامی که می‌دیدم دیگر زائران سفیدپوش با خوشحالی در این مراسم شرکت می‌کنند، فکر می‌کردم شاید مشکل از من است که آن همه احساس و عشق را درک نمی‌کنم. سرانجام پس از 22 روز سفر ما به اتمام رسید و به ایران برگشتیم. موج مردم بود که برای دیدن حاجی و حاجی خانم به سوی خانه‌مان سرازیر شده بود.
من که هیچ شور و شعفی با رفتن به مکه و خانه خدا در وجودم حس نمی کردم و خوشی و لذتی نبرده بودم تا تجربه زیارتم را با دیگران شریک شوم، سکوت اختیار کرده بودم. با سکوت من عمه مامان که قبلا سعادت زیارت خانه خدا نصیبش شده بود از فرصت استفاده کرد و به جای من با آب و تاب تمام از سفر و تجربه خود برای مهمانان داده سخن میداد. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش نهم. avayaboof.com. مرگ مشکوک احمد خمینی. احمد خمینی که در هنگام مرگ 49 سال بیشتر نداشت، در شهر قم به دنیا آمده بود و تنها پسر خمینی پس از مصطفی بود. از آنجایی که از میان ورزش‌ها به فوتبال علاقه داشته، در نوجوانی به عضویت تیم فوتبال قم درآمده و برای مدتی هم کاپیتان آن تیم بوده است. اگرچه دیپلمش را در رشته علوم طبیعی گرفته بود، اما چون آخوندزاده بود، سرانجام سر از حوزه‌های علمیه درآورد و در یکی از سفرهایش به عراق در 23 سالگی با دست پدرش رسما به جرگه آخوندها پیوست. سید احمد در زمانی که پدرش در عراق سکونت داشت، به عنوان رابط بین پدرش و نمایندگان شرع در ایران گهگاه به آنجا سفر می‌نمود که بیشتر این دیدارها قاچاقی صورت می‌گرفت. یک بار در مسیر بازگشت در مرز خسروی توسط ساواک بازداشت و به سازمان امنیت آنجا منتقل می‌شود. در سفرهای بعدی چون گذرنامه‌اش به دستور امیرعباس هویدا نخست وزیر دلسوز صادر شده بود، به طور قانونی خروج و ورود می‌کرد. این فرزند خلف خمینی 5 سال قبل از شورش ویرانگر به عراق و لبنان رفت. وی در لبنان با موسی صدر ملاقات و در مورد مسائل منطقه و وضعیت شیعیان و مبارزه‌ای که در پیش روی داشتند گفتگو می‌کنند. او آموزش‌های نظامی خود را زیر نظر مصطفی چمران و در سفرهایش به لبنان گذرانده بود. وی همواره در همه سخنرانی‌های پدرش حضور داشت و از آنجایی که همیشه چهره غمگین از او دیده می‌شد، به او لقب احمد گریان داده شده بود. پس از مرگ پدرش، احمد در جلسه مجلس خبرگان رهبری برای انتخاب جانشینی پدرش خاطره منسوب به خمینی نقل می‌کند که یعنی پدرش نظر مثبتی نسبت به رهبری خامنه‌ای داشته است. همچنین حمایت خود و خانواده‌اش را از آن جانشینی که از خونخواری دست پدرش را از پشت بسته بود اعلام می‌کند. خامنه‌ای هم با دادن لقب یادگار امام مشتی نخودچی کشمش در جیب او می‌ریزد و او را به عنوان عضو شورای عالی امنیت ملی، مجمع تشخیص مصلحت نظام و شورای عالی انقلاب فرهنگی تعیین می‌کند و هر کجا توانست مقامی به او اعطا کرد. سید احمد که به مرور زمان متوجه می‌شود چه کلاهی بر سرش رفته است، بنای مخالفت را هم با خامنه‌ای و هم با رفسنجانی می‌گذارد و با تظاهر به دلسوزی برای مردم آنها را به باد انتقاد می‌گیرد. چنانچه در دیداری که با مسئولان وزارت اطلاعات داشت، عنوان می‌کند امروز هم خون مستضعفین را سرمایه‌داران بزرگ و کوچک می‌مکند و همچنین یک عده سرمایه‌دار زال و صفت به این بهانه که اقتصاد دولتی مضر است به حال خود رها شده و به جان این ملت افتادند و ابراز تأسف می‌کند. آن انتقاد همانا و طرح نقشه قتلش هم همان. این شد که صبح روز 21 اسفند ماه 73 رادیو، تلویزیون و مطبوعات خبر بستری شدن احمد خمینی را پخش کردند. اخبار و گزارش‌ها خبر از آن داشت که دستگاه تنفسی احمد خمینی در هنگام خواب برای لحظاتی دچار ایست کامل و در نتیجه باعث بروز سکته مغزی شده است. اگرچه پزشکان سعی خود را کردند تا یادگار همیشه گریان خمینی را از مرگ نجات دهند، اما در شامگاه 25 اسفند و فقط 5 سال پس از مرگ خمینی، مرگ مشکوک دیگری نیز
در میان سردمداران قدرت رقم خورد. سالها پس از مرگش بنا به اعترافات سعید امامی، معاون سابق وزارت اطلاعات و متهم قتل‌های زنجیره‌ای، قتل سید احمد را به او نسبت دادند. قتلی که فرمانش را علی فلاحیان وزیر اطلاعات وقت، مصباح یزدی، محسنی اژه‌ای و بادامچیان داده بودند. برای ما فرقی نمی‌کرد چه کسی فرمان قتل می‌داد و چه کسی کشته می‌شود. با شنیدن هر خبر مرگی از آنها قند بود که در دلمان آب می‌شد. درگذشت خانم بزرگ: وضعیت جسمانی مادر شوهرم به شدت تحلیل رفته بود. طفلک در ادرار و مدفوع خود غوطه می‌خورد. هاشم فقط کاسه ادرار او را خالی می‌کرد، البته به شرطی که خانم بزرگ هوش و حواس داشت تا از آن استفاده کند. گاهی اوقات هم او را به حمام می‌برد. فرزندانش برای خلاصی از پرستاری مادری که تمام عمرش فقط یک چشمش از لای چادر بیرون بود، بران شده بودند تا او را به اصغر، یکی از دوستان مهدی که به هرزگی معروف بود، سپرده و ماهیانه مبلغی برای نگهداریش به او بپردازند. من که دلم به حال آن پیرزن که در همه زندگیش محبتی ندیده بود میسوخت، با اینکه میدانستم مسئولیت سنگینی روی دوشهایم خواهد بود و راه سختی در پیش دارم، نتوانستم اجازه چنین کاری را به آنان بدهم. از این رو از مهدی خواستم تا او را به خانه‌مان بیاورد. او در ابتدا به این کار رضایت نمیداد، ولی با اصرار و پافشاری من راضی شد. از هاشم خواستم فقط برای 2 هفته از او نگهداری کند تا ما اتاقی برای او مهیا کنیم، اما همسرش قبول نکرد. بنابراین او را به خانه پدر شوهرم بردیم. حمام ما به قدری بزرگ بود که به راحتی توانستیم آن را به 2 قسمت، یعنی به اتاق کوچک برای خانم بزرگ و یک حمام کوچکتر تبدیل کنیم. پس از 2 هفته اتاق خانم بزرگ آماده شد و او را نزد خود آوردیم. پیش از انجام هر کاری او را به حمام بردم و همه کثافت‌هایی را که به بدنش چسبیده بود از تنش شستم و زدودم. سپس پوشک و لباس تمیزی بر تنش کردم، روی تخت خواباندم و پس از ماه‌ها غذای گرم به او خوراندم. هر روز صبح اول وقت و پیش از هر کاری سری به او می‌زدم و او را که با وجود داشتن پوشک تا زیر گردنش خیس شده بود به حمام می‌بردم و شستشو می‌دادم. او که دیگر قادر به سخن گفتن نبود، با دستان نیمه جانش مرا نوازش می‌کرد و با چشمانی که سپاس و مهر از آن می‌بارید به من نگاه می‌کرد. به علت کهولت سن، هوش و حواسش روز به روز رو به تحلیل می‌رفت، تا حدی که به سختی ما را می‌شناخت. از روزی که او را به خانه آورده بودم، هیچ کدام از فرزندانش یادی هم از او نکرده و به دیدنش نیامده بودند. زمانی که پی بردم چند روز بیشتر از زندگیش باقی نمانده، به آنها پیغام دادم و از آنها خواستم تا به دیدن مادر در حال احتضارشان بیایند. فقط هاشم بود که اجابت کرد و با همسرش به دیدار او آمد. از کاظم پسر بزرگش هیچ خبری نبود. او 2 روز آخر زندگیش به کاما رفت. آتوسا و کوروش را که علاقه عجیبی به مادر بزرگشان پیدا کرده بودند به منزل خواهرم فرستادم تا شاهد مرگ او نباشند. شب فوتش مامان به زور مرا به رخت خواب فرستاد تا استراحت کنم و من که نیاز شدیدی بدان داشتم، به محض آنکه جسمم روی تخت خواب قرار گرفت به خواب عمیقی فرو رفتم. مامان هم پس از ساعتی در اثر خستگی به من پیوسته و به خواب فرو رفته بود. حوالی ساعت 2 صبح بود که مامان مرا صدا زد و گفت رویا پاشو، فکر کنم خانم بزرگ تمام کرده. من که به زور چشمانم رو باز کرده بودم از او پرسیدم چطور مگه شما که اینجایین، پس از کجا میدونین؟ گفت خواب دیدم خانم بزرگ اومد و منو صدا زد و گفت پاشو حاج خانم، بخچه لباسمو بده، میخوام برم. هنوز حرف مامان تمام نشده بود که به سوی اتاق او دویدم. مامان حق داشت. او بدون اینکه کسی در کنارش باشه در تنهایی خود تمام کرده بود. با صدای بلند شروع به گریستن کردم. گریستنم بدین خاطر بود که ماها از او مراقبت کرده، ولی در آخرین لحظات زندگیش او را تنها گذاشته بودم. با نزدیک شدن صبح به اقوام و آشنایان اطلاع دادیم و به حضور آنان در یکی از روزهای بهار سال 1374 او را به خاک سپردیم. خارج کردن شاهین و شایان از ایران.
تابستان آن سال نیز مانند هر سال اکرم دوست دوران مدرسه‌ام که در آلمان زندگی می‌کرد به ایران آمده بود و مهدی که عاشق رفتن به خارج بود و با خانواده اکرم سلام علیک داشت، برای آگاهی از اینکه چگونه میتوان به آنجا مهاجرت کرد و اقامت گرفت، اکرم را برای صرف نهار به خانه دعوت کرد. سالها بود که او را ندیده بودم و این مقدمه شد تا دوستی من و او دوباره به هم پیوند بخورد. از آن پس هرگاه به ایران می آمد سری هم به من میزد و مدتی نزدم میماند. پس از گفتگو با اکرم تب و عشق زندگی در خارج در وجود مهدی شدت گرفته بود. بنابراین تصمیم گرفت تا ابتدا شاهین و شایان را که حالا به ترتیب 17 و 15 سالگی را پشت سر می‌گذاشتند از ایران خارج کنند و هنگامی که آن دو اقامت گرفته و جایگیر شدند به اتفاق 2 فرزند دیگرمان به آنها ملحق شویم. با این تصمیم در خفا و بدون اینکه کسی بداند شروع به پرس‌وجو کرد تا فرد مناسبی را برای این منظور پیدا کند و به مقصودش برسد. از آنجایی که گفتند جوینده عاقبت یابنده است، اواخر زمستان سال 1374 مهدی با شخصی به نام محمود که اهل زاهدان بود و به تازگی به همراه همسر و 2 فرزندش به اصفهان کوچ کرده بود آشنا شد. محمود پس از تماس‌های گوناگون توانست 2 تن از همشهری‌های خود با نام‌های شیر محمد و حسین را برای انجام آن مأموریت پیدا کند. پس از صحبت‌های بسیار قرار شد در ازای گرفتن 2 میلیون تومان بچه‌ها را به صورت قاچاقی از مرز عبور بدهند و به پاکستان ببرند و سپس از آنجا راهی هلند کنند. ظاهراً همه چیز داشت بر وفق مراد مهدی پیش می‌رفت. مهدی به اتفاق محمود راهی زاهدان شد تا با شیر محمد و حسین ملاقات کرده و با آنها قول و قرار ببندد. همه کارهای مقدماتی انجام شد. وقتی به اصفهان برگشت برایم تعریف کرد که 1 روز که در بازار زاهدان به گشت و گذار مشغول بوده با یکی از کله گنده های آنجا به نام حسین بر آشنا و شبی میهمان او می شود و چون هیچ وقت نخود در دهانش خیس نمیخورد جریان را از سیر تا پیاز با او در میان گذاشته بود. حسین بر تمام سعی خود را کرده بود تا نظر او را در آن باره تغییر دهد، ولی علیرغم همه دلایلی که برای او آورده مهدی روی تصمیم خود باقی مانده بود. پس از قطعیت بر این هدف از ترس آنکه کسی ما را از تصمیممان منصرف نکند و یا ما را لو ندهد موضوع را از همگان کتمان کردیم. روز بردن بچه‌ها به زاهدان فرا رسیده بود و مهدی خیلی اصرار داشت تا من در اصفهان باقی بمانم و همانجا از بچه‌ها خداحافظی کنم. ولی من که می‌خواستم تا آنجایی که امکان داشت در کنار جگرگوشه‌هایم باشم قبول نکردم و با آنها راهی زاهدان شدم. در آن زمان گروه طالبان، گروه شبه نظامی اسلامی و مخالف دولت افغانستان تازه روی کار آمده بود و در مرزهای ایران، افغانستان و پاکستان دست به تجاوز و کشت و کشتار زده و در مدت زمان کوتاهی توانسته بود پیروان زیادی در افغانستان و پاکستان پیدا کند و ارتشی را برای خود فراهم نماید. ما که از حوادثی که در منطقه می‌گذشت بی اطلاع بودیم، در کمال حماقت فرزندان دلبندمان را به دست غریبه‌هایی که هیچ آشنایی با آنان نداشتیم سپرده و با اشک و آه از آنها جدا شدیم. به محض رسیدن به اصفهان با شیر محمد تماس گرفتیم تا از برنامه سفرشان آگاه شویم و او گفت که امشب راهی سفر میشیم و وقتی به پاکستان رسیدیم با شما تماس میگیریم. چند روزی از آنها هیچ خبری نداشتیم. شبها از شدت اضطراب و نگرانی نمیتوانستم به خواب بروم. اما مهدی صدای خور و پفش به آسمان بلند بود و سکوت شب رو برهم میزد و چرا که نه، او همیشه میگفت اگه روزی نباشم میخوام آفتاب طلوع نکنه و حالا هم که به قول خودش داشت از شر 2 نانخور راحت میشد. هیچ خبری از پسرها و سرنوشتشان نداشتیم و نمیدانستیم آیا ایران را ترک کردن یا نه. با خود میگفتم نکنه شیر محمد و حسین بلایی سر اونا آورده باشن و یا اینکه اونا رو در وسط راه رها و خودشون فرار کرده باشن. افکار و تصورات گوناگونی بر نگرانیم دامن زده بود. با صدای هر زنگ تلفن به خود میگفتم خودشونن. اما با برداشتن گوشی و شنیدن صدای دیگری
ناامید می شدم. پس از گذشت 1 هفته دلشوره و نگرانی زنگ تلفن به صدا درآمد. با امید و ناامیدی به طرف تلفن دویدم. با برداشتن گوشی صدای شاهین را آن طرف خط شنیدم. سیل اشک بود که از چشمانم سرازیر شد. او از کراچی زنگ میزد. پسرم گفت قرار آخر هفته یک قاچاقچی به اسم شریف خان ما رو سوار هواپیما بکنه و به طرف هلند راهی کنه. از آنچه میشنیدم بسیار خوشحال شده بودم. با پایان گرفتن صحبت‌های شایان گوشی رو گرفت. در صدای او بغضی نهفته بود. بغض دوری از وطن، خانواده و دوستان. اما هم او و هم من می‌دانستیم که هیچ راه برگشتی در کار نخواهد بود. ما که به خیال خود خوشبختی آنها را می‌خواستیم، هرگز حاضر نبودیم نظرشان را نسبت به آینده‌ای مبهم که در انتظارشان بود جویا شویم. با رد شدن بچه‌ها از مرز ایران همه فامیل را خبردار کردیم. هر کس چیزی میگفت، به خصوص با اعتراض داوود برادر بزرگم که در بسیج برای خود مقامی دست و پا کرده بود روبرو شدیم. اما دیگر کار از کار گذشته و همه چیز از کنترل او خارج شده بود. با اشتیاق و بی‌صبری بسیار منتظر عبور بچه‌ها از فرودگاه کراچی بودیم. اما نه آن شنبه و نه شنبه‌های دیگر هیچ کس نتوانست آنها را از مرز کراچی عبور دهد، چون که از زمان قدرت گرفتن گروه طالبان در منطقه پلیس فرودگاه ماموران امنیتی را چند برابر کرده بود. آنها 6 ماه دیگر و به امید آنکه سرانجام روزی از مرز عبور خواهند کرد در پاکستان ماندند. تمام آن مدت هزینه‌هایشان را می‌پرداختیم. با وجود مخالفت مهدی هر شب قبل از خواب با پسرها تماس می‌گرفتم و سعی می‌کردم آنها را که دیگر خسته و درمانده شده بودند دلداری و امید دهم. هرچند پس از خداحافظی خودم که درمانده تر از آنها بودم از تصور آنکه در چه وضعیتی به سر میبرند با گریه و بغض به خواب میرفتم. پس از گذشت 6 ماه که خروج و پریدن بچه‌ها از فرودگاه کراچی با شکست روبرو شده بود، قاچاقچی‌ها آنها را در هتل رها کرده و در رفته بودند. مهدی هنوز در صدد بود تا به هر نحوی که شده بچه‌ها را رد کند، اما دلتنگی من برای آنها از یک طرف و بچه‌ها که حالا دیگر جانشان به لبشان رسیده بود و ساز برگشت می‌زدند از طرف دیگر او را بر آن داشت که آنها را به ایران و به خانه بازگرداند. اما چطور؟ به نظر مهدی تنها کسی که می‌توانست این کار را انجام دهد حسین بر بود. ولی حال با چه رویی می‌توانست از شخصی که او را از آغاز ماجرا از این کار منع کرده بود درخواست کمک کند؟ او تا 1 ماه دست روی دست گذاشته بود و امروز و فردا می‌کرد و من که تردید و درماندگی او را دیده بودم و گذشته از آن صلاح نبود بچه‌ها بیش از این در کشوری بیگانه بمانند، تلفن حسین بر را از او گرفتم و شبی با او تماس گرفته و پس از معرفی خودم سیر تا پیاز جریان را برایش تعریف کردم. او پس از شماتت و سرزنش بسیار گفت که نگران نباشید، دامادم در کراچی زندگی میکنه. اون بچه‌هاتون رو به زاهدان میاره و قول میدم که اونا رو سالم به دست شما برسونم. او به قولش وفا کرد و فرزندانمان را به ایران بازگرداند. سرانجام پس از 1 هفته که پسرها در زاهدان میهمان حسین بر بودند، مهدی به اتفاق آقا جون و داوود به آنجا رفته و اونها رو سالم به خانه بازگرداندند. آن شب با وجود بچه‌ها در فضای خانه توانستم پس از ماه‌ها با خیال راحت به خواب بروم، اما پیش از خوابیدن به خود قول دادم دیگر به هیچ وجه و به هیچ کسی اجازه ندم تا آنها را که تنها دلخوشی من و آرامش روح و روانم بودند از من جدا کنند. گفتگوی تمدن‌ها. فصلی دیگر برای انتخاب رئیس جمهوری جدید در ایران آغاز شده بود، با این تفاوت که این بار مردمی که دیگر شور و حال انقلابی خود را از دست داده بودند با اکراه به پای صندوق‌های رای رفتند و در میان کاندیداهایی چون علی اکبر ناطق نوری و محمد ری شهری به محمد خاتمی که او به نمایندگی از طرف اصلاح طلبان داخلی کاندید شده بود رای دادند. او طرحی به نام گفتگوی تمدن‌ها ارائه داد که در حقیقت کپی شده طرحی بود که در زمان پادشاهی محمد رضا شاه پهلوی برای راه اندازی مرکزی برای
گفتگوی تمدن‌ها در ایران برنامه ریزی شده بود. در آن سالها داریوش شایگان، حسین زیایی و روژه گارودی، استاد دانشگاه و فیلسوف فرانسوی، به پشتگرمی شهبانو فرح پهلوی بنیاد فرهنگی گفتگوی فرهنگ‌ها را پایه گذاشتند که متاسفانه با شروع شورش 57 و بر تخت نشستن سلطه‌گران سرکوبگر به نتیجه قطعی نرسید. روژه گارودی بعدها در سال 1977 میلادی کتابی با عنوان برای گفتگوی تمدن‌ها به چاپ رسانید. این طرح فراخوانی برای ایجاد زمینه تفاهم ملت‌ها و نقد سلطه غرب بر جهان امروز بود. سید محمد خاتمی همواره لبخندی از رضایت تکیه زدن بر مسند ریاست جمهوری کشوری که در آن حکومت به معنای غارت و چپاول به شمار می‌رفت بر لبانش دیده می‌شد. به همین سبب در میان مردم به سید خندان مشهور شده بود. یکی از مهمترین وقایع دوران ریاست جمهوری وی کشتار کوی دانشگاه بود. در روز 18 تیر ماه 1378 در جریان این اعتراضات شماری از دانشجویان دانشگاه تهران در مورد توقیف روزنامه سلام به مخالفت برخاستند که با واکنش شدید نیروهای امنیتی روبرو شدند. در روز دوم اعتراض این افراد، نیروهای سرکوبگر حکومتی به خوابگاه آنها حمله ور شدند و تعداد زیادی از دانشجویان را مورد ضرب و شتم قرار دادند و تنی چند از آنان را از بالای پشت بام به پایین پرتاب کردند. از جمله دانشجویان حاضر در آن اعتراضات سعید زینالی بود که توسط مزدوران حکومتی ربوده شد و هنوز هم هیچ خبری از زنده بودن یا کشته شدنش در دست نیست. سرانجام حکومت به قیمت زندانی کردن، کشتن و ربودن دانشجویان توانست اعتراضات را سرکوب کند. چه کسی فکر می‌کرد حکومتی که آمده بود ملتی نادان را از گرسنگی، فقر و بدبختی نجات دهد و پول نفت را بر سر سفره آنها بیاورد، این چنین دست به کشتار جگرگوشه‌های مردم بزند. یادم هست بیبی گاهی اوقات میگفت ماروم کنند رودون کشند و افسوس که آن نسل و نسل‌های پس از آن حقشان نبود چنان در چنگال آن اهریمنان و دژخیمان اسیر یا کشته شوند، چون آتشی که آنها گرفتارش شده بودند به دست پدر و مادران یا پدر بزرگان و مادر بزرگانشان بپا شده بود. گفته می شود خاتمی در واپسین ماه‌های دوره دوم ریاست جمهوریش در جمع دانشجویان دانشگاه تهران مورد انتقاد قرار گرفته بود. انتقادی که لبخند را از لبانش ربوده و به خشم مبدل کرده بود. وی در پاسخ به دانشجوی پرسشگری که با عصبانیت از او سراغ وعده‌هایی به عمل نرسیده‌اش را می‌گرفته اشاره کرده و می‌گوید من قول داده بودم که شما روبروی رئیس جمهوری خود بایستید و از او انتقاد کنید و به این قول خود عمل کردم. دروغ هم نمی‌گفت. بیخود نبود که این سید صاحب گفتگوی تمدن‌ها که آن را از خاندان و اندیشه پهلوی ربوده بود را دروغگو می‌دانند. خیلی راحت و بی دردسر بدون اینکه قلم و خودکاری جابجا کند پاسخ آن دانشجوی منتقد را داده و هرگز هم در صدد آن بر نیامده بود تا بداند دانشجو از این بحث راضی شده است یا نه. به این میگویند راه حلی که حتی به ذهن شیطان هم نمیرسد. چرا شاهین من؟ هنوز مدتی از بازگشت بچه‌ها نگذشته بود که متوجه شدم شاهین، پسر مهربان و دوست داشتنیم، در دام اعتیاد گرفتار شده است. به نظر می رسید او در ایران شروع به مصرف تریاک کرده بود و در پاکستان با خیال راحت و بدون هیچ دردسری مقدار مصرفش را بالا برده و پس از بازگشت به ایران چون نشه تریاک دیگر برایش کافی نبود به دام هیولایی به نام هروئین افتاده بود. تمام غم و غصه ها و بدبختی هایی که سالها با آنها دست و پنجه نرم کرده بودم در مقابل این مشکل هیچ بودند. همیشه تنها آرزویم این بود که روزی فرزندانم را به جایی رسانده و از اینکه گلهای زندگیم عاری از هر خار و خسی شکوفا شده‌اند به خود ببالم. اما دریغ و به یاد ضرب المثل معروفی افتادم که میگفت
خشت اول گر نهد معمار کج، تا ثریا می رود دیوار کج. این مصداق کامل زندگی من بود. چه خیال می کردم، چه شد؟ چگونه می توانستم با چنین خشتی که برای شالوده زندگیم پیریزی شده بود دیواری راست بنا کنم؟ اولین نهال حیاتم با سمی که هیچ پادزهری برای آن یافت نمیشد مسموم شده بود و من به کابوسی دیگر گرفتار آمده بودم. به هر دری میزدیم تا او را از این منجلاب رهایی بخشیم بیفایده بود. ما که نمیخواستیم کسی از اعتیادش آگاه شود، او را در یکی از بیمارستان‌های روحی روانی بستری کردیم تا شاید در آن مکان به خاطر عدم دسترسی به مواد مخدر آن را ترک کند. اما این کار نیز نتیجه مثبت و دلخواه ما را در بر نداشت. او پس از چند روز دست از پا درازتر به خانه برگشته بود، به گمان آنکه هنوز همان قوانین سابق دوره شاهنشاهی بر نظام و ارتش حکم فرماست و به امید اینکه در خدمت سربازی اعتیادش را ترک کند به اجبار او را به خدمت فرستادیم. در هنگام تقسیم به واحدهای سپاه پاسداران فرستاده شد. با اعزام او به سربازی نفس راحتی کشیدم، چون مطمئن بودم که در آنجا 100% ترک اعتیاد خواهد کرد. غافل از آنکه پادگان‌های سپاه فاقد هر گونه مقررات بوده و مواد مخدر در آنجا بیشتر و ارزانتر از بیرون یافت می شود. هنوز 1 هفته از رفتن شاهین نگذشته بود که مرخصی گرفت و به خانه برگشت. ما که تصور می کردیم فرار کرده است، فوراً به پادگان گزارش دادیم، اما در کمال ناباوری شنیدیم که او را به مرخصی فرستادند. آخر به چه دلیل نمی‌دانستیم. زمان مرخصی که تمام شد به پادگان بازگشت، اما دوباره چند روز بعد او را در خانه دیدیم. مگر انتظار دیگری هم از این حکومت اسلامی و دینی میشد داشت؟ مگر میشد از نظام فاسدی که خود از برای دزدی و چاپیدن به میدان آمده بود انتظار تربیت جوانان را داشت؟ آری، ارتش سرزمینم به برکت شوم این جمهوری چپاولگر اکنون به 2 دسته سپاه و ارتش تقسیم شده بود و برای بالا کشیدن هزینه‌های سربازان آنها را پی در پی به مرخصی می‌فرستاد. تیری که ما در تاریکی پرتاب کرده بودیم و به گمانمان هدف را نشانه خواهد رفت، به هدف نخورده بود. هیچ چیز بدتر از آن نیست که ببینی جگرگوشه از جلوی چشمانت از دست می رود، پرپر می شود و هیچ کاری برای نجاتش از دستت بر نمی آید. اولین ثمره درخت زندگیم به تلخی نشسته بود. آخر چرا من؟ چرا فرزند و جگرگوشه من؟ دوست داشتم به جایی فرار می کردم تا دست هیچ کس به من نرسد، جایی که تنها خودم باشم و رویاهایم، تا هیچ کابوسی بدان راه نیابد و نتواند آنها را برهم زند. اختلافات من و مهدی بالا گرفته بود. گویی مشکلاتی که با آنها روبرو بودیم کمترین تأثیر مثبتی در او نداشت. او همچنان در فکر خواب، خوراک و شهوت خویش بود. طبق گفته خودش حتی اگر ماه هم به زمین می آمد نمی توانست در برنامه زندگی او خللی ایجاد کند. گاهی اوقات وقتی خسته و رنجور از تحمل آن همه بار لب به اعتراض می گشودم، او با لهجه مسخره‌ای می گفت میمون رفت حموم، دید کف حموم داغه، بچه‌شو گذاشت زیرش نشست روش. منو که میبینی همون میمونم، خودم از بچه‌م مهمترم. محال بود. مگر امکان داشت که پدری آنقدر در مورد زندگی فرزندش بی تفاوت باشد؟ این دیگر چه صیغه‌ای بود؟ در کدام دفتر و دستکی چنین ایده مضحکی نوشته شده بود؟ من که عاشق شعر و کتاب بودم، خود را در دیوان اشعار مهدی سهیلی، معینی کرمانشاهی، فریدون مشیری و سهراب سپهری غرق می‌کردم تا از مشکلاتی که دور و برم را احاطه کرده بود حتی برای لحظه‌ای فارغ شوم. زندگی توأم با بحث و جدال ما 2 نفر کماکان ادامه داشت و بارها و بارها شب و روزش مهم نبود. پس از بحث و دعوا به امید اینکه وقتی به خانه برمیگردم همه چیز تغییر کرده و من از کابوس اعتیاد پسرم رهایی یافتم، از خانه بیرون می‌زدم. ساعتها می‌رفتم و فقط می‌رفتم. به دنبال گمشده‌ای بودم که نوید خوشبختی را در گوشم زمزمه کند.
گمشده‌ای که بتواند زندگی از دست رفته‌ام را به من بازگرداند. گاهی اوقات در حالی که این سروده زیبای سهراب را که احساس می‌کردم تنها برای من سروده شده زیر لب زمزمه می‌نمودم. باید امشب چمدانی را که به اندازه پیراهن تنهایی من جا دارد بردارم و به سمتی بروم که درختان حماسی پیداست. میرفتم تا شاید به بیکران برسم. میرفتم تا به جاده رهایی برسم. پیراهن تنهایی من هم به اندازه پیراهن تنهایی سهراب و شاید به اندازه همه عالم جا داشت. اما نمیدانستم با این چمدان پر از تنهایی به کدامین نقطه کوچ کنم. کدامین نقطه مرهمی بر دل زخمیم میگذاشت. کجا؟ کدام سمت و مسیر؟ دلم میخواست راهی بی پایان بیابم و تا به ابدیت طی میکردم. به دنبال راهی بدون برگشت بودم که مرا با خود ببرد و در خود غرق کند. اما افکارم همواره به بنبست ختم میشد چون راهی برای گذر به چشم نمیخورد و سرانجام پس از ساعاتی ناامیدتر از همیشه سر به زیر و سرافکنده به سوی خانه باز میگشتم. با رسیدن به خانه مهدی با زدن پوزخندی در را به رویم باز میکرد. گویی میدانست این زندانی در شعر مهدی سهیلی که او زندانبانش بود هرگز راه فراری نخواهد داشت. آی زندانبان، صدای زجه زندانی درمانده را بشنو. در این دخمه دلتنگ جان فرسای را بگشا. از این بندم رهایی ده. مرا بار دیگر با نور خورشید آشنایی ده. نام کتاب رویا، بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان، گویش میترا، نشر آوای بوف، بخش دهم. avayaboof.com. گاز زدن سیب ممنوعه. بارها و بارها از زندانبانم طلب رهایی کرده بودم، اما او از یک طرف و خانواده و فامیلم از طرف دیگر میله های محبسم را بر رویم تنگتر و رهایی از آن را برایم غیر ممکن کرده بودند. زندگی مملو از درد و مرارت من بدون هیچ نوری از امید، تهی از هیجان و یا معجزه‌ای همچنان ادامه داشت. 1 ماه به پایان سال 1376 مانده بود که روزی از روزها مهدی که به شعبه دیگری منتقل شده بود به خانه آمد و گفت حدس بزن امروز چه کسی رو دیدم. من به حرفهای او که مانند همیشه بی ربط و تکراری بود اهمیتی ندادم و سکوت کردم تا خودش داستان را بگوید. او هم مانند همیشه ادامه داد سیما رو یادت میاد؟ همونی که هم دوره دانشگاهیت بود. امروز پدرش رو که برای به حساب گذاشتن چکی به بانک اومده بود دیدم. در جواب ذوق زدگی او گفتم خب که چی؟ چند سالی میشه دیگه باهاشون تماسی نداریم. چی شده یاد اونا افتادی؟ در جوابم گفت میخوام زمینی رو که بابام بهم داده بسازم و اونو به یک مرکز مسکونی تجاری تبدیل کنم و چون بهروز همسر سیما مقاطع کاره قصد دارم اجرای ساختمون رو به او بدم. اون که پیشاپیش ترتیب همه چیز رو داده بود در ادامه گفت قرار جمعه آینده به خانه آقای میم پدر سیما برم و با بهروز در این مورد صحبت کنم و قرارداد ببندم. طرحی که مهدی برای زمین داشت از واقعیت به دور بود و دلیل اصلی اون هم در اختیار نداشتن پول و سرمایه کافی بود. او فقط حرف میزد و هیچگاه اهل عمل نبود. بیبی روحش شاد همیشه میگفت مهدی 100 تا چاقو میسازه یکیش دسته نداره. با آشنایی و رفت و آمد مجدد با خانواده سیما نمیدانم چرا رفتار برادرش مسعود توجهم را جلب کرد. او مردی چهارشانه بلندقد با لبخندی ملیح بر روی لبانش و نوعی شیطنت که در حرکات و رفتارش به چشم می‌خورد میرفت تا فصلی دیگر در زندگیم رقم بزند. من که از گفتگوی مهدی با بهروز درباره زمین و طرح ساخت آن خسته شده بودم از سیما خواستم تا به جمع برادرانش بپیوندیم. با پیوستن به آنها و صحبت کردن در مورد همه جا و همه چیز به جز مهدی و هدفهای واهیش
قصه هایم را برای لحظاتی هرچند کوتاه فراموش کردم. همانطور که انتظار داشتم آن روز هم جلسه به جایی نرسید و قراردادی بین آنها بسته نشد. سیما 2 دختر داشت و در آپارتمان کوچکی که نزدیک منزل پدرش اجاره کرده بود زندگی میکرد. بهروز همسرش ورشکست شده بود و همه امیدشان به قراردادی بود که بنا بود با مهدی ببندند تا بدان طریق بتوانند قرضها و بدهی‌های خود را صاف کنند و به وضعیت مالیشان سر و سامانی بدهند، غافل از آن که نمی‌دانستند قول‌های مهدی وعده‌های سرخرمن است و بس. اخلاق و رفتار مسعود اثر عجیبی روی من گذاشته بود. احساس می‌کردم با او بودن یعنی خنده، یعنی فارغ از هر گونه دردسر و مشکلی که در زندگی و وجودم ریشه دوانده بود. با خود گفتم هی رویا، از خواب بیدار شو، توی عالم هپروت به سر نبر. زندگی تو گره کوری است که هرگز باز نخواهد شد. صبح روز بعد بار دیگر تنهایی در درونم رخنه کرد و تصمیم گرفتم برای فرار از آن به سیما زنگ بزنم و از او بخواهم به نزدم بیاید. سیما تلفن نداشت، ولی چون در همسایگی مادرش زندگی میکرد به امید آنکه او را آنجا بیابم شماره منزل پدرش را گرفتم. او بود، مسعود. او گوشی را برداشت و داشت الو الو میگفت. با شنیدن صدای او مانند دختر مدرسه‌ای ها دست و پایم را گم کردم و گوشی را گذاشتم. اندک زمانی گذشت. چشم به تلفن داشتم. دوباره گوشی را برداشتم و انگشتانم باز همان شماره را گرفت و بار دیگر هم همان صدا به گوشم خورد. خواستم گوشی را بگذارم اما نوایی در درونم گفت گوشی رو نذار، کمی باش حرف بزن و دستش بنداز. به ندای درونم گوش دادم و سر صحبت رو با او باز کردم. خود را غزاله معرفی کردم چون نمیدانستم چه بگویم. با او از کتاب، شعر و از دانشگاه صحبت کردم. دریافتم که او هم مانند من عاشق شعر است. مدت‌ها به این کار و صحبت با وی ادامه دادم. به تدریج با ایجاد حس خوبی از اعتماد از مشکلاتی که کم و بیش در زندگیم وجود داشت با او سخن گفتم. فقط گوش میکرد و این گوش سپردن به قصه هایم کمک زیادی برایم محسوب میشد. به من روحیه میبخشید و همین قضیه باعث شد تا بیشتر به اون نزدیک شوم. چند بار دیگر با مهدی به خانه آقای میم رفتیم و هر بار من از تیررس نگاهش میگریختم تا مبادا اسرارم فاش شود. پنهانی حرکات او را زیر نظر میگرفتم تا نشان و علامتی که حاکی از باز شدن مشتم باشد در رفتارش پیدا کنم. اما ظاهراً او زرنگتر از این حرفها بود. حتی اگر مرا هم شناخته بود به هیچ وجه به روی خود نمی آورد. چند روز پس از هر دیدار از ترس آنکه شناسایی شده باشم با او تماس نمی گرفتم. من که در جستجوی عشق و محبت بودم می ترسیدم اگر مرا بشناسد از من نفرت پیدا کرده و به چشم زنی روسپی و بدکاره نگاهم کند. مسعود مانند افیونی که آرامشی خاص به من میبخشید در وجودم رخنه کرده بود. هرچند سعی میکردم تا دیگر با او تماس نگیرم اما پس از گذشت چند روز به هوای شنیدن صدایش دستانم به سوی گوشی تلفن میرفت و انگشتانم که بدان عادت کرده بودند ناخودآگاه همون شماره همیشگی را میگرفتند و باز هم قلبم با شنیدن صدای او به تپش میافتاد و روحی تازه به کالبدم دمیده میشد. صدایم رو که میشنید میگفت کم پیدایی، کجایی؟ دلم برات تنگ شده بود. و من برای گریز از پرسش‌های دیگرش بهانه سرهم کرده و موضوع صحبت را عوض میکردم. ماه‌ها تماس‌های تلفنی ادامه داشت. از او خوشم می‌آمد. او مهربان و صمیمی بود و اگر زمانی غم رو در صدایم می‌خواند آنقدر شوخی می‌کرد تا صدای خنده‌ام از آن سوی خط شنیده شود. کم کم تصمیم گرفتم خود را معرفی کنم. یک بار که اوضاع را مساعد دیدم با او تماس گرفتم و حقیقت را به او گفتم و با ناباوری صدایش را شنیدم که میگفت از همون بار اول تو را شناخته بودم اما ترجیح دادم هر زمان آمادگیشو داشتی خودتو معرفی کنی. بدین ترتیب دیگر پرده‌ای ناگفته و نادانسته میان من و مسعود وجود نداشت و نطفه رابطه نامشروع ما در جامعه خفقان‌آور ایران نهاده شد.
هر دو داشتیم یک عشق ممنوعه را پرورش می‌دادیم، عشقی که آتش آن وجودمان را به آتش کشیده بود. هر زمان دلتنگ می‌شدیم همدیگر را در خانه سیما می‌دیدیم. زمانی که سیما به آشپزخانه می‌رفت و ما را تنها می‌گذاشت، با گرفتن دست‌های همدیگر لهیب عشقی را که نمی‌دانستیم سرانجام شعله‌هایش به کجا خواهد کشید تا حدی در وجود خود تسکین می‌دادیم و فرو می‌نشاندیم. با این برخوردهای تصادفی ما سیما هم از رازمان مطلع و با ما همراه شد و برای نخستین بار سیبی را که حوا به خاطر گاز زدنش از بهشت طرد شده بود گاز زدیم و اولین قرار را گذاشتیم. روزی که نمیدانستم چه سرانجامی با خود خواهد داشت. خود را به بهترین نحو ممکن آراستم و راهی خانه سیما شدم. مسعود که از طبقه بالا در انتظار من بود و کوچه را تماشا میکرد، با دیدنم در را به سرعت باز کرد تا مبادا کسی مرا آنجا ببیند. همانند یک ماهی بودم که ماه‌ها در آرزوی آب روان شناکنان خود را به دریاچه کشانده بود و حال که تنها جهشی تا وصال به آن مانده بود نمیدانستم چه باید بکنم. هر دو به طبقه بالا رفتیم. او به طرفم آمد، دستم را در دست گرفت و نگاهی به چشمانم که نگرانی در آن موج می‌زد انداخت و گفت: آیا هرگز کسی بهت گفته که زیباترین چشم‌ها رو داری؟ و من همانند دختری نوجوان با این حرف سرم را از شرم به زیر انداختم. توره موهایم را که روی پیشانیم رها شده بود با نرمی و آرامی کنار زد. سکوت کرده بودم و او همچنان ادامه داد: خودمونیم، نکنه چشمات سگ داره و پاچه منو گرفته که شب و روزم رو بوده. حس می‌کردم صورتم سرخ شده، داغ شده. رویم را از او برگرداندم، اما او صورتم را در دستان گرمش گرفت و به سوی خود بازگرداند. در آن لحظه دلشوره داشتم، انگار چیزی یا کسی دلم را در سینه چنگ میزد و در مشت میفشرد. او که صدای تپش قلبم را که نه، بلکه کوبش قلبم را که انگار میخواست از سینه‌ام بیرون بزند شنیده بود گفت: ببین رویا جون، درسته که قرار گذاشتیم، اما اگه فکر میکنی هنوز آماده نیستی و یا نظرت عوض شده، مسئله نیست و کاملا درکت میکنم. من که آتش با او بودن و با او یکی شدن تمام وجودم را به آتش کشیده بود، در پاسخ لبانش را با بوسه کوتاه بستم و او مرا با احساسی آتشین به سوی خود کشید و لبانم را با اشتیاقی بی پایان به بوسه گرفت. برای اولین بار طعم شیرین بوسه را از لبان او چشیدم. از خود بی خود شده بودم. دیگر زمان و مکان برایم معنایی نداشت. بوسه او مرا از خود گرفت و به ابدیت برد. ابدیتی که فقط من و او مالکش بودیم و کسی را جرأت تعرض به آن نبود. چشمانم را بستم و خود را در اختیار او قرار دادم. غریقی بودم و او ناجی من شده بود. آتشی بودم که تمایلی به خاموش شدن نداشت و او این لهیب را در من شعله‌ورتر کرد. در هم آمیختیم، در آتش عشق سوختیم و یکی شدیم. آن روز چه زیبا معنای یکی شدن را شناختم. دلم می‌خواست آن احساس و آن لحظه را برای همیشه در خود زندانی می‌کردم و راه گریز را به رویش می‌بستم. اما افسوس که زمان کوتاه بود و آتش عشقی که در من شعله‌ور شده بود هیچ خاموشی در کارش نبود. به امید ملاقاتی دیگر از او جدا شدم. مانند یک چکاوک سرحال در ابرها سیر می‌کردم و او پر پروازم شده بود. به خانه رسیدم. دلم نمی‌خواست عطر بدن مسعود را از تنم بشویم. تا مدتی به مهدی اجازه ندادم با من همبستر شود. حتی حمام نیز نرفتم تا مبادا بوی بدن او از تنم زدوده شود و دیگر نتوانم بویش را حس کنم. هر دو عاشق شعر و کتاب بودیم و شعر زیبای کوچه، سروده فریدون مشیری را بی نهایت دوست داشتیم و هر بار تعبیری نو به آن میدادیم. با شروع تابستان 1377 باز اکرم به ایران و به دیدار من آمد و چند روزی نزد من ماند. کیف پول او برخلاف کیف من همیشه پر از پول بود. کم کم پی بردم که اکرم چند دوست پسر دارد و هر روز به بهانه‌ای به دیدن آنها می رود. من او را با سیما و مسعود آشنا کردم و از آن پس به بهانه اینکه با اکرم هستم 4 نفری به سینما، پارک و یا تئاتر می رفتیم. در جامعه‌ای که زن را به جرم داشتن احساس
گناهکار می‌شناختند و کمترین مجازات برایش سنگسار و یا کشته شدن به دست خانواده‌اش بود، رابطه من و مسعود بسیار عمیق شده بود. حتی با اینکه هر دو به خوبی می‌دانستیم هرگز نمی‌توانیم آزادانه با همدیگر باشیم. روزی از روزها او آوایی تازه در گوشم زمزمه کرد. ببین رویا جون، در اینجا به دلیل مخالفت‌های خانوادگی ما قادر به ازدواج با هم نیستیم و تنها راه چاره برای با هم بودنمون ترک ایرانه. وقتی در پاسخ به پیشنهادش به او گفتم نمیتونم شاهینو تنها بذارم چون به من نیاز داره و پس از من کسی دیگه نمیتونه براش مادری کنه و دل بسوزونه، رو کرد به من و گفت شاید با رفتن تو بتونه خودشو پیدا کنه. مدتها و بارها روی پیشنهاد مسعود فکر کردم و سرانجام حق رو به او دادم، چون با ماندن در ایران نه تنها قادر نبودیم با همدیگر باشیم، بلکه جان و آبروی هر دوی ما نیز به خطر میافتاد و گذشته از آن میتوانستم پس از گرفتن اقامت خود کار سودمندی برای جگرگوشه‌هایم انجام دهم و آنها را نزد خود ببرم. مدتی بود به خاطر اینکه مامان و آقا جون از رابطه من و مسعود مطلع نشوند با آنها قطع رابطه کرده بودم. پیشنهادی را که مسعود داده بود با اکرم در میان گذاشتم و او قول داد هر کاری از دستش برآید در آلمان برایم انجام دهد. اما مسئله اصلی خارج شدن از ایران بود، موضوعی که هیچ گونه تجربه‌ای درباره آن نداشتم. با این حال بیکار ننشستم و از آن پس برای پختن آن ایده راه‌ها و ترفندهایی را که در ذهنم جرقه می‌زد به طور دقیق بررسی می‌کردم. پیش خود می‌گفتم اگه بتونم بخواستم برسم یعنی آغاز یک پایان، یعنی به پایان رسیدن تمام بدبختی‌هایم. من که می‌دانستم مهدی عاشق زندگی در خارج است، شبی از شب‌ها با ناز و عشوه به او نزدیک شدم و با لبندی وجودش را زیر و رو کردم. بی مقدمه او را بوسیدم. از بوی نفس متعفنش نزدیک بود بالا بیاورم، ولی جلوی خود را گرفتم. او که مبهوت شده بود و نمی‌دانست آفتاب از کدام طرف سر زده، دلیل این کارم را پرسید و من در جواب او گفتم ببین مهدی، زندگی من و تو اینجا داره تلف میشه و عمرمون به باد میره، چون فرهنگ زندگی در اینجا فقط سگ دو زدنه. ولی اون طرف مرز زندگی فرق میکنه. اونجا به جای اینکه درگیر مشکلات باشیم میتونیم فقط به همدیگه برسیم و خوش باشیم. هنگامی که احساس کردم هنوز متقاعد نشده، اکرم رو برای اون مثال زدم. مثلا همین اکرم رو ببین چقدر خوشحال و شاد و سرزنده است. تیرم به هدف خورده بود. بنابراین آخر شب که موقعیت رو مناسب دیدم به او پیشنهاد کردم تا مرا همراه با آتوسا و کوروش به آلمان بفرسته و سپس خود به همراه دو پسر دیگرمان به ما بپیونده. او که خوشی آن شب زیر دندانش مزه کرده بود از خدا خواسته قبول کرد تا ویزای ما را گرفته و ما را به آلمان بفرسته. از اون روز به بعد برای رسیدن به هدفی که داشتم خود را کشته و مرده مهدی نشان دادم و شدم عاشق دلباخته او. با آنکه از مهدی نفرت داشتم اما هر شب با او همبستر می شدم. گرچه با تماس دستایش بر تنم از خودم بدم می آمد، ولی برای رسیدن به مقصودم مجبور بودم هر چیز ناخوشایندی را که حتی از آن متنفر بودم تحمل کنم. مهدی از طریق محل کارش آشنایان معتبری را در یکی از آژانس‌های مسافرتی پیدا کرد و توانست برای ما ویزای توریستی شنگن به مقصد فرانسه بگیرد. قرار بر این بود ما به همراه تور مسافرتی به فرانسه و از آنجا به سمت آلمان حرکت کنیم. ظاهراً نقشه خوبی بود، ولی من که در خاک سرزمین خودم هرگز تنها به مسافرت نرفته بودم و جایی را نمی شناختم، چگونه می توانستم در کشوری بیگانه راه و مقصد خود را پیدا کنم؟ پس از مدتی فکر و بررسی از مهدی خواستم تا با پرداخت مبلغی بیشتر پرواز ما را مستقیما به سمت فرانکفورت برنامه‌ریزی کند. او پس از چند روز سرکله زدن توانست با پرداخت رشوه بلیطی برای روز 20 شهریور، یعنی یک هفته قبل از پرواز اکرم به مقصد آلمان، برای ما رزرو کند. علاوه بر آن قرار شد مبلغ 5000 مارک نیز به من بدهد که در آلمان به کمک اکرم و همسرش
برای خود کسب و پیشه‌ای به راه اندازم. تا زمانی که او به آلمان میآید هیچ مشکل مالی نداشته باشد و به قولی بر سر سفره آماده بنشیند. از او خواستم تا هر مبلغی برای آن کار در نظر دارد به اکرم بدهد، چون به او اعتماد کامل داشتم. روزهای دردناک و دلهره آوری را پشت سر می‌گذاشتم. از طرفی اعتیاد پسرم، رابطه نامشروع خودم که هر لحظه امکان داشت فاش شود و از جانب دیگر ترس از آن که مهدی تغییر عقیده دهد و باز مجبور به ادامه زندگی با او باشم، کمترین مجازات من در صورت لو رفتن و عدم موفقیت نقشه‌ام می‌بود. حدس می‌زدم او تا حدی از رابطه من و مسعود اطلاع دارد، چون گهگاهی که از سر کار برمیگشت بدون هیچ مقدمه‌ای میگفت سر خیابان دارن زنی رو به خاطر دوستی با مردی متأهل شلاق میزنن. بدین طریق سعی داشت از آن به نفع خود استفاده کند، یا اینکه اگر احیانا من در چنان اندیشه‌ای به سر می‌بردم وحشت و هراس از مجازات مرا از آن کار باز دارد. او مردی بود که از عشق و دوست داشتن بوی نبرده بود. روز پیشنهاد بی‌شرمانه‌ای به من کرد و من فقط نگاهش کردم. آخر چه می‌توانستم بگویم؟ در مقابل پیشنهادش که بوی هرزگی و فساد میداد، به امید رهایی همیشگی از سلولی که در آن اسیر بودم سکوت می‌کردم و چیزی نمی‌گفتم. چون او مردی خوشگذران و عیاش بود و چیزی از عشق و دوست داشتن نمی‌دانست. اکرم که دوست پسر جدیدی به نام بهروز پیدا کرده بود، در فکر بود تا مدتی با او به شمال سفر کند و خوش بگذراند. او به بهانه اینکه قصد دارد با من به سفر برود و آب و هوای تازه کند، کلید ویلای پسر خواهرش مهرداد در یکی از شهرهای شمالی را گرفت و به اتفاق آتوسا و 2 دختر اکرم، شیما و شیلا، راهی شمال شدیم. بهروز استاد دانشگاه اصفهان بود و آنطور که اکرم میگفت با دختری تحصیل کرده و از خانواده‌ای اصیل ازدواج کرده بود. با وجود این داشت به همسرش خیانت میکرد. این خصلت اکثر مردان بعد از انقلاب شده بود، چون زن بعد از انقلاب به درجه ضعیفگی تنزل رتبه یافته بود و شوهر هر گونه که میتوانست بر سرش میکوبید. ما با اتوبوس به تهران و از آنجا با اتومبیل بهروز که در ترمینال انتظارمان را میکشید راهی شمال شدیم. خیلی دوست داشتم به محض رسیدن به شمال، پس از آنکه تنم را از غبار راه میشستم، به اتاقی رفته و تا صبح از رخت خواب بیرون نیایم. اما از آنجایی که من و دخترم برای خوشگذرانی نرفته بودیم، با وجود خستگی خوراکی برای شام تدارک دیدم. پس از صرف شام اکرم و بهروز به اتاقشان رفتم و من به همراه دخترها برای خواب به اتاقی که به ما اختصاص داده شده بود رفتیم. ساعتی طول کشید تا توانستم شیما، دختر کوچکه اکرم را که گریه میکرد و سراغ مادرش را میگرفت بخوابانم. تازه خواب داشت مرا در خود فرو میبرد که با صدای گریه شیما آرامشم نیمه کاره ماند و از جا برخاستم. چشمانم را که باز کردم از پنجره اتاق طلوع خورشید را دیدم. با خود گفتم نه، به این زودی صبح شده. با وجودی که دلم نمیخواست رخت خوابم رو ترک کنم، اما با اکراه از بستر بیرون آمدم. صبحانه دخترها رو دادم و سپس اکرم رو بیدار کردم. در تمام مدت زمانی که شمال بودیم، اکرم من و بیش از همه دخترم رو تحقیر میکرد. اگرچه به غرور و شخصیتم برمیخورد، ولی برای رسیدن به هدفم حاضر بودم هر سرکوفت و طعنه‌ای را به جان بخرم. 1 هفته سخت و سنگین به سر رسید و سپس به اصفهان برگشتیم. چند روز پس از برگشتنم زنگ تلفن به صدا درآمد. هنگامی که گوشی را برداشتم، صدای مردی در آن سوی خط به گوشم رسید که میگفت من همه چیز رو راجع به تو و مسعود میدونم. اگر فردا ساعت 5 بعد از ظهر در پارک مطهری حاضر نشی، به مقامات گزارش میکنم و بعدش میدونی که چه مجازاتی در انتظارت خواهد بود. در پایان هم با زهرخندی اضافه کرد از رابطه نامشروع تو و مسعود عکس و مدرک هم در دست دارم. با شنیدن جمله آخر گوشی تلفن از دستم رها شد و آخرین چیزی که به گوشم خورد صدای قهقهه شیطانی او و به دنبالش بوق ممتد تلفن بود. چه عکسی، چه مدرکی؟
چه کسی از ما عکس گرفته بود که من در جریان نبودم؟ ما که نهایت احتیاط را کرده بودیم تا کسی از رابطه‌مان آگاه نشود. آخر چطور امکان داشت؟ از ترس و لرز قدرت برخاستن نداشتم. این سنگسار نبود که از آن وحشت داشتم. نه، تنها وحشت من این بود که با لو رفتنم آبروی خانواده‌ام برود. هرگز به دعا اعتقاد نداشتم، اما بلافاصله شروع به راز و نیاز با خدای خود کردم. خداوندا، تو خودت میدونی که من دنبال هوس و خوشگذرانی نبوده و نیستم. پس خودت کمک کن تا هرچه زودتر از ایران خارج بشیم. در روزهای بعد باز تهدیدهای تلفنی ادامه داشت و من پس از هر تماس از سوی آن فرد آرام و قرارم را از دست میدادم. سعی داشتم مسعود از این جریان آگاه نشود، اما با ادامه مزاحمت‌ها قضیه را به او گفتم. مسعود پس از دقایقی فکر و تأمل گفت: رویا، بیا برو سر قرار. من از دور تو رو زیر نظر میگیرم و به محض اینکه بهت نزدیک شد میام و حقش رو کف دستش میذارم. من که از هر تنش و حادثه‌ای که باعث افشای نقشه‌ام میشد گریزان بودم، از او خواستم صبر کند، چون در آن شرایط صبر کردن تنها راه چاره به نظر می رسید. تنها امیدم پرواز کردن و رفتن بود، پروازی به سوی رهایی و آزادی از قید و بندهایی که لحظه به لحظه همانند تار عنکبوتی مرا بیشتر در خود محصور می کردن. پس می بایست خیلی با احتیاط تصمیم می گرفتم تا هیچ ریسکی نتواند برنامه فرارم را برهم زند و نابود سازد. مهمانان ناخوانده. چند روز پیش از پروازم چمدانها را آماده کرده و در گوشه‌ای از اتاق خواب جا داده بودم. به هیچ عنوان قصد خداحافظی با پدر، مادر و یا بستگانم را نداشتم، چون از نظر آنها به خصوص آقا جون زندگی یک زن بدون همراهی شوهرش در خارج از ایران مساوی با فحشا و هرزگی بود. او حاضر بود مرا با دستهای خودش بکشد، اما هرگز اجازه ندهد از کشور خارج شوم. 2 روز بیشتر به خروجم نمانده بود که زنگ در به صدا درآمد. با باز کردن آن پدر، مادر، برادرم داوود و همسرش فریده، ثریا خواهرم و همسرش را در مقابل خود دیدم. چند ماهی میشد که با هیچ کدامشان تماسی نداشتم و آنها نیز هیچ مشکلی با آن نداشتند. پس چه شده بود که دم رفتنم یادی از من کرده بودند؟ با دیدنشان هراسی سر و پای وجودم را در بر گرفت. با خود گفتم نکنه مهدی چیزی بهشون گفته باشه، نکنه از همه چیز خبردار شدن، نکنه اومدن تا مانع خروجم بشن. و 10 سوال دیگر که در همان زمان در ذهن مضطرب و مشوشم میچرخیدن و هیچ پاسخی برایشان نمیافتم. اعصابم به کلی به هم ریخته شده بود، ولی برای اینکه قافیه را نبازم به سختی خونسردی خود را حفظ و از دیدنشان اظهار شادمانی کردم. آتوسا و کوروش رو به گوشه کشیده و از اونها خواستم تا در مورد سفری که در پیش داریم چیزی نگویند. میهمانان را به اتاق پذیرایی راهنمایی کردم و هنگامی که اطمینان پیدا کردم کسی دنبالم نیست، سراسیمه به سوی اتاق خواب دویدم و در آن را قفل کردم و برای اطمینان کامل کلیدش را نیز در ته جیبم فرو بردم تا مبادا کسی آن را ببیند یا از جیبم بیرون بیفتد. در آن زمان کلیدی چنان کوچک و کم ارزش برای من گرانبهاترین شیء دنیا به شمار می رفت، چون آن کلید را کلید آزادی خویش می دیدم که هرگز در زندگی نداشتم. کلید رهایی از قفسی بود که سالها در آن به جبر و ناخواسته زیسته بودم. گویی آنها آمده بودند تا این بار مرا در قفسی محکمتر زندانی کرده و کلیدش را در دوردست‌ها بیاندازند و نیست و نابود کنند. بی صدا و غرق در افکارم در کنار آنها نشستم. سکوت مرگباری فضای اتاق را در بر گرفته بود. خدای من، چرا چیزی نمی گفتند؟ داشتم دقمرگ می شدم تا اینکه سعید، شوهر خواهرم، سر صحبت رو باز کرد و خطاب به من گفت: امروز همگیمون اومدیم تا به درد دلت گوش کنیم و بدونیم برای چی مدتی توی جلد خودت فرو رفتی و یادی از ما نمی کنی. اومدیم تا اگه مشکلی داری اونو با کمک هم حل کنیم. سپس چشمانش را از من گرفت و نگاهی به آقا جون انداخت و ادامه داد: حتی اگه میخوای طلاق بگیری راضی هستیم، به شرطی که بچه‌ها رو به مهدی بسپاری.
از آن پس دیگر حرفهای او را نمیشنیدم. چه میگفت؟ من بچه‌هایم را نزد پدرشان بگذارم؟ اگر میخواستم این کار را بکنم که این همه سال صبر نمیکردم. در این هنگام بقیه هم که مترصد فرصت و آغازی برای بیان اندیشه هایشان بودند، همه با هم سخن گفتن را آغاز کردند و هر کسی چیزی میگفت. سرم گیج میرفت و هیچ صدایی جز همه نمیشنیدم. شرطی که گذاشته بودند که هیچ، حتی اگر 20 سال زندگی از دست رفته‌ام را هم پیشکش می‌کردند، دیگر جایی برای موندن نبود. دیگر برای آنها، برای من و حتی برای شروع تازه‌ای در ایران دیر شده بود و من در مقابل حرف‌هایی که دیگر نمی‌شنیدم فقط سکوت کرده بودم. چیزی هم نداشتم بگویم. 20 سال تمام فریاد زدم و کسی صدای زجره‌ها و ناله‌هایم را نشنیده بود. و اکنون که خود راه حلی برای فرار از مشکلاتم یافته بودم، به یادشان افتاده بود که من از زندگیم ناراحتم و احساس بدبختیم را دریافته بودند. سرانجام پس از ساعتی گفتگوی بیهوده و کم محلی های من با لبهای آویزان مرا به حال خود رها و خانه‌ام را ترک کردند و با رفتنشان نفس راحتی کشیدم. آنها رفتند، اما زنگ خطر مهدی به صدا درآمده بود. او برای اینکه هر شکی را در مورد مهاجرت من از خودش دور کرده باشد، از من خواست تا نامه‌ای خطاب به خانواده‌ام نوشته و در آن بگویم که مهدی در رفتنم هیچ نقش و دخالتی نداشته و زیرش را امضا کنم. من نیز با کمال میل و خوشنودی و از ته قلبم آنچه را که خواسته بود انجام دادم. روز 19 شهریور ماه 1377 بود و فردای آن روز تاریخ ترک دلبستگی‌هایم در تقویم عمرم رقم می‌خورد. زیرا میبایست از شاهین و شایان برای مدتی نامعلوم جدا می‌شدم. تمام شب آرام و قرار نداشتم و مانند دیوانه‌ها طول و عرض اتاق را میپیمودم. پس از کشته شدن کوروش و داریوش، این سومین شب سخت زندگیم بود که گویی قصد پایان یافتن را نداشت. سرانجام سپیده صبح روز 20 شهریور ماه دمید. قرار بود من و آتوسا، سیما و مادرش به همراه مسعود با اتومبیل به تهران رفته و در ترمینال منتظر آمدن مهدی شویم. هیچ کدام از ما تا آن زمان چیزی در مورد سفرم به شاهین نگفته بودیم. کمتر از 2 ساعت به عزیمتمان باقی مانده بود و وقت آن رسیده بود که او را آگاه کنیم. شاهین به محض شنیدن چنین خبری که بوی جدایی میداد برآشفت و فریاد اعتراضش را سر داد و خود را در حمام زندانی و تهدید به خودکشی کرد. دست و پایم را گم کرده بودم. نمیدانستم چه کار کنم. پشت در حمام ایستاده بودم و قربان صدقه اش میرفتم تا آنکه بالاخره راضی شد بیرون بیاید. ای کاش میتوانستم او را در آغوش بگیرم و دلیل رفتنم را برایش بگویم. اما چگونه باید لب به سخن میگشودم؟ چگونه میتوانستم به پسری که روی مادرش بسیار حساب میکرد بگویم ماندنم مصادف با مرگی دلخراش و بدنامی و سرشکستگی برای او و بقیه خانواده خواهد بود؟ آری، دنیایی از حرف داشتم تا به 2 نور دیدگانم که پشت سر میگذاشتم بگویم، اما همه را در دلم کشتم و سکوت کردم. حاضر بودم آنها از من متنفر باشند تا اینکه حقیقت را بدانند. شاید آنطور راحت تر میتوانستند با نبودنم کنار بیایند. چه کسی درک میکرد که فقط به دنبال زندگی آرام و بی دردسری بودم؟ چه کسی میتوانست 20 سال زندگی سرد و بیروحی را که با مهدی داشتم درک کند؟ در آن حال به خود نوید میدادم که شاید بتوانم با رفتنم کاری برای عزیزانی که پشت سر میگذاشتم انجام بدهم و بتوانم روزی آنها را نیز نزد خود ببرم. به سختی از فرزندانم جدا شدم. شایان همان وقت خداحافظی کرد و رفت، اما شاهین به همراه پدرش به تهران آمد. پرواز ما مستقیما به مقصد فرانکفورت بود. هماهنگی‌های لازم با سیروس همسر اکرم انجام شده بود تا ما را از فرودگاه به خانه ببرد. در یکی از هتل‌های نزدیک فرودگاه مهرآباد اتاقی گرفتیم. مهدی تمام شب در صدد بود تا با من هم بستر شود، اما با همه ترسی که از او داشتم به او اجازه ندادم و او که نومید شده بود با غر و لند و ناراحتی به خواب رفت.
آن شب از شدت اضطراب و نگرانی لحظه چشم بر هم نگذاشتم و مدام در اندیشه فردا بودم. آیا سوار هواپیما می شدم؟ آیا مهدی از تصمیمی که گرفته بود منصرف نمی شد و دهها پرسش دلهره آور دیگر در ذهنم که هر قرار و آرامی را از من ربوده بود. با اولین تابش اشعه خورشید از جا برخاستم. خیلی دلم میخواست در خلوت از مسعود خداحافظی میکردم، اما با خود گفتم رویا، از این لحظه کوتاه به امید دست یافتن به آینده پایدار بگذر. دقایقی بعد سیما به دیدنم آمد. دفتر خاطراتی را که میدانستم به مسعود تعلق دارد به من داد. یکی از صفحات آن را که علامت زده شده بود گشودم. چشمم به قطعه مورد علاقه من از فریدون مشیری افتاد. از این عشق حذر کن، تو که امروز نگاهت به نگاهی نگران است، باش فردا که دلت با دگران است. تا فراموش کنی چندی از این شهر سفر کن. من و مسعود عاشق این قطعه بودیم. در جواب او نوشتم به تو گفتم حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز نتوانم. نمیتوانستم اشک چشمهایم را نگاه دارم. آنها بی امان باریدن آغاز کرده بودند، نه فقط برای دوری از مسعود، بلکه به خاطر ترک زادگاهم. دو جگرگوشم که یکی از آنها بیشترین نیاز را به من داشت. با جمله آن یادداشت را به انتها رساندم. اگرچه دوری از تو برایم سخت است، اما به امید یک زندگی مشترک در آن سوی مرزها باید بروم. مهدی در فرودگاه همه کارهای مقدماتی را انجام داده بود. دیگر وقتش فرا رسیده بود. شاهین را در آغوش گرفتم و بوسیدم. از همه خداحافظی کرده و به همراه آتوسا و کوروش به سمت گیت کنترل و بازرسی به راه افتادم. بدون آنکه حتی نیم نگاهی به پشت سر بیاندازم، به سوی آینده مبهم و ناشناس که در انتظارم بود به راه افتادم. بعدها مسعود به من گفت روز رفتنت به خود گفتم اگر رفتنی است پشت سرش را نگاه نمی‌کنه. در صف کنترل پاسپورت و بلیط‌ها خانمی چاق و کوتاه قد که جلوی ما ایستاده بود با دیدن من و بچه‌ها با شگفتی پرسید خانم شما چطوری میتونید با بچه‌هاتون از ایران خارج بشید؟ من که هر کاری کردم نتونستم اجازه خروج بچه‌هام رو بگیرم. پاسخی نداشتم به او بدهم، اما دانستم که سرنوشت جدیدی برایم در حال رقم خوردن است. پس از ترس و لرز بسیار از ترانزیت گذشتیم و سوار هواپیما شدیم. با بلند شدن آن پرنده آهنین نفس راحتی کشیدم. دقایقی بعد از برخاستن فیلم آدم برفی روی صفحه تلویزیون هواپیما به نمایش گذاشته شد. اگرچه خیلی در مورد آن شنیده بودم و تا پیش از آن لحظه دوست داشتم آن را ببینم، ولی چشمانم را بستم و خود را به جریاناتی که از کنترلم خارج شده بود سپردم. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 11. avayabooth.com. بخش 11. خارج از سرزمین مادری، آلمان و سرنوشتی جدید در فراسوی مرزها. با صدای مهماندار که نزدیک شدنمان را به فرودگاه فرانکفورت اعلام می‌کرد، از خواب پریدم. پس از نشستن هواپیما بر باند فرودگاه و خروج از آن، به سمت باجه کنترل پاسپورت‌ها رفتیم و در صف ایستادیم. پس از دقایقی انتظار نوبت ما شد. با گام‌های محکم جلو رفتم. مأمور بازرسی به زبان آلمانی چیزی به من گفت. من که هیچ زبان آلمانی نمی‌دانستم، از آقایی که پشت سرم ایستاده بود خواهش کردم سخنان او را برایم ترجمه کنه. آن آقای مهربان که حتی نامش را هم نمی‌دانستم، پس از گفتگوی کوتاه با مأمور رو به من کرد و گفت ایشون میپرسن که شما ویزاتون برای فرانسه صادر شده، پس اینجا چه کار میکنید؟ من گفتم برای دیدن دوستی به اینجا آمدم. آن دوستی که میگید در کدام شهر زندگی میکنه؟ دوسلدورف. در جوابم گفت من میتوانم چشمانم رو ببندم و اجازه بدم تا شما از اینجا بگذرید.
و یا اینکه شما را همینجا نگاه دارم و با هواپیمای بعدی به ایران برگردانم. با اطمینان و آرامشی باور نکردنی در پاسخش گفتم چشمانت را ببند. او هم مهربانانه چشمهایش را بست و اجازه داد از ترانزیت عبور کنیم. پس از تحویل گرفتن چمدانها به سوی در خروجی به راه افتادیم. در آنجا سیروس که انتظارمان را می‌کشید دیدم. او قدی نسبتاً کوتاه داشت. تا ما را دید به طرفمان آمد و گفت شما رویا هستید؟ با تکان دادن سر گفته او را تایید کردم و او ادامه داد من سیروس هستم و دستش را دراز کرد تا به من دست بدهد. من نیز با دستپشتگی و شرم دست او را فشردم. او چمدانها را از من گرفت و گفت اکرم بهم گفت که دوستم رویا داره به آلمان میاد تا برای همیشه اینجا بمونه. وقتی ازش پرسیدم که چطور دوستت رو بشناسم در جوابم گفت او خیلی زیباست. گلویی صاف کرد و ادامه داد حقیقتاً هم که خیلی زیبا هستید. پس از آشنایی با اتومبیلش راهی شهر و خانه‌اش شدیم. تمام مسیر آسمان میبارید و من که عاشق باران بودم از پنجره اتومبیل به بیرون خیره شده و از تماشای برخورد قطرات باران به شیشه‌های اتومبیل لذت میبردم. پس از گذشت ساعتی به محل سکونت آنها که آپارتمان کوچکی در طبقه سوم بود رسیدیم. او همه جا را نشانم داد و گفت هیچ احساس غریبی نکنید و راحت باشید. سپس در حالی که برای رفتن به محل کارش از اینکه ما رو تنها میگذاشت عذرخواهی میکرد گفت عصرانه یه چیز ساده بخورین چون شام براتون پیتزا میارم و ما رو ترک کرد. نفسی به راحتی کشیدم و خود را با باز کردن چمدان‌ها سرگرم کردم. کارم که تمام شد از پنجره به بیرون نگاه کردم. آسمان همچنان میغرید و میبارید. نفس عمیقی که حاکی از رهایی و آزادی بود کشیدم و به خود قول دادم که هیچ چیز و هیچ کس نتواند ما را به ایران بازگرداند. سپس لبریز از آن فکر شدم و لذتی خوشایند از پایان گرفتن اسارت و مشکلاتم وجودم را در بر گرفت. سیروس هر بعد از ظهر سر کار میرفت و شب دیر وقت به خانه برمیگشت. یکی دو باری که برای خرید رفت ما را هم با خود برد تا هوای تازه‌ای تنفس کنیم و با محیط شهر و مردمانش آشنا شویم. پس از یک هفته اکرم هم به آلمان برگشت. او زنی فوق‌العاده دست و دلباز اما قوی، لجباز و زورگو بود و هیچکس حق نداشت روی حرفش حرفی بزند. به همین خاطر هر روز بین او و سیروس بحث و مشاجره برپا می‌شد. درآمد آنها منحصر بود به حقوق پناهندگی و علاوه دستمزد سیروس که از راه کار سیاه به دست می‌آورد که البته همه آنها به جیب اکرم سرازیر می‌شد. سیروس حتی 10 مارک هم برای خود نگاه نمی‌داشت و مجبور بود همانند یک گدا برای گرفتن پول تو جیبیش جلوی او سرخم کند. اکرم همانند کودکی با دخترم به خاطر هیچ و پوچ بحث می‌کرد. من با اینکه می‌دانستم دخترم مقصر نیست اما چون مدیون محبت‌های او بودم و گذشته از آن به جز او در خاک غربت دوست و آشنایی نداشتم خاموشی اختیار کرده و تلاش می‌کردم برای ساعتی با دخترم به پیاده‌روی رفته و فضا را آرام کنم. چند هفته از ورودم به آلمان گذشته بود که سیروس قلم به دست گرفت تا برای انگیزه مهاجرت و پناهندگی من شرح حالی بنویسد. او آن را طوری نوشت تا بتوانم شایان و شاهین را هم نزد خود به آلمان بیاورم. نگارش شرح حال دروغین زندگیم پس از یک هفته به پایان رسید و هنگامی که آن را در خاطرم حفظ کردم ساکی کوچک برای خود و بچه‌ها تدارک دیدم و به همراه اکرم و سیروس برای درخواست تقاضای پناهندگی به سوی شهر کلن به راه افتادیم. کشتی ساکنی بر آبهای راین. با ورود به سالن اداره مهاجرت شهر کلن، سیروس به قصد انجام کارهای مقدماتی ما را تنها گذاشت و پس از گذشت ساعتی که برای من قرنی به شمار می‌رفت، به سوی ما برگشت و با امید بسیار گفت: همه کارا رو راستوریز کردم. دیگه فقط باید منتظر باشید. در حالی که دستایش رو به هم می‌مالید، نگاهی به اکرم کرد تا بداند چیزی از قلم نیفتاده باشد. که اکرم پیش دستی کرد و گفت: یادت نره به محض مستقر شدن به ما تلفن بزن تا بدونیم کجا هستیم. سپس من و بچه‌ها را که پر از تشویش و اضطراب بودیم به حال خود رها کرده و به سوی شهر خود به راه افتادند. نگاهی به دور تا دور سالن انداختم و متوجه جمعیت انبوهی که اطرافم را
احاطه کرده بودند شدم. مشاهده آن جمعیت و افراد سرگردانی که همراه با خانواده یا تنها از سر تا سر دنیا در آنجا گرد آمده بودند تا با حمایت دولت آلمان برای خود زندگی جدیدی از سر گیرند، قدری از تشویش و نگرانی‌هایم را کاهش داد. دمدمای غروب کار همگی به پایان رسیده بود و به کشتی ثابت و بی حرکتی که بر روی رود راین قرار داشت منتقل شدیم. اتاقی با حمام و توالت و تخت خوابی 3 طبقه به ما داده شد. فردای ورودمان به کشتی شخصی به اتاقم آمد و با ایما و اشاره از ما خواست تا به دنبالش برویم. من بیچون و چرا و بیخبر از همه جا به همراه بچه‌ها به دنبال او راهی شدم. او ما را به اتاقی که صفی طولانی از مهاجرین به آن منتهی می‌شد راهنمایی کرد. سپس با زبان اشاره از من خواست تا در صف بایستم. من که نمی‌دانستم اون صف برای چه بسته شده است، بدون هیچ پرسشی در انتهای آن قرار گرفتم. با حرکت تدریجی افراد پس از نیم ساعت مقابل باجه شیشه‌ای رسیدم. خانمی در آن سوی دریچه در حالی که داشت مبلغی پول را داخل پاکتی می‌گذاشت از من خواست تا برگه‌ای را امضا کنم و سپس پاکت را به من داد. با بهت و شگفتی به او خیره شده بودم. وقتی تعلل مرا دید با حرکت سر و چشم و ابرو به من فهماند که بگیر مال توست. پاکت را از او گرفتم. آن روز برای نخستین بار و بدون هیچ منتی به من پول داده شده بود. پولی که فقط به من تعلق داشت و من اختیاردار آن بودم. در سیر و سیاحتی که طی چند روز در کشتی داشتم و با شناخت همسفرانم توانستم آنها را به چند دسته تقسیم کنم. دسته اول ایرانیانی بودند که حد متوسط جمعیت را از نظر تعداد تشکیل می‌دادند و همه آنها به جز من و زنی دیگر به نام آذر و پسرش کیاوش همراه شوهر و خانواده خود آمده بودند. آذر زنی ظریف و شیک‌پوش بود و به زبان فرانسوی تسلط کامل داشت. او ادعا می‌کرد همسر یکی از سفرای ایران در یکی از کشورهای آفریقایی بوده و از دست شوهرش فرار کرده است. من و او که درد مشترک داشتیم بیشتر اوقات روز را با هم می‌گذراندیم. نیمه شب یکی از شب‌ها فریاد او سکوت کشتی را در هم شکست. سراسیمه خود را به سالن کشتی رساندم و او را دیدم که سر و پایش مانند پرنده‌ای که از چنگال عقابی فرار کرده باشد می‌لرزید. به سویش رفتم و او را در آغوش گرفتم. او سرشار از عصبانیت داد می‌زد و می‌گفت پسرای مست لندهور به من حمله می‌کنه. فکر کرده اینجا هر کی هر کیه و هر غلطی خواست می‌تونه بکنه. بهت نشون میدم با کی طرفی. اینطور که آذر میگفت بابک که عضو یکی از خانواده‌های درون آن کشتی بود تا خرخره مست کرده بود و وحشیانه به قصد بوسیدن او به طرفش حمله ور شده بود. پدر و مادر بابک که خطر دیپورت شدن را حس کرده بودند با کمک دیگران خیلی سریع سر و ته قضیه را به هم آوردند تا کار به دخالت پلیس نکشد. آرش یکی از کسانی که به کمک بابک شتافته بود متأهل و دارای یک پسر بود. او به آلمان آمده بود تا پس از گرفتن اقامت زن و بچه‌اش را به دانجا بیاورد و چون مدتی قبل از ما به کشتی آمده بود اطلاعات کامل و دقیقی از آنجا و محیط اطراف داشت. به همین جهت خیلی زود برای خود دوستان و طرفدارانی پیدا کرده بود که می‌خواستند با کسب اطلاعات لازم به سکونت و مهاجرتشان و تثبیت خود در آلمان یاری کنند. ولی 2-3 روز پس از ورود ما به کمپ او به کمپ دیگری منتقل شد و خیلی طرفدارانش را تنها گذاشت. گروه دیگر از کشورهای بوسنی، هرزگوین و صربستان، یوگسلاوی سابق که در اثر وجود جنگ‌های داخلی تجزیه شده بودند، به آن کشور وارد و پناهنده شده بودند و گروه اکثریت را تشکیل می‌دادند. سرانجام 2 خانم سیاه‌پوست مجرد و 2 آقای هندی که پسری نوجوان آنها را همراهی می‌کرد، کل جمعیت آن کشتی را شامل می‌شدند. شایع بود که آنها برادر بودند و 2 برادر بزرگتر که مدت‌ها پیش اقامت خود را گرفته بودند، کار و زندگی خود را رها کرده و به آنجا آمدند تا برادر کوچکترشان تنها نباشد. این اخبار را شب‌ها که در سالن کشتی جمع می‌شدیم به دست می‌آوردم. این گرد هم آمدن‌ها و شب نشینی‌ها فقط و فقط به خاطر کسب اطلاعات بود تا از گفته‌ها، شنیده‌ها و تجربیات دیگران
حداکثر استفاده را برده و بتوانیم در زمان مصاحبه بهتر دروغ به هم ببافیم. همه نگران بودیم، اما نگرانی من بیش از دیگران بود، از این رو که در صورت عدم پذیرش و بازگرداندن همسفرانم به ایران، خانه و کاشانه و دوست آشنای انتظار آنها را می‌کشیدند. ولی تنها چیزی که در انتظار من بود خشم و غضب خانواده و خنده و طعنه دشمنان بود و بدتر از همه مجازات و مرگی بود که انتظارم را می‌کشید. پس از آن که رد و بدل کردن معلومات مهم و استراتژیک به پایان می‌رسید، نوبت خانم‌ها بود که درباره قیمت لباس‌ها و یا فروشگاه‌های ارزان قیمت پرس‌وجو کنند. هنگامی که صحبت به دینجا می‌رسید، من که مسائل مهمتری در مخیله و پیش رو داشتم تا با آنها دست و پنجه نرم کنم، با عذرخواهی از جمعشان جدا شده و همراه با بچه‌هایم به اتاقم پناه می‌بردم. شب‌ها از پنجره کوچک اتاقم به کلیسای زیبای کلن که در دل شب چون عروس زیبای خود نمایی می‌کرد خیره می‌شدم و به خود می‌گفتم آیا باز هم خواهم توانست آن همه زیبایی را تماشاگر باشم؟ مصاحبه سرنوشت ساز. تقریباً 2 ماه بود که از ایران خارج شده بودم، ولی هنوز وحشت داشتم از اینکه کسی به رازم پی ببرد. حتی می‌ترسیدم که اگر دولت آلمان سرگذشتم را بداند چه عکس‌العملی در قبال درخواستم نشان خواهد داد. پس از گذشت 1 هفته سر کردن بر روی کشتی، نامه‌ای به دستم رسید که زمان مصاحبه‌ام را به من اطلاع می‌داد و تا آن تاریخ فقط 5 روز باقی مانده بود. 5 روز به سرعت برق و باد سپری شد و من باید در مصاحبه ثابت می‌کردم که تا چه حد هنرپیشه ماهری هستم. هنرپیشه‌ای که دستمزدش زنده ماندن، زندگی کردن و آزادی بود. روز موعود به همراه 2 فرزندم و چند نفر دیگر سوار اتوبوسی که انتظارمان را می‌کشید راهی محل مورد نظر شدیم. پس از گذشت 1 ساعت اتوبوس متوقف شد. ما را به طرف ساختمانی هدایت کردند. در سالن آن هر کدام روی 1 صندلی ولو شدیم تا نوبت ما را صدا بزنند. ساعت دیواری بزرگ و قدیمی روی دیوار با نواختن 10 ضربه ساعتی را اعلام کرد که زمان مصاحبه من بود. خود را برای نبردی که زنده ماندن و آزادیم را بشارت میداد آماده ساختم. پس از گذشت چند دقیقه دختر جوان و سبزرویی از اتاق روبرو بیرون آمد. به زبان فارسی نامم را پرسید و از من خواست تا وارد اتاق شوم. به آتوسا و کوروش گفتم که باید برای مدتی آنها را تنها بگذارم و سفارش کردم در نبود من از جایشان تکان نخورند. سپس به دنبال آن دختر به راه افتادم. او خود را فرانک معرفی کرد و گفت من اینجا هستم تا اون چه رو شما میگید برای آقای هانسن ترجمه کنم. در همین حال به آقایی که در سمت دیگر میز نشسته بود اشاره کرد و او ادامه داد ایشان مسئول بازپرسی از شماست. با ترس و لرز روی صندلی قرار گرفتم و شروع به صحبت کردم. چنان ماهرانه در نقشم فرو رفته بودم که خودم هم دروغ‌هایم رو باور می‌کردم. پس از 1 ساعت و بدون هیچ پرسشی جلسه به پایان رسید. اتاق را ترک کرده و به سالن نزد بچه‌هایم برگشتم و منتظر ماندم. سرانجام پس از گذشت ساعتی مصاحبه سایر پناهجویان نیز به پایان رسید و همگی با همان اتوبوس به کشتی بازگشتیم. کمپ همر. ماه نوامبر شروع شده و پاییز مانند همیشه رنگی دیگر به طبیعت بخشیده بود. چند روز پس از پایان مصاحبه به کمپی در شهر همر، یکی از شهرهای مرکزی آلمان، منتقل شدیم. آن محل کمپی بزرگ شامل ساختمان‌ها و بلوک‌های بسیار بود که می‌گفتند زمانی از آن برای نگهداری اسرای جنگی استفاده می‌شده است. هرگز نمی‌توانستم باور کنم کمپی که احساس نوعی آزادی را به من می‌بخشید زمانی برای افرادی زندانی غیر قابل فرار بوده است. اتاقی بزرگ و 3 تخته برایمان در نظر گرفته بودند که در گوشه از آن میز ناهارخوری کوچکی با 3 صندلی قرار داشت. کمپ دارای فروشگاه کوچک، اداره پست و سالن غذاخوری بزرگی بود. حقوق خود را هر هفته از دفتر پست دریافت می‌کردم. در بلوکی که ما سکونت داشتیم بیش از 20 خانواده زندگی می‌کردند که به جز ما و آرش که از قبل به آنجا منتقل شده بود، 2 خانواده ایرانی دیگر که در کشتی با آنها آشنا شده بودم نیز سکنا داده شده بودند. حمام و توالت ها مشترک و به قدر کثیف بودند که بدون ضد عفونی
حتی با اسپری های جور و جوری که از داخل کمپ خریده بودم قابل استفاده نبودن. اوایل وقتم رو با ایرانی هایی که آنها رو در کشتی دیده و آشنا بودم می‌گذراندم. اما با گذشت زمان احساس کردم از وقتم استفاده بهینه نمی کنم. من که همواره تشنه یادگیری بودم، پس از پرسجوی بسیار دریافتم که در کمپ کلاس هایی برای آموزش ابتدایی زبان آلمانی دایر است. پس به شوق یادگیری در آنها شرکت کردم تا بتوانم در خاک بیگانه زودتر روی پاهای خود بایستم. در کلاس درس با راج و برادر کوچکش سونی و آجی دوستشان، همون 3 نفر هندی که در کشتی بودن، از نزدیک آشنا شدم. چون تا حدی به انگلیسی مسلط بودم و آنها نیز به زبان انگلیسی صحبت می‌کردند، توانستیم از این نقطه مشترک راهی به سوی پیوند دوستی پیدا کنیم. همیهنانم با دیدن ما با همدیگر در دادگاه‌های کج‌خیالی خود مرا به فاحشگی متهم می‌کردند. آنها دیگر جواب سلام مرا نمی‌دادند و با دیدنم راهشان را کج می‌کردند. هرچند من نیز تا جایی که امکان داشت سعی می‌کردم از تیررس نگاه تهمت‌زن و بدبینشان دور بمانم، ولی در آن فضای بسته‌ای که ساکن بودیم ناخواسته آنان را در سالن غذاخوری یا کلوپ بانوان می‌دیدم و از دور نیز سنگینی نگاهشان را حس می‌کردم. من انتظار بیشتری از آنها نداشتم، چون در فرهنگ بسته آنها وجود هر دوستی بی‌شائبه بین زن و مرد غیر ممکن و محال بود. چون در قاموس آنها معنای دوستی بین زن و مرد یعنی فساد، یعنی هرزگی و بی‌بندوباری. من که خود را آماده رو در روی با هر مشکلی در سرزمین بیگانه کرده بودم، نمی‌توانستم به خود اجازه دهم عده‌ای که بویی از انسانیت نبرده بودند خدشه‌ای به هدفم وارد کنند. بنابراین با رفتاری که از آن گروه می‌دیدم، بیش از پیش در راه رسیدن به هدفم استوارتر و پایدارتر می‌شدم. پاییز داشت جای خود را به زمستانی سفید و سرد می‌بخشید. زمستانی که برای ما ناشناس و بیش از اندازه سرد بود، به طوری که با وجود پوشش بسیار باز هم از سرما به خود می‌لرزیدیم. آشتی دوباره با خانواده. مدتی بود از مسعود خبری نداشتم و دلتنگ شنیدن صدایش بودم. شبی بعد از به خواب رفتن بچه‌ها با او تماس گرفتم و شماره موبایلی را که از فروشگاه کمپ خریده بودم به او دادم. چون دلم برای خانواده‌ام تنگ شده بود، صبح روز بعد با ترس و لرز شماره منزل خواهرم را گرفتم تا با او حرف بزنم. اما سعید گوشی را برداشت. او که پس از چند ماه بیخبری صدایم را شنیده بود با تعجب گفت: چه عجب، چرا بیخبر و بدون خداحافظی رفتی؟ و پیاپی چندین سوال دیگر را که منتظر پاسخی از جانب من بود پرسید. من نیز چگونگی آمدنم، دلیل عدم اطلاع به خانواده و دیگران و اینکه الان کجا هستم و چه میکنم، همه را به استثنای رابطه‌ام با مسعود به طور خلاصه برایش شرح دادم. سپس از او خواستم تا گوشی را به ثریا بدهد، چون خیلی دلم برایش تنگ شده بود. او گفت چون پدر و مادرم تازه از مکه برگشتن، برای همین ثریا اونجا رفته. اگر 2 روز دیگه زنگ بزنی میتونی باهاش صحبت کنی. پیش از خداحافظی قول داد تا با آقا جون در مورد بخشیدن من صحبت کنند. خوشبختانه با اصرار و پافشاری من از یک طرف و سعی و تلاش پسرعمویم از طرف دیگر، رابطه‌ای از هم گسیخته بین من و خانواده‌ام پیوندی دوباره خورد. سلام، من رویا هستم. هنوز 1 ماه از اقامتمان در کمپ نگذشته بود که یک روز مسئول کمپ به دیدنم آمد و گفت که وقت رفتن از آن مکان فرا رسیده است. سپس از من خواست تا وسایلم را جمع کنم تا هرگاه اعلام کردن آماده ترک آنجا باشم. صبح روز بعد با اتوبوسی به سمت شهرداری یکی از شهرهای حومه کلن حرکت کردیم و از آنجا همگام با فراشوتس به دبیرستان قدیمی که محل کمپ دائم ما بود منتقل شدیم. فراشوتس زنی قد بلند و 4 شانه با موهای کوتاه و بلند بود که مرز 40 سالگی را پشت سر گذاشته بود. اتاقی که برای ما در نظر گرفته بودند در طبقه دوم با پنجره مشرف به باغ با صفایی واقع شده بود. در نگاه اول مشخص بود که آنجا را برای زندگی و اسکان 3 نفر مجهز کردند. در گوشه‌ای از اتاق میز ناهارخوری کوچکی با 3 صندلی به چشم می‌خورد که بر روی آن 3 دست کارد، قاشق، چنگال و بشقاب به اضافه 2 قابلمه قرار داشت. در سمت دیگر اتاق
تخت خواب 3 طبقه‌ای با وسایل خواب و 2 کمد فلزی به چشم می‌خورد. همه آنها نو و دست نخورده بودند. در 2 طرف اتاق 2 در به چشم می‌خورد که معلوم بود مدت هاست از آنها استفاده نشده است. منظره بیرون به قدر زیبا و چشمگیر بود که می توانستم ساعتها بدون اینکه مژه بر هم بزنم به آن خیره شوم. زمین روبروی از چمن پوشیده شده بود و در انتهای آن درخت‌های کوتاه شمشاد فضای آن را از فضای بعدی جدا می‌کردند. فراشوت همه جای ساختمان را به من نشان داد. آشپزخانه شامل 3 اجاق گاز و 3 ظرفشویی مجزا در طبقه ما واقع شده بود، اما حمام و توالت در طبقه همکف قرار داشت. از پنجره آشپزخانه به بیرون خیره شدم. گله گاوی که در دوردست بر روی کوههای سرسبز مشغول چرا بود، نقش زیبایی به طبیعت بخشیده بود. بی اختیار با دیدن آن صحنه به گذشته دور کشانده شدم. به گذشته‌ای که با شاهین و شایان وقتی کودکانی بیش نبودند همراه می شدم و کارتون بچه‌های آلپ را تماشا می کردم. با یادآوری آن خاطر آهی کشیدم و در چشمانم اشک حلقه زد. فراشوت که متوجه شده بود فکر و حواسم جای دیگر است، با سرفه مرا به خود آورد. من با آهی عمیق همراه با لبخندی به زبان انگلیسی او را در بخشی از خاطراتم شریک ساختم. معلوم بود از اینکه به زبان انگلیسی با او صحبت می‌کردم چندان خرسند نیست، چون پس از پایان صحبت‌هایم اشاره کرد هنگامی که آلمانی یاد گرفتید دیگه باید به آلمانی با هم صحبت کنید. پس از آشپزخانه نوبت به طبقه همکف که حمام و توالت را در خود جای داده بود رسید. هر خانواده توالت و حمام جداگانه‌ای داشت که توسط کلیدهای آچار مانند قفل می‌شدند. با نشان دادن همه سوراخ سنبه‌های کم مأموریتش پایان یافت و از من خداحافظی کرد. داشتم لباسهایم را عوض می‌کردم که ضربه‌ای به در اتاق نواخته شد. او را بار دیگر دیدم. وارد اتاق شد و گفت فراموش کردم بهتون بگم روز دوشنبه 2 نفر را خواهم فرستاد تا ترتیب ثبت نام بچه‌ها را در مدرسه بدهند. با رفتن او ساعتی روی صندلی نشستم تا افکارم را متمرکز کنم. آنجا نقطه آغاز جدیدی بود. نقطه آغازی که هیچ پشتیبان و دوستی با من همراه نبود. امکان داشت سالها در آن کمپ ماندگار شوم بدون هیچ نقطه عطفی در زندگیم. آیا آنقدر قوی بودم که دوام بیاورم؟ آیا می توانستم زندگی دلخواهم را در فضای بسته به دور از میهنم برنامه ریزی کنم و یا شکست می خورم؟ این سوالها به یک بار به مغزم هجوم آورده بودند و هرچه سعی می کردم راهی برای فرار از آنها پیدا کنم نمی توانستم. با نواختن ضربه مجدد به در اتاقم رشته افکارم از هم گسسته شد. با خود گفتم این بار دیگه چی یادش رفته؟ چرا نمیاد تو؟ در که بازه. پس از لختی تأمل به طرف در به راه افتادم، ولی به جای فراشوت خانم سیاه‌پوش را روبروی خود دیدم که بدون مقدمه سلامی کرد و راهش را به درون اتاق باز نمود. با چشمان خود او را دنبال کردم. او به سمت صندلی که در گوشه اتاق قرار داشت رفت و روی آن جای گرفت. سپس گفت من رویا هستم، هم نام خودم، و شروع به صحبت در مورد خود و خانواده‌اش کرد. ظاهرا خانم شوتز پس از جدا شدن از من یک راست به کمپ آنها رفته و درباره ما با وی صحبت کرده بود. رویا در ساختمان پایین‌تر از ما و همراه با شوهرش مجید، دختر 17 ساله‌اش ساغر و پسرش سالار که همسن و سال آتوسا بود زندگی می‌کرد. او زنی کوتاه‌قد و نسبتاً لاغر با چشمانی ریز و دماغی عقابی بود. پس از آن که خوب از همه جا گفت و حرفی دیگر برای گفتن نداشت، از جا بلند شد و از ما خواست تا نهار مهمان آنها باشیم و در ادامه صحبت‌هایش افزود برای نهار آبگوشت لوبیا پختم. امیدوارم دوست داشته باشید. در ابتدا به خاطر حفظ غرورم از پذیرفتن دعوتش خودداری کردم، اما پس از اینکه پافشاری او را دیدم دعوتش را قبول کردم و همراه با فرزندانم راهی خانه او شدیم. محل زندگی آنها سالنی وسیع بود که با چند کمد به 2 بخش تقسیم شده بود. قسمت پشتی به محل خواب و قسمت جلویی به نشیمن و پذیرایی اختصاص داده شده بود. تلویزیون کوچکی نیز گوشه‌ای از نشیمن قرار داشت که در آن لحظه فیلمی به زبان آلمانی پخش می‌کرد.
من و بچه ها روی مبل جای گرفتیم و او به قصد سر زدن به ظرف ناهاری که روی اجاق بود ما را تنها گذاشت. کم کم بقیه اعضای خانواده هم به ما پیوستند. سالار که نسخه دوم مادرش بود همسن سال آتوسا بود و جثه ظریف و لاغری داشت. دخترش ساغر زیباترین عضو خانواده بود. او دارای چشمانی درشت و موهای بلند و صاف، اما قدش همانند مادرش کوتاه بود. مجید همسرش قدی نسبتاً بلند با موهای جوگندمی و چشمانی سبز داشت. آنها بر حسب تصادف همشهری خودم از آب درآمدند. مجید 2 سال پیش به امید گرفتن اقامت به آلمان آمده بود تا همانند دیگران پس از اخذ اقامت همسر و بچه‌هایش را نزد خود بیاورد، ولی هنگامی که پس از 2 سال انتظار درخواست پناهندگیش با شکست روبرو شده، خانواده‌اش را به صورت قاچاقی به آنجا آورده بود. رویا بلافاصله پس از ورود به آلمان تقاضای پناهندگی داده بود که پس از 1 سال درخواست او هم رد شد. آنها بلا تکلیف به امید کورسویی از پذیرش در آن کمپی که هیچ امکاناتی نداشت مانده بودند. سیاه پوشیدن رویا مرا بران داشت تا از او دلیلش را جویا شوم. او پس از کشیدن آهی عمیق برایم تعریف کرد که مادرش را 6 ماه پیش در اثر سرطان کلیه از دست داده است. ما تا پاسی از شب با آنها بودیم و با ظاهر شدن آثار خستگی در چهره آتوسا و کوروش از آنها خداحافظی کرده و به طرف محل سکونت خود به راه افتادیم. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 12. avayaboof.com. ثبت نام بچه ها. روز بعد صبح یکشنبه بود. از کمپ بیرون زدم تا سوپرمارکت یا فروشگاه پیدا کرده و بتوانم مواد خوراکی برای صبحانه تهیه کنم. خوشبختانه در 10 متری کمپ مغازه کوچک یافتم و سروسات آن روز را خریداری کردم و با دست پر به خانه برگشتم. صبح روز دوشنبه طبق قول و قراری که با فراشوت گذاشته بودم با ذوق و شوق بچه‌ها را از خواب بیدار کردم. پس از خوردن صبحانه همگی حاضر و آماده و مرتب در انتظار فرستادگان فراشوت لحظه شماری می کردیم. حوالی ساعت 8 صبح انتظارمان پایان گرفت و با ضربه‌ای که به در اتاق نواخته شد، کوروش با شادی و هیجان در را باز کرد. 2 پسر جوان آلمانی روبروی ما ظاهر شدند. آنها به زبان آلمانی چیزهایی گفتند و من اگرچه آلمانی را دست و پا شکسته می‌دانستم، متوجه منظور آنها شدم. اما پرسیدم آیا می توانید به انگلیسی صحبت کنید؟ چون زیاد آلمانی بلد نیستم. آن 2 با شادی تمام با گفتن یس به من پاسخ مثبت دادند. از ایشان خواهش کردم با من به زبان انگلیسی صحبت کنند و سپس به همراه بچه‌ها به دنبالشان راهی شدیم. برخلاف انتظارم هیچ مدرسه‌ای در نزدیکی محل زندگیمان وجود نداشت و برای ثبت نام به شهر دیگری به نام اینگلزکرشن رفتیم. دمدمای ظهر با پایان یافتن مراحل ثبت نام بچه‌ها به خانه برگشتیم. آتوسا در کلاس 5، همون کلاسی که سالار درس می‌خواند، و کوروش در کلاس اول در مدرسه دیگر نام‌نویسی شدند. آتوسا با سالار به مدرسه می‌رفت، اما کوروش رو باید شخصاً به مدرسه می‌رساندم و هنگام تعطیل شدن مدرسه او را به خانه برمیگرداندم. عمو طاهر. چند روز بعد رویا همراه با آقای نسبتاً مسن، کوتاه‌قد، توپل و خنده‌رو به نام عمو طاهر به دیدنم آمد. عمو طاهر با شروع انقلاب با همسر و دختر کوچکش به آلمان پناهنده شده، ولی همسرش پس از گذشت 1 سال آنها را رها کرده و به ایران برگشته بود. او پیرمرد مهربان و بذل‌گویی بود که به زودی جای خالی پدر بزرگ را در زندگی بچه‌ها پر کرد. او همه زنان مجرد شهر کلن و حوالی اطراف را می‌شناخت و به طور مرتب به آنها سرکشی می‌کرد. یکی از روزها یک قالی 20 متری که تمام کف اتاق را پر می‌کرد برایم آورد. من با خوشحالی با لوازم تمیز کننده و اسپری‌های پاک کننده به جان آن افتادم و تا حد ممکن آن را تمیز و ضد عفونی کرده و در اتاقم پهن کردم.
1 ماه بعد برایم یک سری کاناپه ال شکل آورد. هنگامی که از او پرسیدم این وسایل را از کجا میآورد، او گفت دخترم، آلمانی‌ها هر سال با خریدن لوازم نو و شیک‌تر و مجهزتر لوازم قدیمی خود را دور می‌ریزند و این کارشان به پناهندگان فرصت می‌دهد تا آنچه نیاز دارند بردارند و اتاقهای خود را نیز آراسته و پر کنند. با وجود تخت خواب‌ها جای اضافی برای مبل‌ها وجود نداشت و من که دلم نمی‌آمد از آن سرویس مبل زیبا بگذرم، تخت‌ها را از هم باز و جدا کردم و قطعاتش را در راهرو گذاشتم. از آن شب بچه‌ها روی مبل‌ها می‌خوابیدند و خودم هم پتویی روی خود می‌انداختم و بر کف اتاق دراز می‌کشیدم. در کمپ ما به جز خودم 4 خانواده دیگر نیز زندگی می‌کردند. یکی از آنها به نام راج که اهل ارمنستان بود، همراه با پسر سرخ و سفید و توپلی‌اش به نام هاروت در اتاق سمت راست ما زندگی می‌کرد. پس از چند ماه همسرش نونه و پسر دیگرش لئون به جمعشان پیوستند. اتاق سمت چپ ما به یک خانم آفریقایی تبار به نام لنگه کوآکوآ تعلق داشت. او را هرگز ندیده بودم و فقط با چرخاندن کلید در قفل اتاقش، آن هم ماهی 1 بار، متوجه حضورش می شدم. هنگامی که آنجا بود به شبحی در اتاق تاریک می ماند. چون به جز صدای قدمهایش که تا صبح طول و عرض اتاق را می پیمود، هیچ صدای دیگری از اتاقش به گوش نمی رسید. رویا میگفت او مقیم بلژیک است و در اینجا هم تقاضای پناهندگی داده و حقوق میگیرد. او آخرین یکشنبه هر ماه برای دریافت حقوقش به کمپ می آمد و صبح روز دوشنبه با دست پر راهی بلژیک میشد. همسایه دیگرم بیاتریس زنی آفریقایی بود که با شوهر، 2 دختر و تنها پسرش در طبقه ما زندگی میکرد. شوهرش هر روز صبح خانه را ترک مینمود و آخر شب به خانه برمیگشت. دختر بزرگش بنیتا در دبیرستان درس میخواند و دختر کوچکش کریستین که 4 سال بیشتر نداشت به مهد کودک میرفت. تنها پسرش ایگه سال آخر دبیرستان را پشت سر میگذاشت. آنها خانواده بی آزار و مهربانی بودند. در طبقه پایین خانم سیاه‌پوست دیگری به نام ارنستین با تنها دخترش ژوئله در اتاقی تاریک و تنگ زندگی میکرد. او لاغر و خوش‌اندام بود. هر زمان او را می‌دیدم دستمالی به سرش پیچیده و مشغول شستشو و نظافت بود. او از زبان آلمانی فقط نشت گوت به معنی خوب نیست را می‌دانست و به همه همین را می‌گفت. یک روز که کوروش به توالت رفته بود و از بخت بعدش ارنستین مشغول تمیز کردن توالت بغل دستی بود، با دیدن کوروش به او گفته بود هک مکشن نیش گوت، یعنی ریدن خوب نیست. از آن پس برای مدتی میبایست کوروش را که خجالتی و کمرو بود تا توالت همراهی میکردم. پس از گذشت چند ماه بچه‌ها در مدرسه جا افتاده بودند و کوروش که دیگر کوچه پس کوچه های محل را یاد گرفته بود، خودش به تنهایی به مدرسه میرفت و برمیگشت. او خیلی آرام و معصوم بود و هرگز از مشکلاتی که دیگر همکلاسی‌هایش برایش به وجود میآوردند گله و شکایت نمیکرد، اما هر شب تا صبح در خواب از آزار و اذیت آنها شکوه میکرد و مینالید. یک روز که داشت تکالیف مدرسه‌اش را انجام میداد، کنارش نشستم و به او گفتم عزیزم، اگر کسی توی مدرسه تو را اذیت میکنه بهم بگو تا بیام اونجا و با مدیر مدرسه در میون بگذارم. او گفت نه مامان، کسی منو اذیت نمیکنه. من که میدانستم چیزی رو از من پنهان میکنه گفتم کوروش جان دروغ نگو، چون تا صبح توی خواب مینالی و از اونا میخوای اذیتت نکنن و راحتت بگذارن. با شنیدن این حرف و اینکه پنهانکاری سودی نداره پرسید خب مگه مدیر چه کار میتونه بکنه؟ دستی بر سرش کشیدم و گفتم خب اون میتونه با پدر مادرشون تماس بگیره و اونا رو در جریان رفتار بد بچه‌هاشون قرار بده. با این حال زیر بار نمیرفت، ولی هنگامی که متوجه شد انکار کردن بیفایده است، سر درد و دلش باز شد و گفت مامان قسم میخورم تقصیر من نیست، ولی چند تا از همکلاسی‌های ترکم مدام منو آزار میدن و مسخره میکنن. با شنیدن ماجرای کوروش فردای آن روز همراه او به مدرسه رفتم و آقای مولر مدیر مدرسه را در جریان قرار دادم. او نیز قول داد تا به موضوع رسیدگی کند. از آن پس آقای مولر مرا از روند کارهای خود و مدرسه توسط نامه در جریان میگذاشت. آنگونه که در نامه نوشته بود
خانواده شاگردان را به مدرسه فراخوانده و طی جلسه آنچه را که اتفاق افتاده بود به آنها گزارش کرده و سپس اخطار داده بود که با تکرار هر گونه موردی مشابه آن کودکانشان از مدرسه اخراج خواهند شد. پول از من، کار از تو. مجید علاوه بر حقوقی که از دولت می گرفت، مخفیانه در نمایشگاه اتومبیل برادرش در شهر کلن نیز کار می کرد. با این حال همیشه افسوس می خورد که اگر پول و پله‌ای در بساط داشت می توانست با خرید و فروش اتومبیل درآمد خوبی کسب کند. روزی که همراه آنها برای خرید رفته بودم و او باز هم شروع به آه و ناله کرد، ساده لوحانه رو به او کردم و گفتم مبلغی پول پیش دوستم دارم، اگر بتوانید باهاش کار کنید و سهم منو هم بدید حاضرم اونو بهتون امانت بدم. او نیز از خدا خواسته و با خوشحالی دستم رو فشرد و گفت حاضرم 50-50. به امید آنکه از پولی که در اختیار داشتم حداکثر استفاده را ببرم، با رسیدن به خانه با اکرم تماس گرفتم و از او خواستم در اولین فرصتی که میتواند 5000 مارک امانتی که نزدش داشتم به دست من برساند. او هم بدون هیچ درنگی آخر هفته به همراه سیروس و دخترها نزد من آمد و تمام پولی را که داشتم به من پس داد. من هم به امید آنکه بتوانم به آن مبلغ اضافه کنم، آن را بدون هیچ رسید و برگه‌ای تحویل مجید دادم. چند ماه از ورودم به آلمان گذشته بود. سال میلادی داشت به اتمام می‌رسید و جای خود را به سال نو می‌داد. با نزدیک شدن کریسمس و سال نو، اکرم سیروس را به دنبال ما فرستاد تا آن شب‌های جشن را در خاک غربت تنها نباشیم. اگرچه شماره موبایلم را به مهدی نداده بودم، اما روزی زنگ آن به صدا درآمد و هنگامی که جواب دادم صدای او را از آن سوی خط شنیدم که میگفت خونه رو فروختم و سهم تو از فروش خونه رو به آقا جونت دادم. تا خواستم اعتراض کنم تماس را قطع کرد. بلافاصله با آقا جون تماس گرفتم و از او چند و چون ماجرا رو پرسیدم. پدرم گفت که مهدی فقط 2 میلیون تومان، یعنی نصف آن چیزی را که حقم بود، به او داده. کار از کار گذشته بود و هیچ کاری از دستم بر نمی آمد. پس گفتم اشکالی نداره، هر قدر به شما داده برام نگه دارید. هر از گاهی فراشوت برای رسیدگی به مشکلات سری به کمپ میزد و تنها او نبود، چون علاوه بر وی دیمیتری پلیس محلی هم به کمپ‌هایی که در قلمرو حفاظتیش قرار داشتند سرکشی میکرد. هر زمان که به اتاق من میآمدند از آنها با قهوه و چای پذیرایی میکردم. دیمیتری که برخلاف خانم شوتز آدم فضول و پرچانه‌ای بود و در ضمن طعم مهمان نوازی ما ایرانی‌ها زیر زبانش مزه کرده بود، همیشه وقتی میآمد ساعتی نزدم میماند. گویی بر این اعتقاد بود که من رهگذر و مهمانی بیش نیستم و او صاحب خانه است. او هیچ انگلیسی نمیدانست و آلمانی من هم در حدی نبود که با او به خوبی هم صحبت شوم، اما گاهی با توجه به حالت چهرهش که در حین صحبت تغییر میکرد، من نیز دقیقاً همان ژست را به صورتم میدادم و با گفتن یا و یا ناین وانمود میکردم که با او هم عقیده هستم. زمانی که دیگر حرفی برای گفتن نداشت، با گفتن آفی دازن از جا بلند میشد. آن زمان بود که پی میبردم به انتهای رود درازیش رسیده و دارد میرود. تنها دلیلی که من از دیمیتری پذیرایی میکردم و به پرچانگی‌هایش گوش میدادم هراسی بود که از دیپورت شدن داشتم. فکر میکردم که اگر با او یا فراشوتز خوب رفتار نکنم به مقامات بالا گزارش میدهند و به ایران بازگردانده خواهم شد. مگر از منی که در سرزمینی که به من تعلق نداشت و در آن آواره و سرگردان بودم و همانند غریقی به همه تلاشم برای باقی ماندن روی آب بود، انتظار دیگری هم میرفت. در محل زندگی ما چند خانواده اصیل آلمانی هم زندگی میکردند. به محض اینکه ما را از دور میدیدند در سلام دادن پیش دستی کرده و به گفتن نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 13. avayaboof.com. در محل زندگی ما چند خانواده اصیل آلمانی هم زندگی می‌کردند. به محض اینکه ما را از دور می‌دیدند در سلام کردن پیش دستی کرده و به گفتن هالو
یا گوند مورگن به ما سلام و صبح بخیر میگفتن. چنین رفتاری از آنها در ذهن منی که همیشه خوانده و یا شنیده بودم که آلمانی ها نژاد پرست هستند بسی جای تعجب داشت. کم کم داشتیم به زندگی در خاک بیگانه عادت می‌کردیم. اینجا همان بهشت موعود است. آخر ماه ژانویه بود و من تازه از سوسیال برگشته بودم. پس از جای دادن لوازمی که خریده بودم به سمت آشپزخانه رفتم و مشغول پخت و پز شدم. با شنیدن صدای قدم‌هایی که به من نزدیک می‌شد به طرف صدا برگشتم و زنی سیاه‌پوست نتراشیده و نخراشیده‌ای را روبروی خود دیدم. اگرچه هرگز او را ندیده بودم ولی حدس زدم و کسی به جز همسایه بغل دستی‌مان لنگ کوا نیست، چون شب قبل با شنیدن صدای گام‌هایش حضورش را حس کرده بودم. از دیدن او در آن موقع روز و آن مکان تعجب کردم. با خود گفتم چه چیزی سبب شده که برگشتنش به بلژیک را به تأخیر بندازه. نگاهم را از او دزدیدم و وانمود کردم او را ندیدم، اما به ناگهان همانند یک قلاده گرگ وحشی به طرف من خیز برداشت و شروع به کتک زدنم کرد. آتوسا که به آشپزخانه آمده بود با دیدن آن صحنه خود را میان من و او قرار داد تا شاید دست از حمله بردارد، ولی هیچ چیز نمیتوانست آن زن وحشی را آرام کند. وی که بی نهایت عصبانی بود نگاهی به اطراف انداخت و کتری را که روی اجاق گاز در حال جوشیدن بود برداشت و به طرف ما آمد تا محتویات آن را روی سر و صورت ما بپاشد. با دیدن کتری در دستش آتوسا را پشت سرم پنهان کردم. در این لحظه بیاتریس که سرگرم تمیز کردن یخچالش بود و می‌دانست اگر کاری نکند فاجعه و جنایتی رقم خواهد خورد به طرف او آمد و کتری را از دستش گرفت و او را از آشپزخانه بیرون فرستاد. چرا او به من حمله ور شده بود؟ در شوک فرو رفته بودم و می‌لرزیدم. باور کردنش برایم مشکل بود. چطور ممکن بود او بدون هیچ بهانه و دلیلی به من حمله کند؟ با دیدن صورت رنگ پریده دخترم به خود آمدم. طفلکی مانند جوجه گنجیش که از ترس و وحشت به خود می‌لرزید. خودم را فراموش کردم و به طرفش رفتم. او را در آغوش گرفتم و با صدای بلند به همراهش گریستم. ناخودآگاه ذهنم به سوی ایران کشیده شد. آیا مسعود ارزش این همه سختی و مشقتی را که شاهدش بودم داشت؟ آیا در آن غربت غریب در امان بودیم؟ آیا میبایستی در محل زندگیم احساس ترس و ناامنی کرده و همواره برای جلوگیری از چنین حملاتی در آماده باش کامل به سر ببرم؟ آیا میتوانستم بچه‌هایم را از هر گونه گزند و آسیب احتمالی از طرف او یا دیگرانی که قصد صدمه زدن دارند در امان نگاه دارم؟ پرسش‌هایی از این قبیل که پاسخی برای آنها نمی‌یافتم ذهنم را درگیر کرده بود. پس از آن که جوابی برای سوالهای رنگارنگی که خیال پریشانم را مشغول داشته بودند نیافتم، به همراه آتوسا به اتاق برگشتم. خیلی سعی کردم جلوی دخترم گریه نکنم، ولی باران اشک همچنان و بی اختیار از چشمانم جاری بود. تا ساعتی به همین نحو سپری شد. هنگامی که از گریه کردن هیچ نتیجه‌ای نگرفتم، به خود آمدم و لبخندی بر روی لبانم نشاندم. لبخندی حاکی از آزادی. حس آزادی که با همه سختی‌ها و رنج‌هایش ارزش داشت. زیرا دیگر مجبور نبودم شب را در آغوش مهدی، مردی که از او متنفر بودم، به صبح برسانم. سالها از آن حادثه کذایی گذشت، اما هیچگاه به خاطر نداشتن زبان مشترک از علت آن حمله آگاه نشدم که نشدم. نه شیر شتر، نه دیدار عرب. از زمانی که پولم را به مجید داده بودم 2-3 ماه گذشته بود و طی آن مدت نه تنها از سودی که قولش را داده بود هیچ خبری نشده بود، بلکه هر زمان صحبتی از آن به میان می آوردم با زرنگی موضوع صحبت را عوض می کرد. در نهایت قید سود و هر نوع بهره‌ای را زدم و یک بار در آن روزهای سخت غربت منمن کنان و با کمرویی به رویا گفتم: ببین رویا جان، من هیچ سودی بابت این مدتی که پولم نزد شوهرت بوده نمیخوام. هرچه در آورده نوش جانش، اما حداقل پول خودم رو بهم پس بده. او با قاطعیت گفت: وا رویا چی میگی؟ به خدا پولت اونجا گذاشته و دستم بهش نزدیم. همین امشب تمام و کمال بهت پسش میدیم. خب چه چیزی از این بهتر؟ گور از خدا چی میخواست؟
از اون جهت که نگاه داشتن آن همه پول در خانه میسر نبود، با خوشحالی به بانک سر کوچه ما رفتم و با 10 مارک یک حساب بانکی را برای خود باز کردم. تمام آن شب را تا دیر وقت منتظر مجید یا رویا بودم، اما دریغا که هیچ کدامشان خود را نشان ندادند. و باز من ماندم و کلاه گشادی که سرم رفته بود. دکتر علامه در یک غروب سرد و غم‌انگیز از ماه فوریه سرگرم اتو زدن بودم که عمو طاهر در را باز کرد و آمد توی اتاق. همان عمو طاهر همیشگی، بشاش و شاد، اما آن شب هیجان خاصی در چهرهش به چشم می‌خورد. به طرفش رفتم و او را در آغوش گرفتم. هرچه سعی کردم نتوانستم کنجکاویم را از او پنهان کنم و پرسیدم: عمو امروز خیلی خوشحالی، خبر خاصی شده؟ او بوسه‌ای بر گونه‌ام گذاشت و گفت: درست حدس زدی. خوشحالی من به خاطر اینه که کاری برات پیش یه دکتر معروف ایرانی به نام دکتر علامه پیدا کردم. پرسیدم: خب چه کاریه؟ شما که میدونین من اجازه کار کردن رو ندارم. علاوه بر اون زبان آلمانیم هم در حدی نیست که بتونم توی مطب کار کنم. او خنده بلندی سر داد و گفت: نه، اولا که این کار سیاهه. دومی که نیازی به صحبت کردن به زبان آلمانی هم نیست. دکتر علامه پیرمردی از کار افتاده است و به علت اینکه همسرش شب هنگام توی بیمارستان کار میکنه نیاز به کسی داره تا در موقع نبودن همسرش از اون مراقبت کنه. گلوی صاف کرد و گفت: خب حالا چی میگی؟ میخوای برات درستش کنم؟ اما و ساکت شد. من از اینکه میتوانستم درآمدی داشته و پول اضافی به دست بیاورم خوشحال شده بودم، ولی با شنیدن آخرین کلمه‌ای که از دهانش خارج شد بدون تأمل گفتم: اما چی عمو؟ چرا ساکت شدی؟ او از اینکه صحبتش را قطع کرده بودم اخم کرد و گفت: امان از دست شما زنها که پا برهنه وسط حرف بزرگترها می‌دوید. تازه ادای طلبکارها رو هم در میارید و شروع به سینجین کردنمون هم میکنید. متعاقب آن خنده سر داد و گفت: خب اگه قول بدی فقط گوش بدی و دیگه حرفمو قطع نکنی میگم. تنها عیب و ایراد این کار اینه که باید لگن برای دکتر بذاری. حالا چی میگی؟ حاضری؟ من که دل تو دلم نبود و تجربه چنین کاری را در ایران داشتم و میدانستم از پس آن برخواهم آمد، قبول کردم و او 2 روز بعد یعنی روز جمعه به دیدنم آمد و مرا به نزد دکتر برد. دکتر علامه پیرمردی ضعیف و رنجور، لاغر و قد بلند بود. آن روز پس از آن که به وظایف و محیط کارم آشنا شدم به همراه عمو طاهر به خانه برگشتم. کار من از دوشنبه شب شروع می شد و تا جمعه پایان می یافت، چون 2 روز آخر هفته را همسرش در خانه بود و از او مراقبت می کرد. روز دوشنبه ساعت 4 بعد از ظهر با همه دلخوری که از رویا و همسرش داشتم از او خواستم تا بچه‌ها را شب در منزلش نگاه دارد. او در ابتدا کمی من و من کرد، اما هنگامی که گفتم مبلغی بابت پرستاری و مواظبت از بچه‌ها به شما میدهم از خدا خواسته قبول کرد و من بدون هیچ شرط و شروطی که ناشی از اعتمادم به او بود فرزندانم را نزد او گذاشتم و راهی منزل دکتر شدم. با اتوبوس بیشتر از نیم ساعت تا خانه دکتر راه نبود. به محض اینکه به آنجا رسیدم با مواد خوراکی که بیرون گذاشته شده بود غذای گرمی برایش پختم. سپس به او کمک کردم تا برای نیم ساعت دور خانه راه برود. پس از صرف شام داستان زندگیش را برایم تعریف کرد. در 20 سالگی به آلمان اومدم تا در رشته پزشکی ادامه تحصیل بدم. پس از چند سال تلاش و کوشش مستمر و گرفتن دکترا به ایران برگشتم. من نخستین پزشکی بودم که درمان و مداوا با طب سوزنی رو به ایران بردم. دکتر برای اثبات حرفش مقاله‌ای را که سالها پیش در مورد او نوشته شده بود از کمد کوچکی بیرون آورد و به من نشان داد. سپس دنباله داستانش را این چنین ادامه داد: پدرم با روی کار آمدن جمهوری اسلامی اعدام و همه اموالش توسط دولت مصادره شد. با کشته شدن پدرم دیگر ایران رو محل امن و مناسبی برای زندگی ندیدم. پس به آلمان برگشتم و با خانمی آلمانی ازدواج کردم. ازدواجمون چند سال بیشتر دوام نداشت و با وجود داشتن 2 دختر از هم جدا شدیم. دکتر جرعه‌ای آب از لیوانش نوشید و نفسی تازه کرد. بعد از اون با یکی از همکارانم ازدواج کردم و
به قصه زندگی او گوش فرا داده بودم و مایل بودم تا نشیب و فرازهای دوران حیاتش رو بشنوم. وقتی دکتر داستان زندگی خود را به پایان رسانید، بنابر اصرار او به طور خیلی خلاصه قصه پرغصه زندگی خودم را برایش تعریف کردم. آن شب تا صبح چندین بار به درخواست او از خواب بیدار شدم و برایش لگن گذاشتم. صبح روز بعد حدود ساعت 7 صبح او را که هنوز در خواب بود بیدار کردم و پس از شستشو و دادن صبحانه‌اش لوازمم را برداشتم و آماده رفتن شدم. او که مرا عازم دید صدایم کرد. دست زیر بالش خود برد و دسته ای اسکناس بیرون آورد و چند تا از آنها را به من داد. پولها را گرفتم و با گذاشتن بوسه‌ای بر پیشانیش خداحافظی کردم و با اولین اتوبوس راهی کمپ شدم. در اتاقم پولهایی را که دکتر به من داده بود شمردم. متوجه شدم که او سخاوتمندانه 100 مارک به من داده است. بعد از گرفتن دوش و تعویض لباسهایم نزد رویا رفتم و بابت مراقبت از بچه‌ها 50 مارک به او دادم و بیدرنگ به اتفاق کوروش و آتوسا به کمپ خودمان بازگشتم. رویا عادت داشت از خرجی که مجید به او میداد مبلغی را پس‌انداز کرد و زمانی که به مبلغ قابل ملاحظه‌ای میرسید آنها را توسط دوستش مریم که سالی 1 بار به ایران میرفت برای 2 خواهر مجردش میفرستاد. هر بار به منزل دکتر میرفتم دستمزدم را با او نصف میکردم تا آنکه یک روز هنگامی که برای رفتن به خانه دکتر آماده میشدم آتوسا با تردید به من گفت نه مامان، من ترجیح میدم به خونه خاله رویا، بچه عادت داشتن اون رو خاله صدا بزنن. نریم و تنهایی همینجا بمونیم. قول میدم خودم به خوبی از کوروش مواظبت کنم. من که فکر میکردم باز با سالار دعوا کرده گفتم شما بچه ها امروز قهرید فردا آشتی. پس این دعوا رو جدی نگیر چون با بودن شما پیش خاله رویا خیالم راحت تره. ولی آتوسا 2 پایش رو توی یک کفش کرده بود که نه نمیخوام برم. من که هرگز آتوسا را آنقدر درخواستش مصر ندیده بودم علت پافشاریش را جویا شدم. او در حالی که کاملا آشکارا میلرزید و رنگ به صورت نداشت گفت خاله رخت خواب ما رو تو اتاق نشیمن پیش سالار میندازه. دفعه پیش تقریبا نصف شب بود که دست مردونه‌ای رو روی بدنم حس کردم و با اینکه ترسیده بودم یواشکی چشمام رو باز کردم. توی تاریکی مجید رو دیدم که کنار رخت خواب من نشسته. تنها فکری که اون موقع شب به مغزم رسید این بود که الکی سرفه کنم. اونم با شنیدن صدای سرفه‌ام از ترس اینکه لو بره بلند شد و از من دور شد. منم همه شب رو از ترس نتونستم بخوابم. آخه درسته که اون لنده هور گورش رو گم کرده بود ولی میترسیدم دوباره به سراغم بیاد. برای همینم تا صبح بیدار موندم. با شنیدن آنچه آتوسا گفت دنیا روی سرم خراب شد. او را در آغوش گرفتم و به او گفتم امشب دیگه جای نمیرم و پیشتون میمونم. با این وجود آتوسا هنوز از بیادآوری آنچه در شب قبل بر او گذشته بود میلرزید. با چشمانی اشک‌آلود نگاهی به من کرد و گفت نه مامان برو نگران نباش چون اگه توی اتاق خودمون بمونیم و در رو از داخل قفل کنیم دیگه از دست اون مرتیکه در امانیم. به ناچار ولی با تردید بسیار قبول کردم. با این حال هنگام رفتن از نونه که به تازگی به شوهرش راج پیوسته بود خواهش کردم تا هر از گاهی سری به بچه‌ها بزند. همچنین موبایلم را نزد آتوسا گذاشتم تا اگر کاری داشت با من تماس بگیرد. با وجودی که مطمئن نبودم که کار درستی انجام میدم او رو با کوروش تنها گذاشته و به سوی محل کارم به راه افتادم. به محض رسیدن به آنجا با دخترم تماس گرفتم تا مطمئن شوم همه چیز خوب است. دکتر که سراسیمگی مرا دیده بود با کنجکاوی پرسید دخترم چی شده؟ امشب نگران به نظر میرسی. اتفاقی افتاده؟ لب تخت در کنارش نشستم و سیر تا پیاز آنچه را که اتفاق افتاده بود برایش تعریف کردم و در ادامه اضافه کردم امشب آخرین باری که پیشتون میام. امیدوارم موقعیتم رو درک کنید. او با ناراحتی دستم رو در دستهای ضعیف و چروکیده و لرزانش گرفت و گفت ببین دخترم اینجا یه سرزمین بیگانه است که حتی به چشمای خودت هم نمیتونی اعتماد کنی چون ممکنه فریبت بدن. پس باید خیلی مواظب باشی تا بلای سر خودت و بچه‌هات نیاد. صبح روز بعد خیلی زود از خواب بیدار شدم و پس از پایان کارهایم از دکتر برای همیشه خداحافظی کردم. در بین راه سری به عمو طاهر زدم
و او رو هم در جریان موضوع قرار دادم. او که با شنیدن این ماجرا صورتش از شدت خشم سرخ شده بود، بران شد تا به سراغ مجید رفته و چنان درسی به او بدهد که دیگر هوس دست درازی به دختر بچه‌ای نکند. ولی من به او اجازه چنین کاری ندادم. عمو طاهر پیرمردی سال خورده بود که جسم و روحش دیگر یارای چنین درگیری‌هایی را نداشت. او آن روز نیز مانند هر زمان که به او احتیاج داشتم همراه من به خانه آمد و اتوسا را همچون فرزند خود در آغوش گرفت و اجازه داد تا قطرات اشکش سیلاسا و بی‌پروا ببارند. در غربتی که من و امثال من گم شده ایم و هیچ اطلاعی از قوانینی که بر آن حاکم است نداریم، هر بلایی را باید به جان خریده و از هراس اینکه مبادا به زندان برگشت داده شویم، سکوت را به عنوان بهترین گزینه و راه گریز انتخاب کنیم و چنین شد که من سکوت کردم. گذشته از آن در خانواده ما اعتقاد بر آن بود که افشای این جریانات فقط منجر به آبروریزی خواهد شد و باید سرپوشی روی آنها گذاشته شود تا هیچ کس خبردار نشود. اگرچه سکوت اختیار کردم، اما آن را فراموش نکردم. همیشه در ذهنم تجزیه و تحلیل می کردم که در انتها نیز همواره با چند سوال روبرو می شدم. در آلمان که خانه‌ها و کلوب‌های آنچنانی به وفور یافت می شود و کسی هم به جرم رفتن به این مکانها مجازات نمی شود و محدودیتی هم وجود ندارد، چرا مردی که به جای پدر دخترم بود با داشتن همسر و فرزند باید چشمان کثیفش را به دختر 12 ساله‌ام بدوزد؟ آیا رویا از این جریان خبر داشت؟ مهمتر از همه، چرا رویا رخت خواب دخترم را نزد دخترش ساغر پهن نکرده بود؟ اینها از جمله ابهاماتی بودند که هرگز جوابی برایشان نمی‌یافتم. بدون هیچ برخوردی با آن خانواده قطع رابطه کردم، اما حدس می‌زدم عمو طاهر گوشمالی کوچکی به مجید داده باشد، چون پس از آن رویا و مجید از رو در رو شدن با ما خودداری می‌کردند. ظاهراً این موضوع تمامی نداشت، چون در مدرسه سالار شروع به اذیت و آزار آتوسا نموده بود و او را هر روز با چشمانی گریان به خانه می‌فرستاد. با رفتار سالار آتوسا از مدرسه زده شده بود و هر روز صبح که میشد ناچار میشدم او را به زور به مدرسه بفرستم. در این خصوص چندین بار با مدیر مدرسه صحبت کردم. او نیز با پدر و مادر سالار برای رفع این مشکل گفتگوهایی داشت، اما روند اعتراضات من و گوشزدهای مدیر مدرسه هیچ کدام نتیجه مثبت در بر نداشت. دامنه آزار و اذیت آن پسر گستاخ فقط به مدرسه ختم نشد و او پس از مدتی با هاروت، لئون و ژوئله رابطه دوستی برقرار و آنها را هم در این کار با خود همراه و همصدا کرد. چند روز بعد از آن اتفاق، مریم دختر عمو طاهر که همراه پدرش به دیدنم آمده بود به من گفت: فکر نکن که رویا هیچ اطلاعی از کارهای مجید نداره. برعکس، او برای اینکه از شر مجید راحت بشه اونو آزاد گذاشته تا هر کاری بخواد بکنه. حتی شنیدم که در این مورد قراردادی هم بینشون نوشته شده. با شنیدن آنچه او میگفت خشمم چند برابر شده بود. برای همین با صدای بلند گفتم: اما مریم جان، چرا اون شهوتش رو به دختر بچه بیگناهی که هیچ چیزی از دنیا نمیدونه باید ارضا کنه؟ مگه نمیتونه معشوقه همسن و سال خودش دست و پا کنه؟ پایان دوستی با اکرم. پس از آن که کمی از درگیری‌های کمپ رهایی پیدا کردم، با شایان که با مامان زندگی میکرد تماس گرفتم و در میان صحبت‌هایمان دریافتم که اکرم آنچه را در مورد من و مسعود و حتی چیزهایی که صحت و واقعیت هم نداشتن درباره زندگی من در آلمان در سرتاسر محل پخش کرده. این اخبار را شایان به من منتقل میکرد و من فقط گوش میکردم. مگر کار دیگری هم به جز گوش دادن از دستم ساخته بود. سرانجام پس از آن که همه خبرها رو به من داد گفت: مامان، قید دوستی با اکرم رو بزن. فقط برات دردسر درست میکنه. حق با شایان بود، چون تنها او بود که از رابطه من و مسعود و حتی از اینکه در آلمان چه میکنم، کجا رفتم و میروم و یا برای چه کسی کار کردم آگاهی داشت. من که خود را مدیون محبت‌های اکرم میدانستم و به او نهایت اعتماد را داشتم، با شنیدن دورویی‌هایش دوستی و رفت آمدم را با او قطع کردم. مدرسه شبانه. رفتن تنها راه است. من که آلمانی را فقط در سطح خیلی ابتدایی آموخته بودم، دوست داشتم دامنه یادگیریم را بیشتر کنم.
شنیده بودم کسانی که کارهای اقامت و پناهندگیشان درست شده می توانند از امتیاز شرکت در این کلاس‌ها برخوردار شوند، ولی افرادی مانند من که هنوز جواب نهایی را دریافت نکردند بایستی سالها برای شرکت در آن کلاس‌ها انتظار بکشند. من که محدودیت برایم معنا و مفهومی نداشت، در مورد اینکه چگونه می توانستم زبان آلمانی خود را تقویت کنم شروع به کنکاش و پرسجو کردم. روزی یکی از دوستان عمو طاهر که مانند من پناهنده بود و همراه عمو به دیدنم آمده بود پیشنهاد کرد برای آموزش زبان در یک دبیرستان شبانه ثبت نام کنم، با آگاهی بر اینکه کلاس‌های شبانه منحصر به افرادی است که به هر دلیل قادر به شرکت در کلاس‌های روزانه نیستند و برای حضور در آنها هیچ گونه محدودیتی وجود ندارد. در نزدیکترین مدرسه شبانه به محل زندگیم نام‌نویسی کردم. دبیرستان مذکور از ایستگاه اتوبوس تنها نیم ساعت فاصله داشت. زمان تدریس از ساعت 3 بعد از ظهر آغاز و ساعت 8 شب پایان می‌یافت. اولین روز ساعت 3 بعد از ظهر با اشتیاق آنکه بتوانم پس از پایان کلاس‌ها با اتوبوس شماره 17 به خانه برگردم سر درس و مدرسه حاضر شدم. ساعت 8 شب پس از خروج از دبیرستان دوان خود را به ایستگاه رساندم. بیش از 1 ساعت منتظر ماندم، اما اتوبوسی در کار نبود. سوز سرما در آن هنگام شب زمستانی بیداد می‌کرد. برای فرار از سرما خود را بیشتر لابلای کت پشمیم فرو بردم، ولی آن هم نتوانست از نفوذ سرمای سخت به اعضای وجودم به طور کامل جلوگیری کند. ناامید به جاده خیره شده بودم که با دیدن چراغ‌های اتوبوسی که به طرفم می‌آمد شاد و خوشحال چون دیوانه به میان جاده پریدم. اتوبوس با غرشی ترسناک جلوی پایم ترمز و راننده در حالی که فریاد می‌زد در را باز کرد. 2 مسافر دیگر اتوبوس هم با راننده همصدا شده و به زبان آلمانی بر سرم داد و بیداد می‌کردند. من بدون کمترین اهمیتی به سر و صدای آنها از راننده مسیر و مقصدش را پرسیدم و ناامیدتر از پیش شدم هنگامی که گفت آخرین سرویس اتوبوس به مقصد شهر شما تا ساعت 8 شب بوده و تا ساعت 6 صبح فردا هیچ اتوبوس دیگری در کار نخواهد بود. سر جایم خشکم زد. گویی از دست دیوانه رهایی پیدا کرده بود مرا در آن سرما و تاریکی به حال خود واگذاشت و با سرعت هرچه تمامتر گاز اتوبوس را گرفت و دور شد. انتظار بیهوده بود. فکر اینکه کوروش و آتوسا در آن اتاق کوچک تنها و چشم به راه من بودند وجودم را بیش از سرمای آن شب به لرزه درآورده بود. هر طور بود باید خود را به خانه می‌رساندم. برای همین با وجود نفس‌تنگی شدیدی که داشتم در ظلمت شب پای پیاده شروع به حالتی شبیه دویدن و راه رفتن به سوی خانه کردم. جاده جنگلی بود و برف و گلولای زمینش را پوشانده بود. تا زمانی که نور چراغی در جاده نمی‌دیدم در طول مسیر می‌دویدم و به محض دیدن اولین سوسوی از دور از جاده فاصله می‌گرفتم و به بیشه پناه می‌بردم. می‌ترسیدم، اما ترسم نه برای وضعیت خودم بلکه برای کودکان بیگناهم بود که نمی‌دانستم با نبود من چه بلایی بر سرشان می‌آمد. با اندیشیدن به آنها نیروی عجیبی سراسر وجودم را فرا می‌گرفت و با تمام قوا به راه خود ادامه می‌دادم. گذشته از آن رفتن تنها کاری بود که از دستم برمی‌آمد. خستگی برایم مفهومی نداشت، چون هیچ چیز به جز رسیدن به بچه‌ها و در آغوش گرفتنشان برایم مهم نبود. حتی اگر مجبور بودم تا صبح راه بروم یا بدوم باید ادامه می‌دادم. تقریباً 4-5 ساعتی طول کشید تا خود را به کمپ رساندم. ساعت 2 صبح بود که خسته و هلاک در اتاقم را باز کردم. آتوسا هنوز بیدار بود و با دیدن من خودش را در آغوشم انداخت. باورم نمی‌شد که در اتاق کوچکم که آن هنگام برایم به بهشتی میمانست هستم. با خوشحالی او را در آغوش خود فشردم و بی وقفه بوسیدم. گرمای آغوش دخترم سرمای وجودم را در خود ذوب کرد. کنار کوروش که در خواب ناز فرو رفته بود نشستم و بوسه‌ای بر صورت معصومش نشاندم. آتوسا که خیالش از آمدنم راحت شده بود با آسودگی کامل به خواب فرو رفت.